أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. بعد از اینکه الله عز وجل فضیلت آدم را بر فرشتگان اثبات فرمودند، اون هم فضیلت به دلیل علم، به دلیل دانش، و قرار بود که فرشتگان در انسانها در زمین بمانند، باشندگان زمین باشند، اهل زمین باشند. به فرشتگان دستور داد که آدم را سجده کنند، آدم را تعظیم کنند. ببینید این به چه دلیل بود؟ به دلیل اینکه آدم قرار است اینجا زندگی کند، مایحتاجی دارد، نیازهایی دارد، خدماتی دارد، اینها را باید فرشته ها انجام بدن. مأموریت مال فرشته ها هست، دستور مال فرشته ها هست. به این دلیل بود که فرشتگان باید ادای احترام کنند. ادای احترام نوعی آمادگی هست. من گاهی مثال ذکر می کنم و بلا تشبیه بگم هم بهتره که وقتی که در یک منطقه، این منطقه هر منطقه باشد، اداری باشند، پادگانی باشد، یک مسئول جدید، یک فرمانده جدید، یک رئیس جدید وقتی که تعیین میشه، در ورودش همه کادر اونجا، همه مجموعی که اونجا کار میکند، همه جمع میشند، ادای احترام میکنند، همه میگویند که ما در خدمتیم، هر کاری بشه یعنی خدمت خودش را اعلام میکنند و ریاست او را تسلیم میکنند. وقتی که قرار هست که آدم بیاد در زمین و فرشتگان در زمین برای آدم خدمت کنند، لذا فرشتگان باید سجده بکنند، سجده تعظیمی، سجده تحیه. خب این حکمت و نکته هست. اما این را خدمت شما هم عرض کنم که این سجده سجده عبادت نیست. این سجده سجده تحیه میگویند، سجده تعظیم میگویند، ادای احترام که بنده تعبیر کردم ادای احترام هست. و این در شرایع گذشته بود، در شریعت ما همین هم نیست. اون صحابی که روایتش را عرض کردم قبلا خدمت شما، اون صحابی همین سجده و ادای احترام به رسول الله را پیشنهاد داد که آن حضرت صلی الله علیه وسلم انکار کردند. پس این در شرایع گذشته بود. حالا بعضی میگویند که سجده برای آدم نبود، به سوی آدم بود، یعنی سجده آدم را قبله قرار داد. اما این اشتباه است، این درست نیست. اگر آدم را قبله قرار میداد، اون وقت میگفت اسجدوا الی آدم، اسجدوا الی آدم، در حالی که گفته شده اسجدوا لآدم. ل یعنی برای خود آدم. مثلا الله تعالی میفرماید که ولله یسجد، نمی ولله یسجد، یا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، چون اونا خود خورشید را عبادت میکردن، خود ماه را عبادت میکردن. یا ولله یسجد خود الله را، اینجا هم لی آدم آمده. اما وقتی که کعبت الله را ما قبله قرار میدهیم، اونجا نمیگیم که سجده برای کعبت الله، وقتی بلکه میگیم فول وجهک الی المسجد الحرام، للمسجد الحرام نمیگیم. وقتی قبله قرار بدهیم الی میگوییم، وقتی برای خودش سجده بشه ل میگوییم. پس خدای تعالی نگفت که سجده کنید به سوی آدم، فرمود سجده کنید خود آدم را. لذا از اینجا
تعظیم بود، تعظیم فرشتگان برای آدم. خب و اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس، وقتی که خداوند میفرمه وقتی ما گفتیم به ملائکه که سجده کنید برای آدم، بله برای آدم پس سجده کردن مگر ابلیس. حالا برای آدم سجده کنی به کدوم فرشتگان گفت؟ بعضی گفتند که این منظور فرشتگان زمینی هست، فقط اون فرشتگانی که در زمین قرار بود در خدمت آدم باشند، همه فرشتگان نیستند. اما این اشتباه است، این خلاف است با اون چیزی که تصریح قرآن میگه. ما معتقدیم همه فرشتگان سجده کردند، حتی جبرائیل، میکائیل، فرشتگان عرش، هیچ کسی باقی نماند، به دلیل اینکه الله عزوجل میفرماید فسجد الملائکة کلهم اجمعون. کسانی که نحو خواندن میدانند که هر یک از اینها کلمه چیه؟ تأکیده. کلهم اجمعون معنیش اینه که هیچ فرشته بدون سجده نماند. پس همه فرشتگان سجده کردند الا ابلیس، مگر ابلیس. ابلیس سجده نکرد. خب ابلیس فرشته نبود، گرچه بعض اینجا توجیه میکنند که فرشتگان زمینی از ماده نار هستند، ابلیس از همین جنس فرشتگان زمینی هست، ولی نه، قرآن صریح فرموده که ابلیس جن بود. الا ابلیس کان من الجن ففسق عن امر ربه. ابلیس از جن بود، فرمان پروردگار را نافرمانی کرد، عدول کرد از فرمان پروردگار. سوال دوباره متوجه میشه که وقتی که دستور به فرشتگان بود، دستور به ابلیس نبود. فرشتگان را گفت سجده کنه، ابلیس که نکرد، نافرمانی نشد. وقتی که نافرمانی نشد چرا ابلیس را بیرون کردند، رانده کردند؟ اصلش اینه که به ابلیس جداگانه خدا دستور داد. به ابلیس به صورت خاص خداوند دستور داد، چون در قرآن باز هم داریم قال ما منعك ان تسجد اذ امرتك. ای ابلیس، چه چیزی مانع شد که سجده نکنی آدم را؟ از امرتک، وقتی که من تو را دستور دادم. معلوم میشه خدا جداگانه او را دستور داد. چرا جداگانه دستور داد؟ چون که ابلیس گرچه از جنات بود، ولی به دلیل تقرب، به دلیل اینکه شب و روز با ملائکه بود، نشست و برخاست با ملائکه، همراهی با زمره ملائکه، دستوری که به ملائکه رسید به او گفته شد تو هم سجده کن. پس ابلیس چون با اونها همراه بود، فرمان چی گرفت؟ فرمان سجده گرفت. علی ای حال ابلیس سجده نکرد، ابا انکار کرد، و استکبر تکبر کرد، و کان من الکافرین، از کافران شد. بعضی میگن و کان من الکافرین ای صار من الکافرین، حالا کافر شد. اما بعضی میگن کان به معنی اصلیش هست از کافران بود. مگه قبلا چیکار کرده بود که بود؟ قبلا کار کفرگونه ای نکرده بود، کار کفری نکرده بود. اما در علم خدا چون عالم الغیب هست، در علم خدا از کافران بود، ولی الان کفرش ظاهر شد. یعنی از قبل خدا میدونست این کافر میشه دیگه، لذا حالا اون کفرش چی شد؟ ظاهر شد. علی ای حال وقتی که ابلیس کافر شد و کفرش ظاهر شد، به آدم علیه السلام خداوند عزوجل دستور داد شما برید به بهشت برید. اما آدم به بهشت رفت، گرچه ما معتقدیم اصل آدم خلق شده بود برای اینکه در زمین خلیفه بشه. همون اول هنوز آدم پیدا نشده بود، خدا چی فرمود؟ اذ قلنا للملائکة انی جاعل
فی الارض خلیفه یا فی الجنت خلیفه؟ فی الارض. پس اصل آدم برای زمین خلق شده بود، اما بهشت برده شد تا جایش را بعد از زمین ببیند، نعمتها را بچشد، روح و راحت را ببیند. پس رفتن آدم برای مدتی بود، اما همون خطای آدم باعث شد که از اونجا بیاد بیرون. الله می فرماید و اذ قلنا یا آدم اسکن، ما گفتیم فرمان دادیم ای آدم، اسکن انت و زوجک الجنه، سکونت کن تو و همسرت در بهشت، و کلا منها رغدا حیث شئتما، و شما بخورید از آن نعمتهای بهشت با فراخی، با فراوانی، هر جا که خواستید. اما یک درخت ممنوع هست. الله می فرماید از این درخت نخورید، ولا تقربا هذه الشجره، و این درخت را نخورید، فتکونا من الظالمین، از ظالمین میشید. ببین خداوند فرمود این درخت را نخورید. این درخت چه درختی بود؟ قرآن مجید تعیین نکرده. حالا بعضی میگن گندم بود، بعضی میگن فلان بود. این بعض بر اساس ظن و گمان میگویند، هیچ دلیلی شرعی و مدرکی و روایت صحیح بر اینکه این درخت را تعیین کرده باشد نیست. ما هم به دنبالش نیستیم، چون قرآن بیان نکرده. ابهموا ما ابهمه الله، خدا روشن نکرده، لازم نیسته. مدار نجات ما بر شناخت و دانستن این درخت نیست، دنبال هم نمی کنیم. فقط معلوم میشه که خدای عزوجل یه چیزی را ممنوع قرار داد، باید اونها رعایت میکردن. انسان وقتی که آفریده شده مخلوق خداست، هر چی خدا میگه انجام بده، خدا میگه انجام نده، باید نده. اصل این بود که آدم باید آموزش ببیند، هر چی گفته بشه انجام بده، اون انجام بده، نکند. برای این بود و خدا میدونه فلسفهش چی چیزهای دیگه هستند. اما آدم علیه السلام را و همسرش حوا را لغزاند، فازلهم الشیطان، شیطان آنها را لغزاند، عنها، از آن درخت. ببینید، یعنی از خوردن آن درخت لغزاند، آنها را به خوردن وادار کرد. اینجا برای آدم چه کلمه بکار برده شده؟ آدم و حوا ازله، از ذلت، از ذلت به معنی لغزیدن. معلوم میشه که این که در کتاب ها آمده زلات الانبیا یا ذلت الانبیا، لغزش، این کلمه، این واژه مناسب هست. و ذلت و ذلت، لغزیدن به معنی گناه نیست، چون اسم و ذنب به اون چیزی میگویند که چی باشد؟ عمدی باشد. گناه اینه که کسی که انجام میده میدونه که نافرمانی خداست، میدونه که خدا گفته این کار را نکن، بازم میدونه انجام میده، این گناه است. اما اینجا قصدن انجام نداد. ذلت، لغزیدن، انسانی که می لغزد تو گل می افتد، خودش را می اندازد یا بدون اراده می افتد؟ بدون اراده. پس این از کنم قصدن نبود. ذلت چیه؟ یقع، فانه اسم لفعل یقع على خلاف الامر من غیر قصد. اون کاری که دستور داده شده خلاف اون کار را انسان انجام بده، اما قصد نداره که خلاف بکنه. کذلت الماشی فی الطین، مثلا کسی که میره تو گل و می لغزد و می افتد، قصدی داره؟ بدون قصد. پس آدم علیه السلام هم قصدی نداشت.
چطور آدم قصدی نداشت؟ قصد نافرمانی نداشت، قصد گناه نداشت، اراده گناه نداشت. و حتی در آیه دیگه آمده فنسی آدم ولم نجد له عزما. آدم فراموش کرد و ما برای آدم اراده گناه ندیدیم. این اراده نداشت که خدا را ناراضی بکنه. اینقدر تشویق کرد قسم خورد. و قاسمهما، قسم خورد. چی گفت؟ انی لکم لمن الناصحین، من ناصح شما هستم، خیرخواه. قسم خورد و اونها تشویق شدن ولی بازم نخوردند. چنان تشویقشان کرد گفت که از این درخت اگر بخورید تکونا ملکین او تکونا من الخالدین، شما دو تا فرشته میشید یا همیشه در بهشت میمانید، دیگه همیشه ماندن شما تضمینه. اینطور تشویقشون کرد. ولی بالاخره باز هم آدم علیه السلام فراموشی خورد. پس این تقدیر الهی بود. لغزاند آن دو را شیطان از آن، فاخرجهما، بیرون کرد مما کانا فی، از آنچه که در آن بودند. به محض اینکه خوردند لباسشون از تنشون بیرون شد، لباس بهشتی. معنیش اینه که دیگه تو بهشت نمی توانید بمانید. بعد از اون الله دستور داد و قل نهبطوا، بیایید برید پایین. پایین برید یعنی به زمین برید. بعد از این دیگه آمدیم به زمین، نمیتونستیم به آسمان بریم. بعضکم لبعض عدو، بعضی از شما نسبت به بعضی دشمن. اهبطوا، اینا دو نفر بودن. بعضی میگن که ابلیس هم، ابلیس را قبلا گفتو به خارج شو فخرج انک من الصاغرین، اما اینجا دستور داد دیگه تو آسمان ها نمان. قبلا از بهشت، الان تو آسمان ها هم نمان، برو به زمین. حالا سوال اینجاست که شیطان وقتی که از بهشت بیرونش کرد، خدای تعالی چطور آدم را فریب داد؟ این هم در قرآن ذکر نشده. اهل تفسیر چیزهای مختلفی گفتند که اکثرشون ضعیفه. بعضی میگن وقتی که داشت خارج میشد، در مسیر با آدم و حوا ملاقات کرد. تو همین مسیر که داشت میرفت گفت این درخت این خواص را دارد، فلان فلان، و سوگند یاد کرد. بعضی میگن که ورود بهشت را نمیتونست، آمد در بهشت، اینا هم رفت همون ورودی، اونجا با هم دیگه صحبت، او بیرون بود، این دوتا داخل بودند. اینا هیچ کدوم ثابت نیست. بعضی میگن که به صورت قاچاقی، نمیدونم تو دهان مار بود و رفت، و اینا همه خرافاتند، اسرائیلی هستند. قرآن گفته فوسوس لهم الشیطان، خداوند به شیطان این قدرت را داده برای امتحان، وسوسه میکنه. وسوسه از دور هم ممکن است. پس شیطان وسوسه کرد. خب ما گفتیم وقل نهبطوا بعضکم لبعض عدو، خارج بشی بعضی نسبت به بعضی دشمن. ولکم فی الارض مستقر، حالا به جای اصلیتون برید، اون جایی که خلیفه اونجا هستید. برای شما در زمین مستقر، جای قرار هست، اونجا قرار بگیرید. و متاع، بهره‌گیری هست، بهره‌گیری از کالاهای زمین، از منافع زمین. الی حین، تا یک مدتی. همیشه در زمین نمیمانید، تا یک مدتی در زمین میمانید، لذا اونجا تا یک مدتی زندگی کنید. خب آدم و حوا آمدن که در زمین زندگی. اما آدم علیه السلام تازه وارد بود. وقتی که از اونجا بیرون کرده شد، نمیدونست که چیکار بکند. خیلی ناراحت بود. به قول مردم عوام، آدم علیه السلام دلش پر بود، بغض کرده بود، نمیدونست چی بگه به خدا، مانده بود. خدا خودش بهش تلقین کرد. بلا تشبیه، مثل یه بچه‌ای که بچه اشتباهی میکنه، بعداً از پدر میترسه و این بچه لال میشه، جلوی پدر میاد، نمیدونه چی کار بکنه، میلرزه، میترسه. آخر پدر بهش میگه بگو اشتباه کردم.
میگه اشتباه کردم، بعدم پدر میبخشه. چنین حالتی بود. آدم نمیدونست چه کار بکنه، مانده بود، گریه میکرد، زار زار فریاد میزد، تا که الله بهش تلقین کرد بگو فتلقى آدم من ربه کلمات. آدم از رب دریافت کرد کلماتی، گفت که بگو ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا. اون کلمات را خود قرآن کریم بیان فرموده. قرآن را تفسیر می کند. لازم نیست بعضی کلماتی از جای دیگه بیارند، از یک سری روایت های بی اصل و بی پایه که آدم گو خدایا به حق فلان، خدایا به حق فلان. این همه خرافات هستند. قرآن خودش مشخص کرده قال ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. لذا الله می فرماید فتلقى آدم من ربه کلمات، دریافت، تلقین کرد، یاد گرفت آدم از ربش کلماتی. فتاب علیه، با اون کلمات را وقتی که ورد کرد و خواند، الله بر او رجوع کرد. انه هو التواب الرحیم، همانا اون ذات زیاد توبه پذیر هست و مهربان است. توبه ها را که قبول بکند میکند و بعد بندگان را بر بندگان لطف اضافی هم میکند. خب حالا که توبه قبول شد برگردیم به بهشت؟ نه دیگه. قل نهبطوا، این اهبطوی دوم این امر ابقایی هست، یعنی همونطور که قبلا اعلام کردم بری زمین، الان بمانید زمین، یعنی باقی بمانید. فعلا زمینی، فعلا مسکن شما زمین هست، شرایط زندگی را خوب انجام دادی، بعدا همونجا میایید. همونجا که نشونتون دادم چه جای خوبی بود، همونجا میایید. لذا الله می فرماید قل نهبطوا منها جمیعا. ما به آنها گفتیم که پایین بمانید همه شما. این حکمت اهباط چیه؟ اینجا ماندن چیه؟ چون اینجا تکالیفی، اینجا احکامی، اینجا فرامینی متوجه شماست. فاما یأتینکم منی هدا، اگر آمد پیش شما از جانب من هدایتی، دستور زندگی، آیین نامه، کتاب زندگی، فمن تبع هدای، هر کسی که پیروی کرد از هدایت من، اون وقت او راحت باشد. فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون. این نتیجه اول اتباع هست، هیچ خوفی بر آنان نیست، ولا هم یحزنون، نسبت به گذشته و آینده خودشون هم غمگین نخواهند شد. اما این تبشیر بود، این تخویف. والذین کفروا و کذبوا بآیاتنا، آنهایی که کفر کنند و تکذیب کنند آیات ما را، اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، اونها اهل جهنم هستند، اهل آتش هستند، آنها در جهنم به صورت همیشه میمانند. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم. بعد از خلقت آدم و پیدایش آدم، حالا روی سخن به بنی اسرائیل هست. چرا به بنی اسرائیل؟ اولا ربطش را عرض می کنم و بعدا چرایش را. ببینید، وقتی که خداوند فرمود که ما هم شما را پیدا کردیم، هم پیشینیان شما را. پیشینیان اولی که بود؟ آدم بود. بعد از آدم اولاد آدم میاد تا نوح علیه السلام. خب نوح علیه السلام با کسانی که در با نوح بودن در کشتی، بقیه نسلشون باقی نماند. همراهان نوح نسلشون فقط فرزندان نوح علیه السلام، 3 فرزند نوح، بقیه انسان ها از اون 3 فرزند نوح علیه السلام هستند. به همین خاطر نوح ابوالبشر دوم هست، پدر تمام انسان های دوم هست. بعد بالاخره اونجا چیزی که قابل ذکر بود نبود، تا میآید پیغمبر بعدی که بالاخره برجسته هست، ابراهیم علیه السلام است. ابراهیم، فرزندان ابراهیم کیا هستند؟
اسحاق، اسماعیل. بعضی میگن که ابراهیم علیه السلام 9 تا فرزند داشت، معروف ترینش اسحاق و اسماعیل. اسحاق فرزندش یعقوب است، یعقوب همون اسرائیل هست. بعد بقیه انسان ها که ادامه پیدا کردند و رشد کردند و نبوت در میان اونها باقی ماند، همه فرزندان اسرائیل بودند، فرزندان یعقوب بودند. بنابراین بعد از اون خداوند عزوجل یاد میکنه از فرزندان اسرائیل. به این خاطر یا بنی اسرائیل، این ربطش هست. حالا نکته دوم و مطلب دوم را خدمت شما عرض کنم. چرا یا بنی اسرائیل؟ بنی اسرائیل را خداوند به صورت خاص ذکر کرد. ببینید رسول مکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که در مکه مکرمه بودند، اولین مخاطبین رسول الله صلی الله علیه و سلم عربها بودند، اهل مکه بودند، فرزندان اسماعیل بودند. اما عرب و فرزندان اسماعیل قوم امی بودند، یعنی بی سواد بودند، هیچ علم و دانش، خواندن و نوشتن در میان اونها مروج نبود و تحصیل کرده های اون زمان، افراد باسواد اون زمان بنی اسرائیل بودند. چشم عرب به بنی اسرائیل دوخته بود. بنی اسرائیل از یک طرف عموزاده های اونها بودند، زمان عموزاده های دور، اونها فرزندان اسماعیل، اینا فرزندان اسحاق، با هم برادرند. از یک طرف هم عموزاده ها بودند، اما از یک طرف افراد باسواد بودند. به همین خاطر مشرکین مکه در بسیاری چیزها از یهودی ها راهنمایی می گرفتند، چون معتقد بودند اونها عالمند، اونها دانشمندند، اونها آگاهند به مسائل، باخبرند. و اگر بنی اسرائیل ایمان می آورد، همه ایمان می آوردند. به همین خاطر خدا به بنی اسرائیل میگه ولا تکونوا اول کافر به، در همین آیه ولا تکونوا اول کافر به، یعنی ملت تمام چشمش به شما دوخته، شما اولین کافر باشید و اونها دومین کافر خواهند بود. اونها به تبع شما کفر میکنن، لذا شما سردمدار کفر نباشید، جلو در کفر نباشید. به این دلیل خدای عزوجل بنی اسرائیل را خطاب کرد و دیگه بنی اسرائیل تمام مدینه طیبه را محاصره کرده بودند، احاطه کرده بودند. میدونید چرا محاصره کرده بودند؟ بنی اسرائیل در کتابهای خودشون خوانده بودند که آخرین پیامبر، نبی خاتم که خاتم النبیین هست، او هجرت میکند و به شهر یثرب میره و انسانهای سعادتمند و خوشنصیب اونهایی هستند که در اون شهر یاریش کنند، در اون شهر جایش بدند، در اون شهر از او حمایت کنند. اینا آبا و اجدادشون به همین قصد سرزمین آباد شام را گذاشته بودند، بهشت شام را یا بگیم عروس خاورمیانه را گذاشته بودند و آمده بودند مدینه طیبه تا وقتی که این پیامبر آمد ازش استقبال کنند. پس هم انگیزه اونها این بود و هم افراد باسواد و کتابدانی بودند، کتابخوان و کتابدان، اهل کتاب. اما یه چیزی سبب محرومیت اونها شد، اون چیه؟ تعصب. تعصب بسیار مریضی خطرناکی است. اینها فکر میکردند که دیگه این پیغمبر هم بیاد، همونطور که تمام پیغمبران بعد از ابراهیم و اسحاق از اولاد اسحاق و بعد از اسحاق از اولاد یعقوب، این هم از اولاد یعقوبه، از اولاد اسرائیل، بنی اسرائیل. وقتی که دیدن نشد بنی اسرائیل، شد بنی اسماعیل، اینجا دیگه گرفتار تعصب شدند. می شناختند الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه، می شناختند کما یعرفون ابناهم، ولی تعصب کورکورانه اونها را نگذاشت.
پس به این دلیل بنی اسرائیل اینجا آمده بودند و به همین دلیل بعد از داستان آدم و فرزندان آدم خداوند عزوجل داستان فرزندان ابراهیم و یا یعقوب را ذکر می فرماید. و چون که اینها بالاخره در میان تمام این کسانی که در مدینه بودند و اطراف مدینه بودند آدمهای درشتر و آدمهای قابل توجه اینها بودند، به این خاطر از اینجا تا رکوع 15 یا تا آخر رکوع 16 و بلکه ادامه هم دارد، تا اونجا بحث بنی اسرائیل است. خدای عزوجل بعد از اون تامون رکوع 15 است، بعد از رکوع 15 هم به بعد شبهات اونها جواب داده میشه، اشکالات اونها جواب داده میشه تا چند رکوع دیگه. خدای تعالی طرق مختلفی برای اصلاح بنی اسرائیل در این آیات و در این رکوعها بیان میفرماید. اولا 5 طریق هستند، 5 طریق. اولا خدای عزوجل یادآوری میفرماید نعمتهای خودش را بر بنی اسرائیل، بر آبا و اجداد بنی اسرائیل. الانسان عبید الاحسان، وقتی که احسانات خدا یاد بشه ببینید چقدر بر شما لطف کردن، چه نعمت، چه احسانی. خب این احسان شاید او را مجبور بکنه که عبید الاحسان بشه، تسلیم بشه، بگه چشم هرچی دستور بدی. پس اولین روش اصلاح و طریق اصلاح یادآوری نعمتها بر آبا و اجداد اونها. دومین ذکر خباثتها و فسادهای آبا و اجداد. ولی این همه نعمت پدران شما چیکار کردند تا شما نکنید. سوم که خداوند ذکر می‌فرماید بدعملی و فساد بنی اسرائیل زمان رسول الله. شما هم خیلی اعمالتون مشکل داره، تحریف و تغییر و دروغ و کتمان حق و تلبیس حق. و چهارم الله تعالی ذکر می‌کند بعضی از کارها را که پدرانشون کردند، قتل انبیا، شهادت انبیا، کشتن انبیا. و پنجم تکذیب، ذکر تکذیب بنی اسرائیل موجود زمان نبوت. شما الان دارید تکذیب میکنید. چرا تکذیب میکنید؟ مگر قبل از تشریف آوری همین پیامبر همه هم دیگر را بشارت نمیدادی که پیامبر همین جا میاد، نبی موعود همین شهر میاد؟ بنابراین خدای تعالی بعد از این که این روش اصلاح را بیان میفرماید، بعدا خداوند 8 دستور میده. 8 امر هستند، 4 تا امرن، 4 تا نهی هستند. یه برنامه اصلاحی مشتمل بر 4 امر و 4 نهی. لذا الله عزوجل بنی اسرائیل را خطاب میکنه. اسرائیل لقب حضرت یعقوب است. میگوین در همون زبان عبری اسرائیل به معنی بنده خدا، عبدالله. علی ای حال الله می فرماید یا بنی اسرائیل، ای اولاد یعقوب، ای فرزندان اسرائیل، اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم. این امر اول است. یاد کنید نعمتهای من را، اون نعمتهایی که انعام کردم بر شما. دوم و اوفو بعهدی، اوف بعهدکم، شما وفا بکنید به عهد من. به عهد من این اصلش اضافت مصدر به سوی فاعل هست، ای بعهدکم ایایا، اما فاعل حذف شده و بجاش مفعول مضاف الیه قرار گرفته. وفا بکنید به عهدی که شما با من بستید، به عهدکم ایایا. و اوف به عهدکم برعکس است، اوف به عهدی ایاکم، همون اضافت
اصل مصدر به فاعل است، اما فاعل هست شده و مفعول. شما وفا کنید به اون عهدی که با من کردید و من هم وفا میکنم به عهدی که با شما کردم. شما وعده کرده بودید. عهد بنی اسرائیل چیه؟ مراد از عهد چی است؟ چندین چیز ذکر کردند. بعضی میگویند که اشاره به عهد الست است که قبل از زنگ تفریح توضیح دادم. بعضی میگویند که اشاره به عهدی هست که از پیامبران در وادی الست گرفته شد. اون عهد را خداوند در سوره آل عمران ذکر فرموده و اذ اخذ الله میثاق النبیین. خداوند از همه انبیا پیمان گرفت. لما آتیتکم من کتاب و حکمه، چون که من به شما کتاب و حکمت دادم. ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم، در پایان یک پیامبری که کتابهای شما را هم تصدیق می کند او می آید. وقتی که او آمد لتؤمنن به و لتنصرنه، وظیفه دارید حتما به او ایمان بیاورید، یاریش بکنید. بعد خدا بر اساس این عهد از پیامبران اقرار گرفت. قال اقررتم و اخذتم علی ذلکم اصری، شما اقرار کردید. اصری یعنی عهدی، و این عهدی که من با شما گرفتم این عهد را دریافت کردید. قالوا اقررنا، گفتم بله خدایا ما همه اقرار داریم. قال فاشهدوا و انا معکم من الشاهدین، شما هم گواه باشی منم گواه. خب این اقرار را و این عهد را خداوند عزوجل از کی گرفت؟ از انبیا. خب انبیا در زمان رسول الله نیستند. گرفتن این عهد از انبیا به معنای گرفتن عهد به نمایندگی از پیروان انبیا است. یعنی پیروان هر یکی از شما بود باید اون وقت ایمان بیاورد. حالا پیروان دو تا پیغمبر بیشتر بودند، موسی و عیسی. و این را هم خدمت شما عرض کنم، وقتی خدا می فرماد یا بنی اسرائیل، یه وقتی ذهن شما به سوی یهود نره. مسیحیان هم بنی اسرائیل بودند، تنها یهودی ها اولاد یعقوب نبودند، مسیحیان هم اولاد یعقوب بودند. انبیاء گذشته مال یهودیان نبودند، مال مسیحی هم بودند. لذا خب پس این عهدی که از پیامبرانشون گرفته شد، این عهد مراد است. بله، و بعضی میگویند که مراد از این عهدی هست که در تورات است. مراد از این عهدی هست که در تورات است. تورات را مسیحی و یهودی قبول داره، هر دو بنی اسرائیلی هستند. اون عهد چیه؟ ولقد اخذ الله میثاق بنی اسرائیل و بعثنا منهم 12 نقیبا. ما از بنی اسرائیل پیمان گرفتیم و 12 تا سردار بر اونها تعیین کردیم. و قال الله انی معکم، خدا فرمود یاری من همیشه با شماست، ولی چند چیز با شما بکنید. لئن اقمتم الصلاة و آتیتم الزکاة و آمنتم برسلی و عزرتموهم، نماز بخوانید، زکات بدید، به تمام رسولم ایمان بیاورید و اونها را یاری کنید. حالا آخرین رسول اینه. پس این عهد در کجاست؟ در تورات. بالاخره همه این عهد هستند. الله می فرماید ای بنی اسرائیل اوفو بعهدی، شما با عهدی که من با شما با من داشتید وفا کنید. اوف بعهدکم، من به عهدی که با شما داشتم من وفا می کنم. عهد خدا چیه؟ در ادامه همین آیه بخوانید. اقمتم الصلاة و آتیتم الزکاة و آمنتم برسولی و عزرتموهم و اقرضتم الله قرضا حسنا. این کارها را اگر انجام دادید، لأکفرن عنکم سیئاتکم و لأدخلنکم جنات تجری من تحتها الانهار. اون وقت من خداوند کفاره سیئات میکنم،
شما را در بهشت داخل میکنم، بهشت که با اون مواصفات است. پس این وعده خداست. اوف بعهدکم اینه. و ایای فرهبون، امر سوم. ببین 8 چیز بودن، 4 تا امر 4 تا نهی. فقط از من بترسید، از کسی دیگه نترسید. از طعن و تشنیع، از ملامت، از کنم که بعضی اعتراضات فامیلیتون نترسی، فقط از من خدا بترسی. و امر 4 و آمنو بما انزلت مصدقا لما معکم، شما ایمان بیاورید به اون کتابی که من نازل کردم، در حالی که این کتاب تصدیق کننده آن کتابی هست که با شماست. این کتاب مخالف کتاب شما نیست، ضد کتاب شما تورات و انجیل نیست، موافقا لما معکم. مصدقا لما معکم یعنی چی؟ موافقا لما معکم. در تورات مگه توحید نیست، نبوت نیست، خبر از نبی خاتم نیست، در انجیل اینها نیست، این موافق مناست. پس چرا به این ایمان نمی آورید؟ ولا تکونوا اول کافر به، نباشید اول کافر، اولین کافر به این. چطور اولین کافر؟ ابو جهل که قبلا در مکه کفر کرده بود. نه، شما مرجع هستید، شما قدوه و مقتدا هستید، همه به شما نگاه میکنن. شما که کفر کرده دیگه کسی ایمان نمی آورد. ولا تکونوا اول کافر به. لذا شما از اینجا نهی شروع میشه. 4 تا امر تمام شد. یکی اذکروا نعمتی، یکی اوفوا بعهدی، یکی ایای فرهبون، یکی آمنو بما انزل. تو این 4 تا امر بود، 4 تا نهی. ولا تکونوا اول کافر به، اولین گروه از کفار نشید. دوم ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، در مقابل آیات من نخرید پول اندکی. این پول اندک را توضیح بدم که این علماء یهود، این ملاها، درآمدشون از همین راه چی بود؟ از همین راه دین بود. اینا مرجع بودند، اینها مورد توجه مردم بودند، از همین راه ارتزاق می کردند. اگر ایمان می آوردند، تابع می شدند، پیرو می شدند، اون مرجعیت را از دست می دادند، اون درآمد را از دست می دادند. لذا به خاطر اون اینها ایمان نمی آورد. پس در واقع در مقابل ایمان که تشخیص دادند ایمان حق، پول اندکی گرچه کم نبود، درآمدشون خیلی زیاد بود، ولی در مقابل نعمتهای خدا و پاداش اخروی هیچ چی نبود. ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، در مقابل آیات من پول کم نگیرید. و ایای فاتقون، فقط و فقط از من بترسید، خیانت نکنید. خب این نهی دوم و نهی سوم. ولا تلبسوا الحق بالباطل، حق را با باطل خلط نکنید. تلبیس نکنید یعنی خلط ملط نکنید، غاطی نکنید. و امر نهی 4 و تکتم الحق، یعنی ولا تکتم الحق، اینم عطف بر لا تلبسو، لا تلبسوا الحق لا تکتم الحق، حق را کتمان نکنید. ببینید تا جایی که برایشون ممکن بود عبارت تورات را کتمان می کردن، می گفتن اصلا چنین چیزی در تورات نیست. خب مردم باور می کردند، عوام باور می کردند، جاهل ها باور می کردند، اما بعضی چیزا را نمی تونستن کتمان بکنن. بعضی افراد خبر داشتند، اونجا چیکار می کردن؟ تلبیس می کردن، خلط مبحث می کردن. می گفتن بله اینجا مراد فلان چیزه، اینجا کنایه هست، اینجا مجاز است. یعنی حق را چیکار می کردند؟ خلط می کردن با باطل. پس تا جایی که می توانستن کتمان، و اگر کتمان ممکن نبود تلبیس.
خلط. و انتم تعلمون، در حالی که شما میدونین کتمان است، شما میدانید این خلط مبحث است، لذا شما نکنید این کار را. خداوند عزوجل فرمود برای علاج این مریضی های خودتون نماز بخونید و زکات بدهید. اینجا شیخ بزرگوار ما میفرماید که اصل علاج دو تا مرض ملاهای یهود ذکر شده. یکی مرض چی بود؟ حب پست بود، حب جاه، پست، مقام، رهبریت، بزرگی. و یکی حب مال، درآمد. این دو چیز مانع ایمان اونها بود، این دو چیز مانع هدایت و تسلیم اونها بود. خداوند عزوجل دو تا علاج بیان فرمود. وقتی که نماز بخواند انسان، نماز واقعی بخواند، نماز در انسان چی میارد؟ شکستگی میاره، تواضع میاره، فروتنی میاره، از اون تکبر و تجبر و اون جایگاهی که برای خودش قائل میفته، میگه من عبد ذلیل خدا هستم. پس این علاج چی هست؟ درمان حب جاه و دیگه حب مال. برای این خداوند فرمود و آتوا الزکات، زکات بدید. انسان وقتی که مال را بذل میکنه، خرج میکنه در راه خدا، بی ارزشی اون مال دیگه در دلش قرار میگیره. مال اگر ارزشی نداشت مفت نمیدادم. پس اگر انسان میخواهد که بخل را از خودش دور بکند و محبت مال را از خودش دور بکند، مال را برای خدا فدا بکند. به این خاطر به علماء بنی اسرائیل، به آخوندهای بنی اسرائیل خدا فرمود که به خاطر این دو تا مریضی که حب پست و حب مال در وجودتون هست، نماز بخونید و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات. نماز بخوانید، زکات بدهید. وارکعوا مع الراکعین، و رکوع کنید همراه با رکوع کنندگان. ببینید منظور، بعضی گفتن نمازی که نماز اسلامی هست، نه اون نماز خود شما، اون دیگه منسوخ شد، تمام شد. در اون نماز رکوع نبود، در اون نماز رکوع. لذا نمازی که وارکعوا مع الراکعین، با رکوع کنندگان رکوع کنید. بعضی میگویند که یکی از دلایلی که یهودی ها ایمان نمی آوردند، میدونستن پیغمبر به حق خداست، اما حسادت بود، حسود بودند. چیزی که حسادت را از بین میبرد خیلی چیزها هستند، یکی از اونها نماز جماعت است. وارکعوا مع الراکعین، همراه با بقیه رکوع کنندگان رکوع کنید، یعنی با اونها در یک صف نماز بخوانید. این نماز خواندن به صورت مشترک حسادت را چی میکند؟ کم میکند. والله اعلم. اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسكم وانتم تتلون الكتاب افلا تعقلون. خداوند عزوجل سرزنش میفرماید، توبیخ میفرماید آخوندهای یهودی را. چرا؟ چون اینها خودشون به رسول مکرم صلی الله علیه وسلم ایمان نداشتن، ایمان نیاوردن، اما بعضی از خویشاوندانشون که ایمان آورده بودند، از نزدیکانشون که ایمان آورده بودند، خب نمیتونستن جلو اونها را بگیرند. اونها میگفتن ما تسلیم شدیم، پذیرفتیم. میگفتن کار خوبی کردید. وقتی که میگفتن کار خوبی کردید، خب مردم را تشویق میکنید، خودتون چرا انجام نمیدهید؟ اتأمرون الناس بالبر، آیا مردم را دستور میدهید، امر میکنید به نیکی، و تنسون انفسکم، خودتون را فراموش کردید، و انتم تتلون الکتاب، در حالی که شما کتاب میخوانید. افلا تعقلون، درک ندارید، عقل ندارید، خرد ندارید.
چرا خودتون عمل نمی کنید؟ پس این ملامت کردن به امر به معروف نیست، ملامت کردن به انجام ندادن و عمل نکردن هست، یعنی خودتون عمل کنید. و باز اگر عمل میکردند خب اون دوتا مریضی را چیکار میکردند؟ بازم خدا علاجشون را فرمود. اگر در این مسیر قرار بگیرید درآمدتون را از دست میدهید، صبر کنید. این صبر هم علاج چی هست؟ حب مال است. امروز هم علاج حب مال است. خیلی از مردم درآمدهای ناجایز دارند. بعضی وقتا میاند مسائلی را میپرسند، میگویند که این نوع معاملات چیه؟ اینا همه حرام، اینا ربا هست. میگه پس کشتی ما غرقه، ما اگر غیر از این راه دیگری بریم اصلا درآمدی نداریم. صبر کن دیگه، لازم نیست که درآمد آنچنانی داشته باشی، راه درست ببر. لذا برای ما هم علاج ما هم همینه که واستعینوا بالصبر، از خدا کمک بگیرید با صبر. حرام نخورید، اینقدر مال را دوست داشته نباشید، در راه خدا باشید. اگر درآمدتون کمتر بود صبر کنید. پس صبر علاج چی هست؟ حب مال. و الصلاة دوباره تکرار شد، علاج حب پست، مقام، ریاست. و الله می فرماید و انها لکبیرة الا علی الخاشعین. این خصلت بسیار سنگین است و گران است مگر بر کسانی که متواضعند، در مقابل الله عزوجل خشوع و خضوع دارند. برای اونها آسان است، برای دیگران سخته. پس باید انسان متواضع باشه. این خاشعین کیا هستند؟ الله عزوجل صفت خاشعین را ببین، همیشه خشوع از فکر آخرت پیدا میشه. اگر ما بار بار تصور بکنیم آخرت را، بار بار تصور بکنیم حضور در محضر الله را، این فکر آخرت، این یقین به آخرت، این ایمان به آخرت در وجود ما تواضع میاره، در وجود ما تقوا میاره. عجیب نسخه علاج از فکر آخرت، هم تقوا ایجاد میکنه، هم تواضع و فروتنی ایجاد میکنه. واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله. اگر میخواهید که تقوا بیاید، از اون روز بترسید، یعنی اون روز را تصور بکنید، استحضار داشته باشید. پس فکر آخرت هم تقوا میاره هم تواضع میاره. لذا فرمود که این تواضع، خشوع و خضوع چه کسانی حاصل میکنند؟ خاشعین کی هستند؟ الذين يظنون انهم ملاقو ربهم، آنهایی که یقین دارند. یظنون را ابن جریر تفسیر کرده یستیقنون، و الظن ها هنا بمعنى الیقین عند الجمهور. قرطبی میگه آنهایی که یقین دارند انهم ملاقو ربهم، همانا آنها ملاقات کننده ربشان هستند. و آنهایی که یقین دارند انهم الیه راجعون، همانا آنها به سوی خدا برمیگردند. لذا آنها را خدا میفرماید که این اهل یقین خشوع و خضوع هم دارند، فروتن هستند. پس اینها درمان مریضی های شما هستند. ای آخوندهای بنی اسرائیل، ای ملاهای بنی اسرائیل، از غرور، از تکبر، از تعصب بیایید پایین، از حب جا، از حب مال بیایید پایین، بیایید در مقابل حق تسلیم بشید، به عهد و پیمانی که با خدا بستید وفا بکنید. و بعد دوباره خداوند خطاب می کند، بار بار خطاب و بار بار یاد نعمت ها.
اونجا خداوند به صورت خلاصه نعمت ها را ذکر کرد، اینجا تفصیلا ذکر می فرماید. اینها طریقه های اصلاح هستند، طرق اصلاح، روش های اصلاح هستند. لذا الله می فرماید یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم. ای بنی اسرائیل یاد کنی نعمتهای من را. نعمتهای خدا زیادند، هم نعمتهای الان تفصیلشون را که شما میخوانید متوجه میشید دو نوع نعمتها هستند، یک نوع نعمتهای مادی و یک نوع نعمتهای معنوی. خداوند هم نعمت مادی به اینها داد و هم نعمت معنوی داد، هم دین داد، نبوت داد، کتاب داد و هم مال داد، پادشاهی داد، رزق و روزی فراوان مفت بدون زحمت به اینها داد. چقدر نعمت داد. الله می فرماید اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم. یاد کنی نعمت های من را، مادی و معنوی را، آن نعمت هایی که انعمت علیکم من انعام کردم بر شما، و انی فضلتکم علی العالمین. و بالخصوص این نعمت را که معنوی هست من شما را برتری دادم بر تمام عالمیان. عالمین زمان اونها منظوره، چون در اون زمان بقیه مردم دین نداشتن، اینها دین داشتن. بقیه مردم با خدا آشنا نبودن، اینها بودن. بقیه کتاب و نبوت نداشتن، اینها داشتند. از همه افضل تر بودند. و الله عزوجل بعد از ذکر نعمتها این ترغیب است. بعد از این ترغیب اونها را ترهیب می فرماید، می ترساند، بیم میده. بعد از این نعمت ها فکر کردی که جلویت در آینده روز بزرگی داری؟ سبحان الله. این روز بزرگ سعی کنیم این روز بزرگ را همیشه در قلب حاضر داشته باشیم. اصلاح میشیم، خوب میشیم، اعمال ما، تقوای ما، گناه نمی کنیم دیگه. ببینی بار بار خدا یاد میکنه این روز را، خالی از حکمت نیست. واتقوا یوما، بترسید از آن روزی که لا تجزی نفس عن نفس شیئا، دفع نمی کند، دور نمی کند هیچ نفسی از نفسی چیزی را. ای لا یغنی احد عن احد شیئا. ببین در دنیا تمام صورتهای نجات از مهلکه ها و از مصیبت ها را خدا ذکر می کند که اینجا اگر به مصیبت گرفتار بشی راه نجات داری، اونجا نداری. اینجا راه نجات چیه؟ یک دوستی میاد دست دوست را میگیره، از مشکل نجاتش میده. دوم راه نجات اینه یک بزرگواری که دارای یک منصب و مقامی است میاد سفارش میکنه، از اون مصیبتی که گرفتار شدی، از پرونده‌ای که برات درست شده نجاتت میده. سوم اینه که بالاخره یه رشوهی، یه پولی هزینه میکنی و میدی، از اون بلایی که گرفتار شدی از اون نجات میابی. و علاوه از این صورتهای عام دیگری که هست، ولا هم ینصرون، اشاره به اون هست. دیگه صورتهای مردم، صورتهای دیگری هم هست. مثلا بعضی ها حزب دارند، گروه دارند، پارتی دارند. یکی زندان میشه، همه راهپیمایی میکنند، اون نجات میدند. بالاخره دولت تحت فشار قرار میگیره، تمام دولت ها سفارش میکنند، اون نجات مییابد. صورت های دیگه زیاده، بقیه صورت ها. خلاصه خداوند سه را به صورت خاص ذکر میکند و یکی دیگر را به صورت عام. نه از این صورت های خاص اونجا برای نجات انسان است، نه از اون صورت عام هست. الله می فرماید واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا، بترسید از آن روزی که دفع نمی کند، کفایت نمی کند هیچ نفسی از نفس دیگر چیزی را. دوم ولا یقبل منها شفاعت،
و پذیرفته نمیشه از آن نفس هیچ شفاعت و سفارشی، از هیچ نفس سفارش قبول نمیشه. ولا یؤخذ منها عدل، سوم و گرفته نمیشه از اون رشوه یا فدیه، پول و همچنین رشوه از نفس گرفته نمیشه. چهارم ولا هم ینصرون، و نه آنها به هیچ طریقی از طرق دیگر مروج در دنیا یاری می شوند. بقیه طرقی که در دنیا رواج دارند به اون روش ها یاری نمی شوند. پس ای بنی اسرائیل بترسید از اون روز، نکنید کفر نکنید، خدا را ناراضی و نافرمانی نکنید و یاد کنید نعمتهای من خدا را بر شما. حالا نعمتها را خداوند بر می شمارد. چقدر نعمت! اولین نعمت اینه که بعد از اینکه در مصر شما گرفتار فرعونی ها بودید، خدا شما را نجات داد. در شرایطی که فرعون پسران شما را می کشت، دختران شما را برای خدمت خودش و درباریانش زنده نگه می داشت. خب داستان را می دونید که فرعون مصر یا کائنها بهش گفتن یا خوابی دید، که این خواب را وقتی که برای معبرها تعریف کرد گفتند که معنی این خواب اینه که از همین، چون فرعون خواب دیده بود که از اون روستا و اون محله‌ای که مال بنی اسرائیل هست از اونجا آتشی بلند شد و این آتش افتاد تو کاخ من و کاخ من همه را سوزاند. بعض اینطور گفتند که از اونجا فردی بلند میشه سبب سرنگونی و از بین رفتن تو و کاخت میشه. لذا فرعون دستور داد پس هر بچه‌ای که چی میشه متولد میشه اون را بکشید. همون سال موسی علیه السلام از قضا متولد شد و بعدا در سوره قصص و دیگه سوره ها میخوانی خدا چطور موسی را نجات داد. بالاخره فرعون تا همون زمانی که معبرها گفتن تا همین زمان معنای خوابت هست، تا همون زمان فقط بچه میکشت. الله تعالی میفرماید یاد کنید اذ نجیناکم من آل فرعون، ما شما را نجات دادیم از آل فرعون و فرعون یسومونکم سوء العذاب، میچشانیدن سوء عذاب، عذاب بد. یذبحون ابناءکم، فرزندان شما را ذبح میکردن، و یستحیون نساءکم، و دختران شما را زنده نگه میداشتن. اما یک روایت دیگری هست که ابن عباس میفرماید در میان اونها معروف شده بود که در آینده در اولاد ابراهیم و ذریه ابراهیم افرادی پیدا میشن، هم به عنوان ملوک و پادشاه و هم به معنای نبی. لذا فرعون به خاطر اینکه جلوگیری بکند هرچی از اولاد ابراهیم و اسحاق متولد میشد اونا را میکشت که نه در میان اینها ملوکی باشد و نه در میان اینها پادشاهی باشد، میترسید. لذا الله میفرماید که وفي ذلكم بلاء من ربكم عظیم. بلاء دو معنا هست، آزمایش، و فی ذلکم معنیش میشه در این آزمایش که شما را میکشت و بلاء امتحانی بود از جانب رب شما. عظیم، عظیم صفت بلاء هست، بلاء عظیم. و بعضی میگن بلاء به معنی نعمت میآید، چون اینجا بحث احسان و منت هست، نجات هست. و فی ذالکم یعنی در این نجات شما نعمتی از جانب پروردگار بود، نعمت بزرگی. اما این یک احسان دیگر بعداً فرعون ادامه داد دشمنی را، عداوت را با بنی اسرائیل. خدا شما را در مراحل بعدی چطور نجات داد، چگونه دریا را برای شما شکافت و شما را از دریا عبور داد. وقتی که موسی علیه السلام با بنی اسرائیل رفتن و به بحر قلزم رسیدن، اونجا موسی به
کشتی به عرض کنم با عصایش دریا زد. لذا داستان حضور ذهن هست. الله می فرماید و اذ فرقنا بكم البحر، وقتی که ما شکافتیم، با سببیه است، بعضی میگن یعنی به سبب شما دریا را، بعضی میگن با به معنای لام است، لکم البحر، وقتی ما شکافتیم برای شما دریا را، دریای قلزم را، فانجیناکم، ما شما را نجات دادیم، و اغرقنا آل فرعون، و ما غرق کردیم آل فرعون را، و انتم تنظرون، و شما هم نظارگر و تماشاچی بودید. این یکی از نعمتهای دیگر خدا که دشمن شما را نابود کرد، در حال نابود کرد شما داشتید تماشا می کردید، می دیدید. گاهی یک دشمنی که دل شما برایش پر باشه، دوست داری خدا در حیات خود شما اون را نابود بکند، جلوی چشمان خود شما اون را خدا از بین ببرد. لذا اینجا همین لطف را خدا با اونها کرد، هم در زمان اونها و هم زیر نظر و تماشای اونها. و انتم تنظرون، چه لطفی پروردگار نسبت به شما کرد. بالاخره اینا همه نعمت هستند، بعدا تفسیر اینها را میخوانیم، اما اینجا خلاصه هستند. چرا؟ چون به صورت انعام دارن ذکر میشند، اما خود اینها وقتی مقصود باشند که جریان چی بود، اونجا به تفصیل خدا بیان میفرماید. بعد از اینکه اینا همه نعمتهای مادی بودن، نجات و آزادی، اینا نعمتهای مادی، بعد از این خدا نعمت معنوی داد. عرض کردم همه نعمتهای مادی و معنوی بر بنی اسرائیل اینجا ذکر میشه. این نعمت معنوی چیه؟ کتاب تورات هست، آیین‌نامه زندگی، دستورالعمل زندگی. بر اساس قوانین اون تورات میتونید راحت زندگی کنید، دغدغه داشته نباشید، آسایش و آرامش داشته باشید. کتاب خدا خودش یک نعمت بزرگی هست. لذا الله عزوجل با موسی وعده کرد، ای موسی بیا به طور. وعده قبلا هم بود که بعد از اینکه فرعون از بین بره، تا اون زمان به صورت اجمال، ایمان اجمال بود، احکام نبود. بعد از اون بیا تورات را تحویل بگیر، احکام به تفصیل است. همونطور که مثلا رسول الله صلی الله علیه وسلم در مکه مکرمه بود، تا زمانی که در مکه بود آیات بود، اما آیات احکام نبود، آیات ایمانی اخلاقی بود، توحید، قیامت، رسالت، این نوع آیات بود. چی بکنید چی نکنید، چی حلاله چی حرام، اینا نبود. بعد از این که خدا شما را نجات داد از دست فرعونهای مکه، ابو جهل و ابو لهب و امثالهم، حالا احکام در مدینه آمد. موسی علیه السلام و بنی اسرائیل قبلا هم خدای عزوجل دستور داد به موسی که اینها را فرا بخوان به سوی توحید، به سوی ایمان، به سوی رب، به خدای واحد ایمان داشته باشند. پس تا زمانی که تورات نیامده بود فقط بحث ایمان بود، اصول بود. اما بعد از اینکه تورات آمد، در تورات چی بود؟ بحث احکام آمد. لذا الله می فرماید و اذ واعدنا موسی 40 لیله، وقتی که ما وعده کردیم با موسی 40 شب، تکمیل کرد، بعدا 40 تا کرد. ثم اتخذتم العجل، اما ببینید کفران نعمت شما را خدا داره به شما نعمت میده، شما دارید کفران نعمت میکنید. ثم اتخذتم العجل، بعدا شما گرفتید گوساله را، مفعول دوم مقدره، اتخذتم العجل الها، گوساله را به عنوان معبود. من بعده، بعد از رفتن موسی، و انتم ظالمون، شما با این کار خودتون شرک کردید، مشرک بودید. انتم ظالمون به دلیل شرک. بالاخره گوساله را عبادت کرد. چرا گوساله؟ اهل تفسیر نوشتند که مصری ها و قبطی ها علاوه از این که فرعون پرست بودند، بت پرست بودند، گاو پرست هم بودند. اونها اونجا گاو را عبادت می کردند،
و مجسمه های از گاو داشتند. بنی اسرائیل با اونها زندگی کرده بود سالهای سال تو خونه های اونها و به تعبیر ماها تو سریخور اونها. یه مقداری اون فطرت مانده بود، اون فطرت غیر الله پرستی، چون تو خونه های اونها بود، نان اونها را خورده بودند. مثل اینه که بعضی مسلمانان هستن، مسلمانند ولی در یک نظام کفری زندگی میکنند. گاهی میبینیم کلمات اینها کلمات نامناسبی نیست، متأثر از چی هستند؟ از همون کفر و واژه کفر هستند، یا عادات اونها یا فرهنگ اونها، بی‌حیایی های اونها. انسان دیگه تحت تاثیر قرار میگیرد از محیط و ماحول. اینها سالها در محیط گاو پرستی و گوساله پرستی بودند. جا که آمدند، سامری بدبخت که منافق بود، ایمان نداشت، هنوز قلباً اون طرف بود، سامری میخواست اغوایشون بکنه، گمراهشون بکنه. لذا بلد هم بود، آدم هنرمندی بود، از زیورالات مجسمه درست کرد، اونها را ذوب کرد. خب یه مجسمه خوشگل و زیبای گوساله بعدن چیکار کرد که تو اون صدای هم بود، له خوار، دیگه مردم را فریب داد، مردم را گمراه کرد. این هم شروع کردن گوساله را پرستیدن، سجده کردن. این شد شرک. الله می فرماید و اذ وعدنا موسی 40 لیلة، وقتی که ما وعده کردیم با موسی 40 شب. این نعمتش سوم هست. ثم اتخذتم العجل من بعده، شما بعداً گوساله را اله گرفتی با اغواء سامری و انتم ظالمون، در این شما ظلم کردید. ثم عفونا عنکم، سپس ما معاف کردیم شما را. معاف، عفو عن المعصیت مراد نیست. اونایی که گناه کردن، چون این را میگم که بگن پس اگر خدا معاف کرد چرا بعداً گفت که فقتلوا انفسکم؟ اونهایی که گوساله را عبادت کردند اونا کشته بشن، اونایی که عبادت نکردند اونا بکشند. عفو عن الاستیصال است، یعنی این حرکت شما می طلبد که خدا همه را از بین ببرد، ریشه شما را بزند، ولی نکردین کار را. عذاب عام که از تر خشک را بسوزاند نکرد. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك، بعد از این خدا شما را بخشید، عفو کرد. لعلكم تشکرون، تا بعد از اون بندگان شاکری باشید. اما شما شکر نکردید. و اذ آتینا موسی الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون، این نعمت چهارم است. ببینید، شاید اگر دقت کنید این سوال برای شما ایجاد بشه که اونجا هم بحث بود و اذ وعدنا موسی 40 لیله، 40 شب وعده کردیم. خب وعده برای چی بود؟ برای کتاب بود، برای تورات بود. اینجا دوباره آیت تکرار این نعمت نیست؟ نه، اونجا خدای عزوجل ضمناً بحث کتاب را آورد، نعمتی بود. اصل اونجا خداوند ناسپاسی اونها را میخواست یاد کنه که با وجود این نعمت ها شما ناشاکر بودید، شما شرک کردید، شما گوساله پرستی کردید. هدف اون بود. اما اینجا به صورت رأسن و رسمن ذکر نعمت کتاب هست. و اذ آتینا موسی الکتاب والفرقان، ما وقتی که به موسی دادیم کتاب را، یعنی اون چیزی که فارق بین الحق والباطل هست، حق و باطل را از همدیگه جدا می کند. لعلكم تهتدون، این حکمت ایتا هست تا اینکه شما هدایت بشید. ببین چه نعمت های ما به شما دادیم. این نعمت معنوی هست. و اذ قال موسی لقومه یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل. حالا این نعمت پنجم، وقتی که موسی به قومش گفت ای قوم، ببین موسی علیه السلام چند چیز به اونها میده.
اول احساس مرض، احساس مریضی، این احساس را بهشون میده که شما باور کنید شما مریض شدید، شرک کردی دیگه. بعدا بیان مرض، اون مریضی شما چی است؟ به اتخاذکم العجل، بیان مرض است. بعدا درمان مرض، درمانش چیه؟ فتوبوا الی بارئکم فاقتلوا انفسکم، تفصیلش است. پس موسی علیه السلام بعد ببین رهبری، راهنمایی همچون موسی دارید که هم مریضی را به شما میگه، هم به شما احساس مریضی میده، هم درمان برای شما بیان میکنه. اینا همه از طرف خداست، اینم یک نعمتیه. و اذ قال موسی لقومه یا قوم، زمانی که موسی به قومش گفت ای قوم من انکم ظلمتم انفسکم، همانا شما ظلم کردید، شما ظلم کردید بر خودتان، باتخاذکم العجل، این بیان مرض است. اون اول احساس، شما ظلم کردید، شرک کردید. ظلم چیه؟ باتخاذکم العجل، بگرفتن شما گوساله را الها، باتخاذکم العجل الها مقدره، گوساله را چکار کردید؟ معبود قرار دادید. لذا درمان فتوبوا الی بارئکم فاقتلوا انفسکم، پس رجوع کنید به سوی خالق خودتان، اون ذاتی که آفریدگار شماست. رجوعش چیه؟ تکمیل توبه. فاقتلوا انفسکم، شما خودتون را بکشید. این توبه ارتداد است. ارتداد کسی که مرتد بشه در اسلام هم کشته میشه، اما اگر توبه بکنه این در اسلام این یسر و آسانی است، بگه نه من از کفرم برگشتم، دیگه قاضی نمیتونه اونو بکشه. اما در دین موسی نه، با وجودی که توبه بکنه بازم باید کشته بشه. فاقتلوا انفسکم ای یقتلوا الذین لم یعبدوا العجل الذین عبدوا، آنهایی که عبادت نکردند بکشند آنهایی را که عبادت کرد. ذالکم خیر لکم عند بارئکم، این بهتر است برای شما نزد خالق شما. فتاب علیکم، اون خالق با این روش، با این صورت بر شما رجوع کرد، بار دیگر توبه شما را پذیرفت، شما را یاد داد چطور توبه بکنید. انه هو التواب الرحیم، همانا اون ذات فقط او هست زیاد توبه پذیر و مهربان، توبه بندگان خودش را قبول می کند. و اذ قلتم یا موسی لن نؤمن لك حتی نرى الله جهرة، انعام دیگر خدا بیان می فرماید. مجموعه این داستان یک لطف است. ببینید موسی علیه السلام وقتی که برگشت و الواح تورات را آورد، ابتدا شما بعدا میخوانید در سوره اعراف که اون الواح را انداخت و رفت همه این کسانی را که گوساله پرستی کرده بودند تذکر داد، تنبیه کرد. بعدا مسئله تمام شد، قتل شد، کشته شدن اون افراد. ما بقیه بنی اسرائیل که باقی ماندند، حالا موسی علیه السلام گفت که من از تور آمدم، 40 روز اونجا معتکف بودم، روزه بودم، خدای تعالی به من کتاب را داد، تورات را داد. اونها حالا ببینید اون امت دعوت که فرعونی ها بودند، اونا چقدر مخالفت کردند، خدا آخر غرقشون کرد. حالا اینا امت اجابتند. اینجا اینا به جای اینکه از موسی علیه السلام کاملا پیروی بکنند، اینا موسی را اذیت کردند. اینا گفتن موسی ما باور نداریم، شما 40 روز نبودی، این کتاب را از کجا آوردی؟ شاید خودت نوشتی، خودت درست کردی، ما قبول نداریم. موسی علیه السلام به اونها گفت که من از طرف خدا این کتاب را آوردم، اما پیشنهاد داد موسی یا اونها پیشنهاد دادن، شما اگر باور ندارید خودتون بیایید و اونجا. قطعا موسی علیه السلام از سوی پروردگار این اجازه و اذن را داشته که این پیشنهاد را قبول کرده یا این پیشنهاد را داده. خود شما بیایید و
اونجا ببینید، بیایید و ببینید که پروردگار، بشنوید که پروردگار اعلام کند تورات کتاب من است. گفتم باشه. موسی گفت همه که نمیشه، جمعی 70 نفر را به عنوان نماینده، به عنوان نخبه از بهترین های خودشون تعیین کردن، رؤسا، سرداران، اونایی که بالاخره خلاصه بودند، خلاصه این قوم بودند. این 70 نفر رفتن اونجا و موسی علیه السلام تور برد اینها را اونجا. وقتی که قرار گرفتند کلام الله را شنیدند، سخن الله عزوجل را شنیدند. وقتی که سخن الله و کلام الله را شنیدند، اینا گفتند که ما از کجا بدونیم این صدا از کجاست؟ ما قبول نمی کنیم تا خدا را روبرو ببینیم، رو در رو ببینیم. تنها شنیدن کافی نیست، دیدن لازمه. الله عزوجل به خاطر این بیادبیشان و به خاطر این بهانه های بیجایشان اونها را مؤاخذه کرد. صاعقه آتشی از بالا آمد، میدیدن داره میاد و اون برق صاعقه همه اینها را در یک لحظه کشت، همه مردند. موسی مان در میدان تک و تنها. موسی بالاخره هدف پیغمبران ایمان قوم هست. موسی میدونستن که تعالی که اینها این همه بهانه کردن، الان که سران اونها و نخبگان اونها کشته شدن، بهانهشون به مراتب بیشتر میشه، الان دیگه هرگز ایمان نمی آورند. موسی علیه السلام تضرع کرد، دعا کرد، خدایا من برم پیش ملت و پیش قوم چه جوابی بدم؟ اونها را که میگویند تو افراد ما را بردی کشتی و بعد خدای کسی ایمان نمیاره. دعا کرد تا اینکه خدای عزوجل اینها را دوباره زنده کرد. لذا زنده شدند و برگشتن رفتن پیش قوم، گواهی دادن. اما چه گواهی در آیات بعدی و در رکوهای بعدی میاد انشاءالله. الله می فرماید و اذ قلتم یا موسی، زمانی که شما گفتید ای موسی لن نؤمن لک، ما هرگز به تو ایمان نمی آوریم، حتی نر الله جهرة، حتی ما خدا را ببینیم، رو در رو ببینیم، علنی ببینیم. فاخذتکم الصاعقه، اون وقت شما را صاعقه گرفت از طرف آسمان، چون خدا میدونست که این سؤال و خواسته تعنت و ضد حقیقت را میدونستند. و انتم تنظرون، شما میدیدید آمدن صاعقه و آمدن عذاب را. ثم بعثناکم من بعد موتکم، سپس ما شما را بلند کردیم، زنده کردیم بعد از موت شما. چرا؟ لعلکم تشکرون، این حکمت بعثته، تا اینکه شما بندگان شاکری باشید، بندگان سپاسگزاری باشید. خدا دوباره شما را زنده کرد. وظللنا عليكم الغمام وانزلنا عليكم المن والسلوى. این نعمت هفتم، اینم از نعمتهای مادی هست. ببینید بنی اسرائیل سالها در یک میدان در همین صحرای سینا که بهش میدان تیه میگویند سرگردان بودند. یتیهون فی الارض، در این زمین و صحرا چی بودند؟ سرگردان. به همین خاطر این صحرا را صحرای تیه هم میگویند، میدان تیه یعنی میدان سرگردانی. سرگردانی از چه جهت؟ از این جهت که بلا تکلیف بودند. بعضی این تفسیر را کردند که تیه به خاطر این میگن سرگردانی که صبح بلند میشدند، میرفتند شب که میشد، وقتی که چادر مینداختند، خیمه نصب میکردند که بخوابیم استراحت کنیم، نگاه میکردند همون جای صبح هستند. این زیاد به دل نمیخورد.
تیه از این جهت نه، از این جهت تیه هست. من توضیح میدم خدمت شما. موسی علیه السلام به آنها گفت که خدا دستور داده شما به سرزمین آبایی و اجدادی که شام باشد اونجا برگردی. بعد از صحرای سینا او هست. اونجا یک قوم ظالم به نام قوم عمالقه مسلط شده بود. بیت المقدس هم بالاخره محلش در دست اونها بود. موسی علیه السلام فرمود که شما برید با اونها بجنگید. این بعداً در سوره مائده می آید که اونها گفتن موسی ما توانایی جنگ نداریم، ما آمادگی برای جنگ نداریم، لذا از جهاد سر باز زدند. چون که از جهاد سر باز زدند انکار کردن، خدای تعالی سرگردانشون کرد. سرگردانی از این جهت که نه ملکی داره، نه حکومتی داره، نه پستی داره، نه تکلیفش روشنه، همینجا نشسته. خب نمیری جهاد نمی کنی، همینجا بمان. حالا مونده سرگردان، چیکار بکنیم؟ از این جهت سرگردان بودن. همینجا که سرگردان بودن خب از گرسنگی و تشنگی میمردن، با وجودی که خدا را نافرمانی کرده بودند، خدا را ناراضی کرده بودند، از فرمان جهاد سر باز زدند. بازم خدا بر اونها لطف کرد. خدای عزوجل اونها را به صورت مفت، بدون اینکه بیل و تیشه‌ای بزنند، بدون اینکه زحمت بکشند، به اونها رزق و روزی میداد. چون اینجا چیز دیگه نبود. چند نعمت اینجا خدا بهشون داد. اینجا خانه نداشتن، جایی نداشتن، خدای عزوجل ابر را بر اونها سایه کرد. ابر را سایه کرد تا خورشید و گرمی اذیتشون نکند. آب نداشتند، خدای تعالی به موسی دستور داد که به وسیله عصایت سنگ را بزن، 12 چشمه برایشون جاری شد. خوراک نداشتند، الله تعالی هر روز من و سلوا را برای اونها نازل میکرد. اونجا یک درخت خاص جنگلی بود، صحرایی بود. هر روز صبح بلند میشدن میدیدن روی این جنگل، روی این درخت یک شیره ای هست. این شیره را بر میداشتند و می آوردن در ظرف می گذاشتن. این مثل حلوا بسیار معجون لذیذ و خوشمزه بود. سلوای پرنده ای هست، پرنده ای که به اندازه تقریبا کبک هست. از همین بعضی همین کبک و سیسو به اصطلاح گفتن همینه، بعضی بلدرچین، بعضی گفتن نه از همین نسله. بالاخره همین اندازه بلدرچین بود و هر صبح می دیدند که کنار همین درخت یک گله ای از همین پرندگان هست. اینا رو می گرفتند و بالاخره ذبح می کردند. هر روز کباب می خوردند، هر روز گوشت پرنده شکاری می خوردند. بهترین غذا، بهترین سایه، بهترین نوشیدنی. از یک طرف انکار جهاد کرده ولی خدای تعالی اینقدر بر اینها لطف کرد. چرا ما میگیم اینقدر احسان که خدا بر این قوم کرده بر هیچ قومی نکرده، و اینقدر که اینها ناسپاس بودن هیچ قومی ناسپاسی نکرد. چرا خدا بهشون گفت و ضربت علیهم الذلة والمسکنة و باءوا بغضب من الله؟ به خاطر این همه بدبختی هایی که داشتن. لذا این نعمت دیگری هست که الله تعالی یاد می فرماید و ظللنا علیکم الغمام، ما سایه کردیم بر شما ابر را، و انزلنا علیکم المن و السلوا، ما نازل کردیم بر شما من و سلوا را. کلوا من طیبات ما رزقناکم، بخورید از مالهای پاکیزه‌ای که ما به شما رزق دادیم. اما این تا دیر دوام نیاورد، این رزق از اونها گرفته شد. چرا گرفته شد؟ به دو دلیل. یک دلیل اینه که خدا بهشون فرمود که شما ذخیره نکنید، بخیل نباشید، ما هر روز به شما میدیم.
خداوند به اندازه روزی اونها برای اونها زیاد فراهم کرده بود. اونها چه کار میکردند؟ بخشی میخوردند، بخشی برای خودشون ذخیره میکردند، میترسیدن فردا نباشد. اینقدر یقینشون ضعیف بود، باورشون ضعیف بود. در حدیث شریف میاد این گوشت را که برای فردا ذخیره کردن این خراب شد. قبل از اون فاسد شدن گوشت نبود، بعد از اون بالاخره به خاطر همین ذخیره کردن بنی اسرائیل این فساد درست شد. لذا یک دلیل این بود که اینها ذخیره کردند خلاف دستور خدا. دوم اینه که خودشون ناسپاسی کردن، گفتن که ای موسی همش یک غذا، همش کباب، همش گوشت پرنده، همش این معجون مقوی، من خسته کننده هست، چیزی دیگه میخواهیم. چی میخواهید؟ بالاخره ماشی، عدسی، پیازی، سبزی، گرجه و بادمجانی. پس الله عزوجل فرمود پس برید پایین، این قریه، این روستا، اونجا برید بیل و تیشه بزنید، کار بکنید. ولی این بدبخت ها منظورش این نبود که اینا از ما گرفته بشه. گفت اینا هم باشه ولی گاهی برای تنوع اونا را هم بخوریم، خسته میشیم. الله عزوجل دیگه به خاطر این ناسپاسی اینها را گرفت، ازشون دیگه به اونها نداد. الله می فرماید کلوا من طیبات ما رزقناکم، از مالهای پاکیزه‌ای که ما به شما رزق دادیم بخورید. و ما ظلمونا، الله می فرماید اونها بر ما ظلم نکردند، این ظلمی بود کردن، ولی این ظلم را در حق ما نکردن، در حق خودشون کردن. ولکن کانوا انفسهم یظلمون، اونها بر خودشان ظلم کردن، بر خودشان ستم کردن. در آیات گذشته بعد از ذکر انعام الهی، نعمتهای الهی بر بنی اسرائیل، ذکر مفاسد و خباثتهای بنی اسرائیل آمد که در مقابل این انعام، در مقابل این احسانات، به جای شکر، به جای سپاسگزاری، کفران نعمت و نافرمانی کردند. یکی دیگر از اون نعمتها این هست که خدای تعالی به اونها شهر بیت المقدس را عنایت فرمود و دستور دادند که این شهر بعد از اینکه فتح شد شما با تواضع، با عجز، با فروتنی، سجده کنان وارد این شهر بشید. و اذ قلنا ادخلوا هذه القریه، زمانی که ما گفتیم داخل این قریه یعنی این شهر بشید، فکلوا منها حیث شئتم رغدا، در این شهر بخورید از رزق روزی پروردگار هر جا که خواستید، با فراخی، با فراوانی. وادخلوا الباب سجدا، و داخل شهر از ورودی و از در ورودی شهر داخل بشید در حال سجده. وقولوا حطة، و جمله حطة یعنی مسئلتنا حطة، خواسته ما بخشش است، دعای ما بخشش است، یعنی بخشش از من بخواهید، تواضع کنید، فروتنی کنید. نغفر لکم خطایاکم، در این صورت ما می بخشیم گناهان شما را. حالا این اتفاق در
زمان موسی علیه السلام نیفتاد. اون چیزی که ما در تاریخ بنی اسرائیل داریم اینه که موسی علیه السلام در صحرای سینا و در اون میدان تی بنی اسرائیل را گفت که شما با این قوم ستمگر و این قوم اشغالگر که قوم عمالقه بود شما جهاد بکنید، مبارزه بکنید. اما اونها گفتند ما توان جهاد را نداریم. قالوا یا موسی ان فیها قوما جبارین و انا لن ندخلها حتی یخرجوا منها. این قوم ستمگری هست، زورگویی هست، قدرتمند هست، ما نمیتونیم، توانش را نداریم با اینها بجنگیم، ما ضعیف هستیم. تا زمانی که اونها تو شهر باشن ما داخل نمیشیم، اونها وقتی که رفتن ما میریم. بالاخره وقتی که جهاد نکردن در اون میدان سرگردان ماندن، میدان تی. موسی علیه السلام هم در کنارشون بود، هارون هم اونجا بود، تا اینکه 40 سال گذشت. در همین مدت سرگردانی و بلا تکلیفی موسی و هارون علیهم السلام فوت کردند. بعد از موسی و هارون حال اینها بدتر شد. در زمانهای بعدی پیغمبران دیگری از خلفای موسی به عنوان پیغمبر مبعوث شدند که در همین سوره بقره ذکرش می آید و قصهش می آید. اونها دیدند که بدون جهاد، البته نسل گذشته هم از بین رفت، نسل آینده آمد، دیدند که بدون جهاد کاری نمیشه. به پیغمبر خودشون مراجعه کردند. اذ قالوا لنبی لهم ابعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل الله. به پیغمبرشون، الان پیغمبرشون حضرت یوشع بود یا پیغمبر دیگر، اختلاف هست در ذکر و یاد این پیغمبران، گفتند که برای ما فرمانده و امیری تعیین کن که نقاتل فی سبیل الله، در راه خدا جهاد بکنیم. این زمان دیدم بدون جهاد نمیشه. لذا اون پیغمبر با اذن الله عزوجل و دستور خدا طالوت را تعیین کرد که داستان طالوت و جالوت می آید. بالاخره بعد از اینکه طالوت جنگید و داود علیه السلام هم همونجا بود و در کنارش بود و جالوت را کشتند، لشکری اونها را شکست دادند، بیت المقدس فتح شد. مربوط به اون زمان است بعضی میگویند، اکثر مفسرین همین میگویند که این در رابطه با اون زمان هست. پس این جریان به موسی علیه السلام و زمان موسی علیه السلام بر نمیگردد، سالها بعد بیت المقدس را فتح کردند. اما یک قول دیگری هم از بعضی از اهل تفسیر هست که نه، این جریان اشاره به زمان موسی دارد. سیدنا موسی علیه السلام حیات داشتند همون زمانی که در آیه بعدی میخوانیم به موسی گفتن لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك الى آخره. غذا تکراری هست، طعام تکراری هست، ما میخواهیم که از محصولات زمین هم باشد که ما استفاده بکنیم. الله تعالی دستور دادند که اهبطوا مصرا، پس شما برید شهر، وارد این شهر بشید، این قریه بشید، اونجا کار کنید، کشاورزی بکنید، اونجا اون چیزی که میخواید برای شما فراهم میشه. لذا این شهر کدوم شهر بود؟ این با یک فاصله زیاد از بیت المقدس که اون زمان با سواری 1 روز طول میکشید تا بیت المقدس برند با سواری های حیوان و اینها. لذا این شهر اریحا بود. خیلی از مفسرین گفتند که منظور از این قریه و این شهر اریحا هست، که اریحا یک شهر بسیار قدیمی هست، الان در فلسطین هست و عرض کنم که به دست فلسطینی ها هست. قدمت
اریحا به 9000 سال پیش قبل از میلاد مسیح علیه السلام برمیگردد. بعضی میگویند که اولین شهر دنیا بود. اون چیزی که در ذکر این شهر نوشتن امروز اونطور نیست. اون زمان بسیار آباد بود، آب فراوانی داشت و بسیار سرسبز بود، محصولات بسیار زیادی داشت. لذا خداوند عزوجل به این قوم در زمان موسی علیه السلام دستور دادن. در همین زمانی که در کجا بودن؟ در میدان تیه بوده. این قول دوم هست. در میدان تیه بودن که شما وارد شهر بشید و الان که میخواهید عرض کنم که محصولات زمین و کار بکنید، غذا را و طعام را از اون طریق به دست بیارید، وارد شهر بشید و با تواضع، با سجده. الان با تواضع و سجده دو معنا دارد. یکی اینه که وادخلوا الباب سجدا به معنای واقعی هست، یعنی وقتی که ورودی شهر شدید سجده شکر کنید که خدای تعالی این فرج را آورد و این رخصت را نصیب شما کرد. چون که اینا در میدان تیه گرفتار بودن، یک نوع زندانی بود و یک نوع شکنجه‌ای بود برای اونها. لذا خدای تعالی شما را اجازه داد که برید شهر و اونجا کار بکنید. مثل مرخصی که برای زندانیان گاهی انجام میگیره، چنین حالتی بود. و بعضی میگن که منظور از سجدن سجده اصطلاحی نیست، بلکه تواضع هست. با تواضع برید. علی ای حال منظور اینه الان شهر اریحا هست یا بیت المقدس هست. اینها را خدای تعالی وقتی که دستور دادن که با تواضع، با فروتنی، با سجده وارد شهر بشند، اینها نکردند. اینها به جای تواضع با غرور وارد شدند. به جای حطتون در تفاسیر میاد حنطتون گفتند که منظور همون حبوبات هست، گندم هست. حنطتون فی شعرتن گفتند. خدای عزوجل از این بی‌ادبیشان و از این تمردشان ناراضی شد. خدای تعالی بر اونها عذاب دیگه آورد. الله میفرماید فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا. رجز ما فرستادیم. رجز چیه؟ رجز اون عذابی را میگن که نتوانه انسان باش مبارزه بکنه. گاهی عذاب به شکل دشمن میآید، لشکر میآید، انسان دفاع میکنه و احیانا میتونه دفاع بکنه، بزنه از دشمن کسی را. اما گاهی به شکل عذاب میاد که هیچ کس توان دفاع را نداره، مثلا به شکل عذاب آسمانی، به شکل یک طاعون، وبا. خیلی ها رجز را اینجا به معنای طاعون ترجمه و تفسیر کردند و گفتند این عذاب آسمانی وقتی که آمد 70,000 نفر از بنی اسرائیل در اون جریان کشته شد. حالا این 70,000 نفر در خیلی موارد میاد 70 تا یا 70,000 تا در تفاسیر میآید، ولی برداشت بیشتر اینه که این عدد برای کثرت استفاده میشه. مثلا ما میگیم هزاران نفر. هزاران نفر یعنی تعداد بسیار زیادی. اون زمان 70 میگفتن یا 70,000 میگفتن، معنی کثرت است، زیاد هست. لذا الله میفرماید و اذ قلنا ادخلوا هذه القريه، زمانی که ما گفتیم دستور دادیم داخل بشید این شهر را، فکلوا منها حیث شئتم رغدا، بخورید از آن هر جا که خواستید با فراوانی، با فراخی. وادخلوا الباب سجدا، و داخل شهر بشید با سجده یا با تواضع و فروتنی. این شکر بدنی هست و شکر زبانی. و قولوا حطتون، و با زبان بگوید حطتون، ای مسئلتنا حطتون، بخشش میخواهیم. حطتون بعضی میگه از حط است، حط خطایا، ریختن گناهان. نغفر لکم خطایاکم، اگر شما اینطور از خدا بخشش بخواهید و همچنین فروتنی بکنیم، ما می بخشیم اشتباهات شما را، و نه تنها این که می بخشیم، و سنزید المحسنین،
و حتما ما می افزاییم یا عن قریب می افزاییم در مخلصین، یعنی هر چی که اخلاص شما بیشتر باشد اجر و پاداش شما را ما به همون اندازه بیشتر می کنیم. اما الله تعالی از عناد بنی اسرائیل میگه چقدر این قوم ناسپاس و ناشاکر بود که اینها حتی همین جمله را هم عوض کردند. فبدل الذین ظلموا، تبدیل کردند آنهایی که ظلم کردند، قولا غیر الذی قیل لهم، این قول را، این سخن را به غیر آنچه که گفته شده بود برای آنان تبدیل کردند. فانزل الذین ظلموا، نتیجه تبدیل، نتیجه نافرمانی، پس ما نازل کردیم بر آنانی که ظلم کردند. معلوم میشه همه نکردن، یک تعداد بسیار بزرگی بود. رجزا من السماء، عذاب سختی از آسمان. بعضی عذاب سخت گفتند و بعضی گفتند که تفسیر بیضاوی گفته طاعونی نازل کردیم از آسمان. بما کانوا یفسقون، این سبب هست، بابای سببی است، به سبب این فسقشان، به سبب این خروج عن طاعتشان، به سبب این تمرد و سرکشیشان. لذا هر بار که ما بر اینها نعمت میدادیم، نعمت نازل میکردیم، اونجا هم اینها ناسپاسی و ناشاکری میکردن. این یکی دیگر از نمونه هاشان. و اذ استسقى موسی لقومه فقلنا اضرب، این یکی دیگر از انعامات پروردگار هست بر این قوم. وقتی که در میدان تیه بودند و بلا تکلیف بودند، اونجا موسی علیه السلام از خداوند عزوجل برای اونها امکانات خواست، برای اینکه از گرمی محفوظ بمانند خواندید و ظللنا علیکم الغمام، ابر آمد. برای خوراکیشان الله عزوجل من و سلوا را نازل فرمود، اما نیاز به آب بود. آب خواستند، الله تعالی به موسی دستور داد که به وسیله عصایت سنگ را بزن. موسی علیه السلام با عصا، که این هم معجزه دیگر از معجزات موسی هست، به سنگ زد. وقتی که به سنگ زد، از دل سنگ 12 تا چشمه جاری شد که 12 تا جوی شد. چون که اینها 12 تیره بودند، 12 قبیله بودند، 12 تا فرزندان سیدنا یعقوب که اینها از همون نسل بودند، یوسف و بنیامین و یهوذا و غیره. پس 12 تا چشمه جاری شد، برای هر یکی از تیره ها و قبیله های بنی اسرائیل یک چشمه بود. حالا این سنگ، بعضی میگه همونجا یک سنگ عادی بود، بعضی میگه این سنگ سنگ خاصی هست. این همون سنگ مخصوصی است که با موسی علیه السلام همراه بود، همون سنگی که لباس موسی را برد و گفت ثوبی الحجر ثوبی الحجر. بعد از اونجا هم سنگ را چند تا ضربه زد و اون سنگ را با خودش برداشت. والله اعلم. قرآن بالاخره مشخص نکرده، اما کلمه معرفه آورده، نگفته فقلنا اضرب بعصاک حجرا، یک سنگی را بزن. معلوم میشه الله تعیین کرد کدوم سنگ را، الحجر فرمود. لذا الله می فرماید و اذ استسقى موسی لقومه، زمانی که آب خواست، طلب آب کرد، استسقا کرد موسی برای قومش، از خدا آب خواست. فقلنا اضرب بعصاک الحجر، اجابت الهیه. این انعام هشتم هست الله تعالی در این سوره ذکر فرموده. ما به موسی گفتیم بزن به وسیله عصایت حجر الحجر، سنگ را الله تعالی مشخص فرمود. فانفجرت منه 12 عینا، پس جاری شد از آن سنگ 12 تا چشمه. 12 تا چشمه برای 12 تا قبیله تا با هم درگیر نشوند، آب هر یکی جدا باشد. قد علم كل اناس مشربهم، میدانست هر گروهی، هر دسته مشرب خودشان را. مشرب یعنی اون محل شرب و محل برداشت آب. عینا یشربون منه، که کدوم چشمه مال اونهاست تعیین کردن. به اونها گفتیم این آب، اون هم غذا، بخورید از این نعمت پروردگار که بدون زحمت مفت به شما میدهد، اما فساد نکنید. کلوا واشربوا،
ای قلنا مقدر است، ما به آنها گفتیم کلوا واشربوا من رزق الله، بخورید و بنوشید از این رزق و عطای الهی، ولا تعثوا فی الارض مفسدین، و نگردید در زمین خدا فساد کنان. تعثوا خودش گشتن همراه با فساد را میگه عثای یعثوا، ولی مفسدین حال مؤکده هست، تأکید میکنه اون معنای فسادی که در لا تعثوا هست. با فساد و با تمرد و سرکشی در زمین خدا نگردید، ولی اونها این نعمتها را استفاده میکردند و نافرمانی میکردند، فساد میکردند. و اذ قلتم یا موسی، این اشاره به اون جریانی هست که قبلا هم اشاره شد که اونها ناسپاسی کردند. و ما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم یظلمون، اونها بر ما ظلم نکردن، بر خود ظلم کردن. بر خود ظلم کردن همین بود که این نعمت غیبی پروردگار را که بسیار لذیذ بود و بسیار نعمت خوبی بود، همین من و سلوا، به این بسنده نکردن، به این اکتفا نکردن، چیزهای دون و پایین دیگری خواستند. الله تعالی این نعمت را از اونها گرفت. کفر نعمت از کفت بیرون کند، این همون کفر نعمته، ناسپاسی نعمته. و اذ قلتم یا موسی لن نصبر على طعام واحد، زمانی که ما گفتیم ای موسی، زمانی که شما گفتید ای موسی لن نصبر على طعام واحد، ما هرگز صبر نمی کنیم، تحمل نداریم بر یک نوع غذا، یک نوع طعام. غافل از این که اینجا اینها دارند، اینجا دارند عرض کنم که تنبیه میشند. این جزای نافرمانی و اباء از جهاد است، اینجا سرگردانم. باز هم خدای تعالی لطف کرده و به اینها چنین نعمت عنایت فرموده، اما اونها تنوع میخواهند، اونها عرض کنم که انواع دیگه میخواهند. لن نصبر علی طعام واحد، خب صبر نمی کنی چیکار کنم؟ فادع لنا ربک، دعا کن و بخوا برای ما از پروردگارت. یخرج لنا مما تنبت الارض، ربک اینجا گفته، معلوم میشه که خودشان هم میدونستن که چنان رابطه‌ای با رب ندارند و در مقابل احسانات رب چنان سپاسگزاری ندارند. به این خاطر موسی را میگن ربک. یخرج لنا مما تنبت الارض، بیرون کند برای ما و استخراج نماید از آنچه که میروید زمین. من بقلها، این من بقلها من بیانیه هست، بیان ما هست. من ما اون چیه که زمین میروید؟ من بقلها، از حبوبات زمین، سبزیجات زمین. و قثائها، قثاء میگویند خیار را، خیار مخصوص، خیار چنبر به اصطلاح. و فومها، و عرض کنم که از دانجات زمین به اصطلاح گندم زمین. و عدسها، عدسش. و بصلها، پیاز. منظور انواع سبزیجات و انواع حبوبات بود، چند تا را به عنوان نمونه ذکر کردند. موسی علیه السلام ابتدا تذکر داد که ای قوم، عقل شما کجا رفته؟ فهم و درک شما کجا رفته؟ قال موسی اتستبدلون الذی هو ادنا بالذی هو خیر، آیا شما تبدیل میکنید، عوض میکنید، جابجا میکنید اون چیزی که خیلی پایین تر است، دون هست، بالذی هو خیر، به اون چیزی که اون خیلی بهتره؟ شما از کجا به کجا دارید میرید؟ به قول معروف از عرش به فرش، از آسمان به زمین. چی داری میخواهید از خدا؟ شما را خدا چی داری میده، چه نعمتی؟ ولی اونها گفتن که نه، ما همین که گفتیم همین میخواهیم. کسی که بی ارزش باشه و نالایق باشه، لذا چیزی که مطابق ارزش او هست باید بهش داد، نباید چیزی بالاتر بهش داد. لذا معلوم میشه که اون چیزی که خدا بهشون داده
اینها ارزش اون را نمیدونستند، قدر اون را نمیدونستند. لذا موسی علیه السلام از طرف پروردگار فرمود به اونها و این دستور خداست، اهبطوا مصرا، فرود بیایید، یعنی برید پایین به شهری، برید وارد شهری بشید، فإن لکم ما سألتم، برای شماست اون چیزی که شما میخواهید. یعنی چیزی که شما میخواهید اونجا تو شهر هست، قریه هست، اونجا مردم هستن، زمین دارند، آب دارند، کشاورزی دارند، برید برای اونها مزدوری بکنید، برید برای اونها کار کنید، کشاورزی بکنید تا چیزی به شما بدند اونها. الله تعالی اینجا مفت بدون هیچی به شما میداد. الله میفرماید اینها با این ناسپاسی ذلت و خواری را برای خودشون خواستند و ضربت علیهم، زده شد بر اونها، یعنی از سوی خداوند تعیین شد بر اونها الذلت والمسکنه، ذلت و خواری. بعضی میگن ذلت این نتیجه دنیوی هست، مسکنه نتیجه اخروی هست. در این دنیا و در اون دنیا ذلت و خواری برای اونها ثبت شد. و باءوا بغضب من الله، این نتیجه اخروی هست. با این نافرمانی ها و با این ناشاکری ها اینها رجوع کردند و برگشتند به غضبی و خشمی از جانب الله عزوجل، یعنی مبغوض علیهم شدند یا مغضوب علیهم، هم غضب الله و هم خشم الله بر اونها. اینکه تفسیر میکنیم غیر المغضوب علیهم را به یهودی ها، خب یک دلیلش همینه، و باءوا بغضب من الله، اینها مغضوب علیهم هستند و غاضب الله است که بر اینها غضب فرموده. خب حال سوال این هست که این بدبختی و ذلت هم در دنیا و هم در آخرت چرا؟ مگر اینها بهترین ها نبودند؟ و انی فضلتکم علی العالمین، در اون زمان بهترین بودند و چه نعمتهای خدا بهشون داد. الله تعالی علت این بدبختی را ذکر می کند. انسان که پیغمبر زاده باشد و آقا زاده باشد و پیر زاده باشد به جایی نمی رسد. انسان باید با عمل کرد خوب خودش، اینا همه پیغمبر زاده، چندین پیغمبر از میان اینها مبعوث شد. وقتی که بغیر از بقیه پیغمبران که مبعوث شدند، میگویم بین موسی علیه السلام، الان موسی و هارون دو تا پیغمبر، بین موسی و یوسف علیه السلام 400 سال، تقریبا موسی بعد از 4 نسل به یوسف میرسد. یوسف فرزند اسحاق، فرزند یعقوب، فرزند اسحاق، فرزند ابراهیم، همه انبیاء اولوالعزم. معلوم میشه که اصالت و نسب انسان را نجات نمیده، عمل انسان را نجات میده. عمل اینجا خدای تعالی ذکر میفرماید که اینها عملشون خوب نبود، به این خاطر اینها در دنیا هم ذلیل شدند، در آخرت هم ذلیل. چرا؟ ذالک بانهم، این علت است، علت هست چرا خاری و ذلت و بدبختی در دنیا و در آخرت. ذالک بانهم کانوا یکفرون بآیات الله، این به سبب این است که آنها بودند کفر میکردند به آیات الهی. نسبت به آیات الهی هر آیه نازل میشد کفر میکردند، انکار میکردند یا سستی میکردند. و یقتلون النبیین بغیر الحق، دلیل دوم، اینها نبیین را به ناحق میکشتند، انبیاء الهی را، بعضی را آزار و اذیت و شکنجه، بعضی را به ناحق، مثل زکریا و یحیی، یرمیا و یسعیا. اینا پیامبرانی بودند که بنی اسرائیل اونها را شهید کرده بودند و چندین پیغمبر که ذکرشون نیامده. یقتلون النبیین معنیش اینه که خیلی از انبیاء اینها شهید کردند. خب ببینید اینجا دو تا از علت مغضوبیت اینها، دو چیز بیان شده. یکی
بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. کفر، خب کفر از کفر گناهی بدتر نیست. و دوم بدتر و بزرگتر این که کشتن انبیاء الهی، اینا گناهان بسیار بزرگی هستند و جنایتی در دنیا از این دو جنایت بزرگتر نمیتونه باشه. خب دلیلش چی بود؟ علتش چی بود؟ مگر اینها فرزندان انبیا نیستند؟ بهترین ها نبودند؟ اینا چیکار کردند که مرتکب این کبائر شدند؟ الله عزوجل اونطوری که در این آیه بیان می فرماید مداومت بر صغائر خیلی خطرناک است. این نکته مهمی هست که باید ما بهش توجه بکنیم. مداومت بر گناهان ولو اینکه صغائر باشه. الان گناه هست، صغیره و کبیره نسبت به هم دیگه. این گناه بسیار بزرگی هست، اما نسبت به اون گناه کوچکتره. مثلا زنا از کبائر است، اما نسبت به قتل نفس، کشتن یک انسان به ناحق، نسبت به شرک، خب این کوچکتره. پس همه گناهان کبائرن. بعضی علما معتقدن که این صغیر و کبیر نسبی هست نسبت به هم دیگه، و الا هر گناه نافرمانی خداست. ولی به هر حال اصرار بر گناهان معمولی تر، گناهان پایین تر، مداومت بر اونها، این باعث میشه که انسان روز به روز در گناه چی بکنه؟ پیشرفت. هر کاری که انسان استقامت بکنه پیشرفت میکنه. همونطور که بر حسنات شما استقامت بکنید، درس میخوانید، علم میخوانید، استقامت کنید، بخوانید، روز به روز علم شما بالا میره، آخر میشید علامت الدهر. از نظر عملی شما تقوا را پیشه بگیرید، کار خوب بکنید، بالاخره روز به روز انسان به پیش میره، آخر نیکی ها و حسنات بزرگی خدا بهش توفیق میده، آخر میشه از اولیاء الهی. هر چیزی که در دنیا انسان وقتی که از صفر شروع میکنه و کار میکنه کم کم آخر میشه یک سرمایه‌دار بسیار بزرگ. هر چیزی استقامت و ادامه انسان را به بالاترین قله اون چیز میرسانه. مداومت بر گناه همینطور است. حالا اینا پیغمبرزاده بودن، چی شد که کفر کردند؟ چی شد که انبیا را قتل کردند؟ الله دلیلش را میفرماید ذالک، این را بنویسی علت العله، او علت است، این علت العله است. چرا مغضوب علیهم شدند؟ چرا ذلت و خواری دنیا و آخرت نصیبشون شد؟ چون که اونها چی؟ اونها کفر میکردن، اونها انبیا را میکشتند. چرا کفر و انبیا را کشتند؟ ذالک بما عصوا و کانوا یعتدون. کانوا یعتدون میدونی ماضی استمراری هست، در این استمرار هست. این به سبب اینکه اونها نافرمانی میکردن، همیشه نافرمانی، همیشه عصیان، همیشه گناه. و کانوا یعتدون، و بودند اونها همیشه اعتدا میکردند، همیشه تجاوز میکردند، از حد و حدود میگذشتند. پس همیشه گناه، همیشه تعدی، همیشه عصیان و نافرمانی باعث میشه که انسان کم کم بره به گناه بزرگتر، آخر به کفر، آخر به قتل نفس. پس گناه معمولی را انسان معمولی ندانه، گناه کوچک را معمولی نشمارد. گناه هست. وقتی که انسان مرتکب اشتباه میشه سعی کنه زود عقب نشینی بکنه. بالخصوص عادت بر گناه بسیار خطرناک است. یکی عادت داره همیشه زبانش خلاف میگه، یکی عادت داره چشم چرانی میکنه، یکی عادت داره همیشه نمیدونم موسیقی گوش میکنه. لذا اینها را وقتی که انسان ادامه بده، اینها کم کم انسان را به جاهای بدتری میکشد. بر همین آیه تفسیر ابو السعود نوشته جرهم العصیان و التمادی فی العدوان الى ما ذکر من الكفر و قتل الانبیاء. چه چیزی باعث کفر و قتل الانبیاء شد؟ اونها را کشید
گناه و تمادی در عدوان یعنی تعدی را ادامه دادند. و کانوا یعتدون، جرهم العصیان یا عصیان و التمادی فی العدوان الى ما ذکر من الكفر و قتل الانبیاء، اینها باعث کفر و قتل انبیاء شد. فان الصغار الذنوب اذا دوم علیها ادت الى کبارها. علامه ابو سعود می فرماید گناهان کوچک وقتی که مداومت بشه بر اونها و همیشه انسان انجام بده، این باعث میشه که انسان مرتکب کبائر بشه. چنانچه در حسنات همینطوره، کما ان مداومت صغار الطاعات مؤدیه الى تحری کبارها. چنانچه کسی مداومت میکنه بر طاعات و حسنات معمولی، مثلا 2 رکعت نماز نافلی هست، مستحبی هست، همیشه انجام میده، این باعث میشه که توفیقات بسیار بزرگتری داشته باشه، کارهای بزرگ خدا ازش بگیره. پس این مسئله هست که باعث شد یهود از کجا به کجا برسند. خب حالا بعد از اینکه این انعامات را و کفر اونها را الله تعالی ذکر فرمود، در اینجا الله تعالی قاعده کلیه بیان می فرماید، اینکه اسمت یهودی باشه نجاتت بده، نه، مسیحی باشه یا مسلمان باشه یا اون دیگری باشه، اینها یا پیغمبر زادگی باعث نجات انسان بشه، نه، اون چیزی که انسان را نجات میده ایمان، عمل صالح. الله می فرماید ان الذين آمنوا، همانا آنهایی که ایمان آوردند، والذین هادوا، اون آمنو لقب امت محمدیه هست، مؤمن مسلم. والذین هادوا، آنهایی که یهودی شدن، این لقب امت موسویه هست. والنصارى، و آنهایی که نصرانی شدن، لقب امت عیسی است. والصابئین، و آنهایی که صابئین شدن، صابی بعضی میگن این لقب امت ابراهیم هست، این مشرکین مکه که خودشان را میگفتن، بعضی میگن نه، صابی به پیروان حضرت داود گفته میشه، یعنی این هر 3 بنی اسرائیلی هستند، هادو و النصارى و الصابئین، هر 3 بنی اسرائیل. در زمانی که مشرکین در مکه بودند، کسی اگر ایمان می آورد به رسول الله صلی الله علیه و سلم می گفتن صابی هست. صابی از نظر اونها کسی که از دین خارج شده. علی ای حال، حالا بعضی از اهل تفسیر میگن صابئین پیروان داود، بعضی میگن ابراهیم. حالا هر عنوانی، منظور اینه که هر عنوانی داشته باشی، اصل مدار نجات اینه، من آمن بالله والیوم الاخر، هر کسی ایمان به خدا یعنی به ذات و صفات الله ایمان داشته باشه و به روز معاد و قیامت ایمان داشته باشه و عمل صالحا و عمل صالح انجام بده، هم ایمان هم عمل صالح، فلهم اجرهم عند ربهم، برای آنان اصلا اجرشان نزد پروردگار، ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، هیچ خوفی بر آنان نیست و هیچ غمی نخواهند داشت. عنایت داشته باشید که این آیه 4 گروه را ذکر کرد، مؤمنین، یهود، نصارا، صابئین. از این 4 گروه هر کسی که ایمان درست، یعنی مدار نجات بر عنوان و نام نیست، هر کسی که ایمان درستی به خدا و روز آخرت داشته باشد او ناجی هست، اجرش را از خدا میگیرد، خوفی بر او و غمی نیست. از این آیه بعضی یک استدلال غلط میگیرن، اون را یادآوری بکنم. استدلال بر وحدت ادیان، یک اصطلاحی هست به نام وحدت ادیان، اون رئیس جمهور اسبق ما هم در یه سفری مطرح کرد، آقای احمدی نژاد، وقتی که در یکی از کشورهای یادم نیست رفت، اونجا وحدت ادیان را مطرح کرد.
در حالی که ما اعتقادی به وحدت ادیان به این معنی اصطلاحی نداریم. به این معنی وحدت ادیان گفته میشه که هر کسی پیرو یکی از ادیان آسمانی هست و بر همون دین خودش عمل بکند ناجی هست. مثلا یهودی بر دین موسی الان عمل بکند، مسیحی بر دین عیسی، تابع پیغمبری دیگه بر دین اون پیغمبر، و مسلمان بر دین محمد، او ناجی هست. ناجی هست معنیش اینه که اگر به رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان نیاورد کافیه، فقط به همون دین خودش عمل بکنه. در حالی که این مطلب غلطه. این مطلب خلاف اون چیزی که در قرآن و سنت هست. و آمنوا بما نزل علی محمد، شرط هست کسانی که ایمان بر کتاب محمد و بر آنچه که بر محمد نازل شده، یعنی به رسالت محمد صلی الله علیه و سلم ایمان بیاورند، اونها را الله تعالی گناهانشون را میبخشد، نجاتشون میده. کفر عنهم سیئاتهم و اصلح بالهم. شرط است. اینجا معنیش اینه با توجه به آیات و روایت های دیگر که من آمن بالله والیوم الاخر، ایمان به خدا. ایمان به خدا یعنی چه؟ یعنی هر چی که خدا میگوید به اون ایمان داشته باشیم. خدا میگه که این رسول من هست، این فرستاده من هست، این رسول خاتم هست، این برای همه عالمیان فرستاده شده. و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین الى کافة للناس بالحق بشیرا و نذیرا. وقتی که این را برای کافة الناس فرستادند، باید به این پیغمبر ایمان بیاورند. اگر به این پیغمبر ایمان نیاورند اونها ناجی نیستند. وحدت ادیان به این معنی درسته که ما همیشه میگیم که وحدت ادیان هست، یعنی تمام ادیان در اصول موحدند، مشترکند. چنانچه آیه میگه قل یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله. به این معنی همه انبیا بر توحید مشترک هستند، لذا همه انبیا متحدن، وحدت ادیان دارن، دینشون یکیه. اما وقتی که نبی خاتم آمد، نبی خاتم آمد دیگه بعد از اون ادیان منسوخن، اون ادیان باقی نماندن. بعضی ها بر اساس همین نظریه الان قصدن یا به صورت ندانسته میگوین پیامبر اسلام. دیدید در این اصطلاحات بالاخره بالخصوص عبارت های فارسی میگه پیامبر اسلام، یعنی این پیامبر مال فقط اسلام و مسلمانان است، بقیه خودشون پیامبر دارن، خودشون مستقلند. الان اونا پذیرفتن که پیامبر شما جدا هست، دین شما جدا هست، دین ما جدا هست، ما هر یکی بر دین خودمون. نخیر، تا زمانی که اینها به این پیامبر ایمان نیاورند مسلمان نیستند. دلیلش عرض کردم این آیات هم هست و در صحیح مسلم روایتی هست. این روایت صریح هست. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم می فرماید در کتاب الایمان مسلم است والذی نفس محمد بیده، سوگند به اون ذاتی که نفس محمد و جان محمد در دست او هست، لا یسمع بی احد من هذه الامه، هیچ کسی از این امت آخر الزمان سخن من را نمیشنود و آواز من را نمیشنود. من هذه الامه یهودی ولا نصرانی، اینجا تصریح است، چه یهودی باشد چه نصرانی باشد، ثم یموت، نمیشنود که بعدا میمیرد، ولا یؤمن بالذی ارسلت به الا کان من اصحاب النار، یعنی آواز من بشنود، دعوت من بشنود، بعدا بدون ایمان به من بمیرد. ثم یموت ولم یؤمن بالذی ارسلت به، ایمان نیاورد به اون پیامی که من با آن فرستاده شدم، الا کان من اصحاب النار، این جهنمی هست.
لازم است که باید به پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم به رسول خدا ایمان بیاورد. و دلیل عقلیش را عرض بکنم، این دلایل نقلی زیاد هستند. ببینید اجماع امت هست، ما اجماع مسلمانان کار داریم. اجماع مسلمانان، اجماع امت هست که دین اسلام ناسخ ادیان گذشته هست. دین اسلام ناسخ آخرین دین هست و پیامبر صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین هست، آخرین پیامبر هست. لذا دینش ناسخ ادیان گذشته و کتابش ناسخ کتب گذشته، پس اونها منسوخ هستند. ای مسلمانی که تو میگی وحدت ادیان، چطور عمل کردن بر دین منسوخ جایزه؟ چیزی که منسوخ شده آیا عمل بر اون جایزه؟ حلت شراب منسوخ شد یا نه؟ الان کسی بخورد بگه یک روزی جایز بود، خیلی چیزها حرام های دیگه چیز بود، یه روزی جایز بود. پس اگر در عمل به اونها نجات هست، پس چطور منسوخند؟ منسوخ نیستند. بنابراین این نظریه، این اعتقاد غلطی هست، اعتقاد باطلی هست که کسی بگه وحدت ادیان است، همه ادیان حق هستند. ما میگیم ادیان دیگه حق بودند، الان حق نیست، الان باطل هستند. یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه. اگر بخواید به احکام گذشته عمل کنید، خدا چه تعبیر میکنه؟ ولا تتبعوا خطوات الشیطان. بعضی میگویند از اهل تفسیر درباره عبدالله ابن سلام هست که گفت که من به بعضی از احکام طوری عمل میکنم که به هر دو دین عمل بشه. گوشت شتر را حلال میدانم اما نمیخورم، چون در دین یهودی ها نمیخوردند. جمعه را محترم میشمارم چون در اسلام است، اما شنبه را هم به هر دو عمل بشه. الله فرمود یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه ولا تتبعوا خطوات الشیطان. با وجودی که یه روز مشروع بود اون چیز، خدا خودش لازم کرده بود، اما الان که منسوخ شده بهش چی میگه؟ خطواتش شیطان. بنابراین به این معنی وحدت ادیان غلط است و باطل است. و اذ اخذنا میثاقکم، آیه را ترجمه نکردم. الله میفرما از اینها هر کسی که عمل صالح انجام بده، فلهم اجرهم عند ربهم، برای آنان اجر و پاداششان هست پیش پروردگارشان. ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، برای اونها هیچ خوفی نیست و نسبت به آینده هم اونها هیچ غمی نخواهند داشت. و اذ اخذنا میثاقکم، خب در وسط ما عرض کنم که انعامات گذشته را خداوند ذکر فرمود قبلا و ناسپاسی های اونها را در وسط الله تعالی یک قاعده کلی بیان فرمود. حالا دوباره ذکر خباثت های یهود، مفاسد یهود. یعنی شما یهود موجود ببینید پدران شما در طول تاریخ چه خیانت هایی کردند، شما نکنید. و اذ اخذنا میثاقکم، یه سوالی که همه جا این سوال مطرح است و اون سوال را یک جا جواب بدم، اینه که خب این یهود موجود که این کار را نکردند، اینا نکشتن انبیا را، اینها عرض کنم که عهد را نشکستند، چرا خدا اینها را خطاب میکنه؟ ببین اینها همیشه سنگ همون پدران را به سینه میزدند یا نه؟ افتخار به همون پدران میکردن یا نمیکردند؟ پس معلوم میشه که اینها بر امر اونها، بر کار اونها، عمل کرد اونها چی اند؟ راضی اند. پس وقتی که شما تایید میکنی گویا شما انجام دادید. و اذ اخذنا میثاقکم و رفعنا فوقکم الطور، وقتی ما پیمان را از شما گرفتیم و بالای سر شما کوه طور آوردیم، بالای سر شما کوه طور آوردیم. و تشریح میثاق، توضیح میثاق، چه میثاقی گرفت خدا از اونها؟ چه پیمانی؟ خذوا ما آتیناکم بقوه،
اون چیزی که ما به شما میدیم در تورات محکم بگیری، به قوه یعنی محکم، به تعلیم و تعلم و العمل، یاد بگیرید، یاد بدید، عمل کنید. واذکروا ما فیه لعلکم تتقون، یاد کنید اون احکامی در این هست تا که متقی بشید. لذا خدا پیمان گرفت از اونها که به تورات عمل کنند، اما اونها چی کار کردند؟ ثم تولیتم من بعد ذلك، شما اعراض کردید. حالا در رابطه با این آیه در آینده هم می آید که خدای تعالی کوه طور را بر اونها بلند کرد. و اذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا انه واقع بهم خذوا ما آتیناکم. کوه را از بیخ و از ریشه کندیم، بالای سرشون قرار دادیم. مطلب اولی که میخوام اینجا عرض بکنم اینه که این بلند کردن کوه به معنی حقیقی، به معنی مجازی نیست. به معنی حقیقی به این معنی که واقعا کوه طور را الله بلند کرد. بعضی میگند، بعضی از متجددین چون سعی میکنند که هر آیه را و مفهوم هر آیه را با عقل تطبیق بدند، با این عقل کوچولو و ناقص، میگن چطور ممکنه کوه را بلند بکنه؟ میگه این کنایه از چیه؟ از فشار است، یعنی بر اونها فشار آوردیم. شما در اصطلاح خودتون وقتی که فشاری بر شما باشه میگه فلان مثلا مثل کوهی بر من سنگینی میکرد. یعنی چه؟ یعنی بر من خیلی فشار وارد میکرد. پس بعضی همین گفتن که این کنایه از چی هست؟ از فشار است. این غلطه. ببینید جمهور مفسرین معتقدند این به معنی حقیقی. وقتی که آیه در قرآن باشه و معنی حقیقیش ممکن باشه، چرا به سوی معنی مجازی بریم؟ آیا خدای عزوجل قدرت نداره؟ تمام آیات دیگه میخوانیم اونجا، چه آیات دیگری، چه معجزات دیگری، اون وقت باید همه اینها را بگیم مجازی. این که از سنگ 12 تا چشمه به معنی مجازیه، این که نمیدونم من نسلوا ناظر شو به معنی مجازیه، اونجا هم یک توجیه بیاری. این آیات الهی هستن که خدا داره نشان میده. زمانی انسان به سوی معنی مجازی میره که معنی حقیقی چیه؟ ممکن نباشه. مثلا در یک عبارتی باشه که پادشاه کور آورد سر مردم قرار داد. خب هر کس میتونه پادشاه کجا و این قدرت کجا؟ اونجا میگیم که یعنی بر مردم فشار آورد. ولی اینجا نه. اینجا الله تعالی خودش ذکر میفرماید ما بلند کردیم، اخذنا میثاقکم و رفعنا فوقکم الطور، بالای سر شما کوه طور را بلند کردیم. خب این کجا بود؟ در چه زمانی بود؟ این واقعه بالاخره خدای تعالی واقعات را جدا میکنه، چون هر یکی یک مورد جداگانه ای هست، یک نعمت جداگانه ای هست و یک ناشکری جداگانه ای هست. و الا این جریان ادامه همون جریانی که شما خواندید، تورات را بعد از این که خدای عزوجل برای اونها نازل کرد، موسی علیه السلام بعد از اون 40 شب تورات را آورد، اونها باور نکردند. موسی علیه السلام گفت نماینده هایتون را بفرستید. 70 نفر به عنوان نماینده و نخبه فرستادند. اینها رفتن کلام خدا را شنیدند. اینها باز هم گفتن که لن نؤمن حتی نر الله جهرتا. باز فاخذتکم الصاعقه، صاعقه اینها را گرفت. بعد موسی دعا کرد، اینا خوب شدند، زنده شدند، برگشتند پیش قوم. اینجا که پیش قوم آمدند، در آیات بعدی می آید که یسمعون کلام الله یحرفونه، کلام خدا را شنیدند و تغییر دادند. یحرفون کلام الله من بعد ما عقلوه، تغییر دادند. چه تغییر دادند؟ اهل تفسیر نوشتن، گفتن که بله خداوند تایید کرد که تورات کتاب من است، ولی گفت
از آن جایی که اعمال شاق و مشکل هستن اختیار دارید، به هر دستوری از دستوراتش عمل کردید بکنید، نکردید نکنید، به شما اختیار داده. بنی اسرائیل گفت پس وقتی که اختیار داده موسی از توان ما خارج است، ما نمیتونیم. این دروغی بود که اونها گفتند. وقتی که این گفتند الله عزوجل تور را بلند کرد و آورد بر سرشان، گفت عمل میکنید یا نه؟ وقتی که دیدن کوه تور بالای سر قرار گرفته همه تسلیم شدن، به سجده افتادند، گفتند ما از این به بعد عمل میکنیم. اقرار کردند، خداوند تور را دور کرد از اونها. بعد از اون هم خوب عمل نکردند. در ادامه در همین سوره میخوانیم که به بعضی که آسانتر بود عمل میکردن، به بعضی دیگه عمل نمیکردن. افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض. این عرض کنم که اون واقعی هست که این آیه به اون اشاره میکند. مطلب دیگر اینجا بنده خدمت شما عرض بکنم که از اینجا سوء برداشت میشه، اون اینه که آیا این جبر در دین نیست؟ مگر این نیست که لا اکراه فی الدین، در دین اکراهی نیست، اجباری نیست. خب این اجبار است و خدای تعالی عرض کنم که چندین جا فرموده هر کی میخواد ایمان بیاره، هر کی میخواد ایمان نیاره. فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر. عرض به خدمت شما که ایمان جبری بله نداریم، درست نیست. هیچ کسی، هیچ پیغمبری، هیچ انسانی را برای ایمان آوردن مجبور نکرده شمشیر بالای سرش بگیرد که باید ایمان بیاورد. اما اگر دقت بفرمایید اینجا بحث ایمان نیست. اونها ایمان آورده بودند با خوشی، با رضایت خودشان، بدون اکراه. حالا که وارد چارچوب ایمان شد، وارد مجموعه ایمانی شدند، حالا باید عمل بکنند. باید چیکار بکنند؟ عمل بکنند. هر کسی برای ورود به هر مجموعه اختیار دارد، اما وقتی که به اون مجموعه رفت و وارد شد، گفت من هم جز این مجموعه قرار بدید، بعد از اون لازم هست که قوانین اونجا را چی بکند؟ رعایت بکند. شما بچه‌تون را به یک از کنن که مجموعه آموزشی، به یک مهد کودک، به یک آموزشگاه اختیار داری، میبری ثبت نام میکنی یا نمیکنی. اما وقتی بردی ثبت نام کردی، تمام قوانینش را باید رعایت بکنی. اونجا دیگه اجبار میشه. رفتنت با اختیار است، ولی بعد از اون لباس فرمی که میگه باید برایش بخری، اون نوعی از کنم که موها، شکل ظاهری، ساعت درسی، روزهای آمدن، روزهای تعطیل باید رعایت بکنی. اگر نکنی تخلف مجبوری. شما که میخواهید وارد پادگان بشید اختیار داری برای سربازی، اما وقتی که رفتی باید قوانین اونجا را رعایت بکنی. نمیتونی با این لباس عادی بشی، باید با لباس نظامی باشی. نمیتونی موهای بلند داشته باشی، اونجا باید دستورات اونها را چی بکنی؟ اجرا بکنی. این قانون دنیاست. هر مجموعه‌ای باشه، هر سازمانی برای خودش یک قوانین داره. ورود اختیاری، اما وقتی که با اختیار خودت وارد شدی، بعد از اون عمل مجبوری. قوانین اونجا. این کشورهایی که شما گاهی وارد اون کشورها میشید، رفتن شما به این کشورها چی؟ آزاده، اما هر کشوری برای خودش قانونی داره. شما نمیتونی فلان کشور غربی برید بگید چون در کشور ما رانندگی از سمت راست میشه ما اونجا همین کار میکنیم. نه، اونجا باید از قوانین اونجا تبعیت. اگر نکردی تخلف جریمه میشی، زندان میشی و غیره. پس این اجبار، این اکراه نیست، این قانونه. خدای عزوجل به اونها گفته بود که به موسی ایمان، هر کسی که ایمان بیاره باید به تورات عمل بکنه.
هر کسی که به رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان بیاره باید به قرآن عمل بکنه، بعد از اون لازم هست و این اختیاری نیست. اون لا اکراه فی الدین به معنی چیه؟ دخول دینه. من همیشه برای اینکه عزیزان بیشتر بفهمن اینجا یک لطیفه تعریف میکنم در همین موضع که میگویند در زمان یکی از خلفا خلیفه یک دوستی داشت، دوستش مسیحی بود، رفت و آمد داشتند، نشست و برخاست داشتند. این خلیفه آدم زرنگی بود. اون دوستش یک روزی گفت که من خیلی از اسلام متأثرم و از عادات شما مسلمانان، اخلاق شما، عبادات شما دوست دارم، اما یه چیزی مانع است که من اسلام را قبول نمی کنم. گفت چیه؟ گفت که بحث شراب هست، مشروبه. شما هر مسلمانی که مشروب میخورد 80 ضرب شلاق میزنید، من معتاد شراب هستم، نمیتونم ترک بکنم، به این خاطر من مسلمان نمیشم. او گفت این کاری نداره، بالاخره تو رفیق منی، دوست منی، ما با هم میسازیم، میتونیم این را نادیده بگیریم، تو مسلمان شو، این که کاری نداره. او وقتی که از اون طرف مطمئن شد آماده کرد خودش را مسلمان شد، کلمه اسلام را به زبان آورد و قبول کرد. بعد از این که قبول کرد حالا دیگه مطمئن بود که میتونه شراب بخوره، مسلمان هم بشه. بعدا اون خلیفه گفت ببین من در احکام اسلامی اختیاراتی ندارم، این جرأت را من نه پدرم نداره که ما بالاخره دستورات خدا را تغییر بدیم و بتونیم جابجا بکنیم، من نمیتونم کاری برات بکنم. حالا اگر شراب بخوری 80 ضربه شلاق میزنن تو را، اگر برگردی مرتدی تو را میکشن، دیگه باید قتل بشی. او دیگه اینجا مونده بود چیکار بکنه، بالاخره ماند همونطور. منظور اینه که آمدن با چی بود؟ با اختیار بود. حالا که با اختیار آمدی باید مجبوری که به قوانینش عمل کنی. لذا این از همون قبیل است. الله می فرماید که ما به آنها گفتیم که خذوا ما آتیناکم بقوه واذکروا ما فیه لعلکم تتقون، آنچه که در احکامی که در این تورات هست یاد کنید و عمل کنید تا که تتقون، تا پرهیزگار بشید، یا اینکه لعلکم تتقون عقاب الله، از عذاب خدا دور بشید، اجتناب کنید. اما ثم تولیتم من بعد ذلك، بعد از این شما برگشتید ای یهودی ها، از این چی؟ برگشتید، پشت دادید. الله می فرماید، اهل تفسیر می گویند که با وجود این یهودی ها خوب عمل نکردند، خداوند عذابشون نداد، این لطف خدا بود. از این آیه معلوم میشه خدا تعالی عذابشون نداد. فلولا فضل الله علیکم و رحمته، اگر فضل الله نبود بر شما و رحمت الله نبود، لکنتم من الخاسرین، البته حتما شما از زیانکاران دنیا و آخرت می شدید. اما خدا بر شما فضل کرد و شما را عذاب نداد. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت، خباثت دیگر از خباثت ها و حیله دیگر از حیله بازی های یهودی، مکر و حیله بازی. حیله بازی بسیار خطرناک است. برای قرار دادن حرام به صورت حلال حیله درست میگه. مردم امروز خیلی بلد شدند حیله ها را. آدم میترسه که خدای تعالی همین عذابهایی که بر اقوام گذشته آورد، این عذابها را برای قوم ما نیاره. خیلی ها هستند که احکام صریح را تغییر میدن، مثلا ربا را با یک حیله میخوان چی بکنند؟ جایز قرار بدند. با یک
به اصطلاح خودشون کلاه شرعی جا به جا بکنند. خیلی خطرناک است، با خدا نمیشه حیله بازی کرد. حالا حیله اینها چی بود؟ اینم گروهی از یهودی ها، اما اونطوری که اهل تفسیر میگن در زمان موسی نبودند، اینها در زمان داوود علیه السلام بودند. یه شهر بود در کناره دریا به نام ایله. اینا در شهر ایله بودند و درآمدشون میدونی کسانی که ساحل نشینند و در کناره دریا هستند بیشتر درآمدشون از دریا و از ماهی هست. اینها ماهیگیر بودند و ارتزاقشون از این طریق بود. روز شنبه برای اونها روز محترمی بود، روز مقدسی بود. برای ما مسلمانان روز جمعه هست، اما ما که ممنوع هستیم در روز جمعه فقط از ساعتی که اذان گفته میشه. یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعه، ندا و اذان آمد فاسعوا الى ذکر الله و ذروا البیع، داد و ستد و معامله را باید ترک بکنیم. متاسفانه در همه بلاد مسلمانان الان بازار جمعه یا جمعه بازار هست. هیچ برای مردم پروایی نیست که در ساعت جمعه خرید و فروش میکنه. حداقل ما معتقدیم این معامله، این داد و ستد برای انسان ضرر داره، برای دنیای انسان و برای همین معامله هم ضرر داره، برای آخرت انسان هم ضرر داره. خدا وقتی که صراحتا میگه در این ساعت، مثل یهود خداوند بر ما احکام شاقه نازل نکرده که از صبح جمعه تا غروب جمعه تا شب جمعه ممنوع باشه، بلکه الله تعالی می فرماید که نماز که تمام شد فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله، متصل بعد از نماز برو معامله بکن. ما از این من فضل الله همیشه استدلال میگیریم، میگیم چون به خاطر نماز جمعه ترک کرد، دستور خدا را اجرا کرد، بعد از نماز جمعه اگر کسی نیاز داره بره مغازهش را باز بکنه، خدا بر او فضل میکنه، خدا به او منفعت چند برابر میده، چون فرموده وابتغوا من فضل الله. اما واذکروا الله کثیرا هم هست. علی ای حال اینها حیله بازی کردند. اینها در روز شنبه مثل ما در اون ساعت خاصی ممنوع نبودند، از صبح شنبه تا شب ممنوع بودند از شکار کردن. الله عزوجل امتحانشون کرد، همونطور که تجار ما احیانا در امتحان قرار میگیرن. روزهای دیگه مشتری نیست ولی در جمعه بازار خیلی مشتری زیاد میاد، معامله خوب میشه، چند برابر روزهای جمعه. بعضی هم میگن در یک روز جمعه به اندازه 5 روز دیگه ما معامله میکنیم. بالاخره این امتحان الهی است. اونا در روز شنبه که ممنوع بودن میدیدن ماهی اینقدر فراوانه، سر آبه، شرعا قرآن گفته یعنی چه؟ روی آب ماهی ها اینطور با دست میتونی بگیری، اما و یوم لا یثبتون لا تأتیهم کذالک نبلوهم. الله میفرماید روزی که شنبه نبود ماهی نمی آمد، ما امتحانشون کردیم، البته امتحان به سبب تمردها و فسق و فجوری گذشته. کذالک نبلوهم بما كانوا یفسقون. پس خدا امتحان کرد. اینها تاب نیاوردن، ماهی ها را می دیدند دهانشون پر آب می شد. اینها با خود حیله درست کردند. اینها حوضچه های در کنار دریا، الان این حیله را مفسرین گفتند، الان به این شکل بود یا شکل دیگه بود. بالاخره حوضچه ها را درست کردند کنار دریا و از دریا یک کانالی به سمت حوضچه ها. روزهای دیگه بسته بود اون کانال، روز شنبه باز می کردند که آب می رفت اون حوضچه، آب می رفت داخل اون چیزی تهلابی که درست کرده بودند.
و وقتی که آب میرفت ماهی هم میرفت، پر ماهی میشد، میبستن درش را، میگفتن ما شکار نمی کنیم، میرفتن خونه هایشون. فردا می آمدن یک شنبه دیگه ماهی بیچاره اسیر بود اونجا، ماهی را میگرفتند. لذا الله تعالی برای این اونها را به عذاب گرفتار کرد. اینجا 3 گروه شدن. یک گروهی گفت که این قومی که خدا اینها را نفرین کرده و لعنت کرده، ما نمیتونیم اینها را هدایت کنیم. با اونها کار نداشتند، خودشون هم شکار نمیکردند. اما یک قوم دیگه گفت نه، ما باید جلو اینها را بگیریم. این گروه وسطی گفت لما تعظون قوما الله مهلكهم و معذبهم. بالاخره اینا گفتن که شما چرا اینا را واعظ میکنی؟ واعظ برای اینها فایده نداره، اینها باید در عذاب خدا گرفتار بشند. ولی اونها گفتن معذرتاً، ما باید پیش خدا فردا عذری داشته باشیم، خدا به ما بگه شما چرا نگفتید. علی ای حال یک گروه تبلیغ میکرد، یک گروه سکوت بود ولی گناه نمیکرد، یک گروه مرتکب شده بود. الله تعالی اونها را به تبدیل به میمون کرد، قرده، مسخ شدند. اما چطور تبدیل به میمون شدند؟ بعضی میپرسن این میمونهای امروزی همون نسل نخیر. خدای تعالی این میمونها را، این حیوانات را از قبل درست کرده بود، اما اون انسانها را تبدیل به شکلشون را به شکل میمون قرار داد. و بعد هر قومی را که خدا مسخ میکنه و شکلش را تغییر میده، او زنده نمیماند، تا 3 روز زنده میماند، حد اکثر بعد میمیرد. مسیحیانی که خنزیر شدن هم تا 3 روز، یهودی هم تا 3 روز. الله تعالی در این آیه اینو بیان میفرماید ولقد علمتم الذین اعتدوا منکم فی السبت. خباثت دوم، همانا شما میدانید آنهایی که اعتدوا تعدی کردند از شما، منکم فی السبت در روز شنبه، به اصطیاد الحیتان، ماهی شکار کردند. فقلنا لهم كونوا قردة خاسئین، ما به اونها گفتیم شما بشید میمون ذلیل. میمون ذلیل به چه معنا؟ آیا حقیقتا میمون شدن یا نه؟ به معنای ذلت و خواری است. تبدیل به میمون نشدن ولی مثل میمون خوار شدن. ظاهر القرآن انهم مسخوا قردة على الحقیقه. ظاهر قرآن میگه حقیقتا اینا مسخ شدند. و على ذلك جمهور المفسرین و هو الصحیح، صحیح همینه، جمهور همینه میگه. ولم یعیشوا اکثر من 3 ایام. روح المانی بعد از این از 3 روز بیشتر زنده نماندند. اما الله میفرماید فجعلناها نکالا لما بین یدیها و ما خلفها و موعظة للمتقین. ما قرار دادیم این عذاب را، این عذابی که بر بنی اسرائیل آمد، قرار دادیم نکالا یعنی عبرتی. ببین باید امروز هم هر کسی که از خدا میترسد عبرت بگیرد. خدا گفته عبرتی لما بین یدیها، برای اون انسانهایی که اون زمان بودند. ما بین یدیها ممن قرب منها، اونایی که نزدیک اونها بودند، در همون زمان خودشون بودند. و ما خلفها، برای اونهایی که پشت سر اونها بودند، یعنی من جاء بعدهم. بحر المحیط گفته انسانهایی که بعد از اونها آمدن، برای اونها هم باید عبرت باشه و بالخصوص برای متقین موعظه باشه. و موعظة للمتقین ای المستفیدین من الآیات. کسی که از خدا میترسه باید این عذاب و انواع این نوع عذاب ها برایشون موعظه‌ای باشه، درس بگیرند و هرگز به سمت حیله و حیله بازی نروند، به طرف گناه، معاصی و حتی شبهات نروند. متقین پرهیز میکنن، دوری میکنن. و اذ قال موسی لقومه،
ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقره. خداوند عزوجل خباثت دیگر از خباثت های یهود را ذکر می کند. ببینید دو تا داستان هستند، دو تا قصه هستند. حالا بیشتر مفسران میگه این در واقع یکی هست، ولی ترتیبی که در قرآن بیان شده از نظر وقوع برعکسه. دقت بفرمایید، در اول رکوع هست و اذ قتلتم نفسا فادارأتم. شما یک نفر را کشتید، به گردن هم دیگه انداختید. یک نفر کشته شد، هر یکی میگه فلانی قاتله فلانی قاتله. بعداً خدا دستور داد که گاوی بکشند. لذا این از قال موسی لقومه ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقره، مفسرین عامه مفسرین میگه این بعداً شد. اول و اذ قتلتم نفسا فادارأتم شد. این یک قول هست. من بر اساس این قول داستان را تعریف میکنم که یک نفری از بنی اسرائیل، اسمهای مختلفی گفتند، انسان به این نامها نمیتونه اعتماد بکنه، راعیل یا راعیل یا چیزی دیگه. خلاصه این کشته شد، پسر عمویش او را کشت، چون که دیگه وارثی نداشت، این باید از او ارث می برد. بعضی میگه عموی بود، برادرزاده او را کشت. حالا ای حال مسئله ارث بود. او را کشت و بعدا اشک تمساح ریخت، گفت که برادر من کشتند، عموی من کشتند، و افراد دیگری را که احتمال می رفت اونا کشته باشن به ناحق متهم کرد. اونا زدن به سر و کله که ما اصلا از این قتل خبر نداریم. خلاصه این اون متهم بکن، اون این متهم بکن، تا اینکه به موسی علیه السلام قضیه را برده. این در زمان موسی بود. موسی علیه السلام را خداوند دستور داد شما گاوی بکشید. گاوی را بکشید و از این گاو یک تکه گوشت بزنید به اون میت، به اون جسد مرده، او زنده میشه، خودش قاتل خودش را معرفی میکند. موسی دستور داد که گاو را بکشند. بنی اسرائیل گفت چه گاوی باشد؟ سوال کرد. هرچی بیشتر سوال میکردند شرایط سخت‌تر بود. اگر از همون ابتدا گاوی میکشتند، هر گاوی میکشتند کفایت میکرد، ولی خودشون بر خود سخت گرفتند، خدا هم بر اونها سخت کرد. فشددوا علی انفسهم فشدد الله علیهم. خب طول کشید. در این واقعات میاد 40 سال طول کشید. 40 سال طول کشید تا این گاو را پیدا کردن با همون مواصفاتی که خدا گفته بود و این گاو را بکشند. وقتی که این گاو را کشتند، زدند به همون میت، به اون جنازه، اون گفت قاتل من فلانی هست و دوباره رفت مرد. حالا فلانی همون وارثش بود، مؤاخذه شد. بعضی که اکثر میگویند داستان به همین شکله، اما بعضی از محققین که بعداً آمدند میگه این جور در نمیاد. یه جنازه ای را 40 سال بگذارند، در این 40 سال چی میماند از او؟ اون خودش خراب میشه، خاک میشه. لذا بعضی دیگه میگویند که احتمالاً داستان به این صورت بوده. خدای تعالی دستور داده به بنی اسرائیل که گاوی بکشند. دستور داده به بنی اسرائیل که گاوی بکشند. این گاو را گفتن چطور بکشیم؟ به خاطر چی دستور دادن گاو را بکشند؟
چون محبت گاو در دل اونها جای گرفته بود. و اشرب فی قلوبهم العجل بکفرهم، در دلشون گوساله را دوست داشتند. خدا میخواست که از دلشون خارج بشه محبت گاو. خدا فرمود که گاوی بکشید. اونا اول گفتن موسی مسخره میکنی، گفت نه اعوذ بالله ان اکون من الجاهلین. بکشید. چه گاوی؟ این گاو اون گاو. بالاخره تا سالها طول کشید. این زمانی که گاو را کشتند، در همین زمان اون اتفاق دوم پیش آمد. لذا ترتیب درسته. اول دستور دادن گاو را بکشند، بعدن اون اتفاق پیش آمد. اون اتفاق که پیش آمد، خدای عزوجل دستور داد که حالا این مرده که مرده هست، شما تکه از گوشت همین گاو بزنید به او تا او زنده بشه. او زنده شد و قاتل خودش را معرفی کرد. خب اینو بعضی گفتن. ببینید اولا اون قصه اول را که گفتم که گاو را کشید تا قاتل معلوم بشه، علامه ابن کثیر گفته الظاهر انها مأخوذة من کتب بنی اسرائیل. ظاهر اینه که این داستان از کتب بنی اسرائیل درست شده، نقل شده، و اون چیزی که در کتابهای بنی اسرائیل است نقلش و روایتش اشکالی ندارد. و هی مما یجوز نقلها، نقلش جایزه، ولكن لا تصدق ولا تکذب. رسول الله همین فرمود که هرچی از بنی اسرائیل نقل می کنید نه تصدیق کنید و نه تکذیب. فلهذا لا يعتمد عليها الا ما وافق الحق عندنا. لذا نمیشه اعتماد کرد مگر اون چیزی که موافق حق باشد. اما علامه آلوسی رحمه الله می فرماید که قصه به اون صورت نیست که اول فرد کشته شد بعدن گفتند گاوی بکشید. چرا؟ وقیل انه یجوز ان یکون ترتیب نزولها على موسی على حسب تلاوتها. میگه امکان داره که این داستان که بر موسی پیش آمد و در زمان موسی اتفاق افتاد، به همین ترتیبی که ما در قرآن میخوانیم به همین ترتیب اتفاق افتاد. یعنی اول دستور کشتن گاو به ان یأمرهم الله تعالی بذبح البقره، خدا دستور داد گاو را بکشید. ثم یقع القتل، بعدن اون قتل اتفاق افتاد بضرب بعض، فیؤمر بضرب بعض، دستور دادن که بخشی از این گاو را بزنید به او تا او چی بشه؟ زنده بشه. حالا چرا گاو؟ علامه نصفی هم نوشته، علامه اندلسی هم نوشته قیل انما امروا بذبح البقره دون غیرها من البهائم. خدا گفت گاوی بکشید نه چارپای دیگر، لانها افضل قرابینهم، بهترین قربانی های اونها گاو بود، و دیگه ولعبادتهم العجل، گوساله را اونها عبادت کردن. فاراد الله ان یهون معبودهم عندهم، خدا خواست اون معبودی که در دلهای اونها هنوز عظمتی داشت چکار بکند؟ اون را اهانت بکنه. یعنی خداوند عزوجل میخواست که اون جایگاهی که در دلها داشت اون را بشکند. بحر المحیط نوشته انما اختص البقر من سائر الحيوانات لانهم كانوا يعظمون البقر ويعبدونها من دون الله. گاو را احترام میگذاشتم. خب پس این نظر بعضی دیگر از محققین هست، اما نظر شیخ بزرگوار ما باز هم متفاوت است. در بسیاری جاها شیخ نظرش متفاوت حتی با جمهور، ولی انصافا دلایلش قوی هستند. انسان وقتی که دلایل را نگاه میکنه بر اساس این نظرات، میداند که به ذهن منشیند، به دل منشیند که اون چه که شیخ میگه حق. شیخ میفرماید تقریبا مثل همین محققین اما با اندکی تفاوت، میفرماید که این داستان گاو قبلا اتفاق افتاد.
این چیزی دیگه هست. اون داستان کشتن مردک اون چیزی دیگه هست. اینا اصلا با هم دیگه ربطی ندارن. این یک داستان دیگه هست، اون یک داستان دیگه هست. چرا این دوتا رو با هم ربط میدید؟ اینجا خدای تعالی دستور داد که گاوی بکشند. چرا؟ به خاطر اینکه گاو اهانت بشه، گاو ذلیل بشه، چون معبودی بود. خدای تعالی میخواست که این معبود را در دلهای اونها هم بکشد. در دل هنوز عظمت بود، لذا خداوند دستور داد گاو بکشید و گاو را کشتند. اما اون مسئله قتل اصلا با این ارتباطی نداره. به چه دلیل؟ چون که با کلمه از شروع شده. ببین دلایل شیخ را گوش کنید. میفرماید هر جا و از هست معلوم میشه که این داستان با گذشته فرقی نداره، این یک جریان مستقلی هست، جریان جداگانه ای هست. دوم، چطور ممکنه که یک مرده را بذارن 40 سال بدون گور و کفن؟ تا 40 سال ممکن نیست. سوم، ببینید از یک طرف شما میگید دستور دادن که گاو را، بر اساس این نظر محققین میگم، از یک طرف دستور دادن که گاو را چیکار کنند؟ اهانت کنند، تا اون تقدسی که در دلها دارد اون تقدس از بین بره. خب گاو کشته شد، از بین رفت. حالا که اون تقدس از بین رفت، دوباره اون کسی که کشته میشه به وسیله گاو را زنده بکنن. تقدس و کرامت گاو ثابت شد یا نشد؟ گاوی که مرده را زنده میکنه پس باید عبادتش کرد. متوجه میشی؟ لذا شیخ میفرماید که پس اگر بگیم که گاو و گوشت گاو سبب شد اون دوباره زنده بشه، پس اون اهانت نشد، اون تقدس از بین نرفت. خب شما سوال میکنی پس اون آیه را چی کار میکنی که خدا میفرماید فقل نضربوه ببعضها؟ چون بقیه تمام مفسرین اینطور تفسیر میکنن. ما گفتیم این میت را بزنید ببعضها، ببعض البقر. شیخ میگه نه، اصلا با اون داستان تمام شد و رفت. اینجا بحث است و این قتلتم نفسا فدارعتم. نفس مؤنث هست یا نیست؟ لذا فقل نضربوه ببعضها، ای اضربوا القتیل ببعض النفس. بدنش را با هم دیگه بزنید اون زنده میشه. خدا میخواست اون قتل را نمایان کنه و قاتل را رسوا بکنه، بحث گاو نیست. لذا ما گفتیم که اضربوا القتیل ببعض النفس، بحث گاو اینجا اصلا مطرح نشه. این نظر شیخ هست با دلایلش. لذا الله می فرماید و اذ قال موسی لقومه، زمانی که موسی گفت به قومش ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقره، همانا الله شما را امر می کند، دستور میده اینکه بکشید گاو. بقرتن نکره هست، یک گاوی چون اینجا بقرتن آمده، در حدیث شریف هم هست، قول ابن عباس یا حدیث مرفوع است. الان قال ابن عباس معروفه لو ذبحوا ای بقرة ارادوا لاجزأتهم. هر گاوی که اونها اراده میکردند و میکشتند کفایتشو میکرد، ولكن شددوا على انفسهم فشدد الله تعالی علیهم روح المانی. خودشون سخت گرفتند. لذا خدا فرمود ان تذبحوا بقره. اونها ابتدا گفتن موسی با ما شوخی میکنی، مسخره میکنی؟ قالوا اتتخذنا هزوا، آیا ما را به بعد مسخره گرفتی؟ قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلین، پناه به خدا از اینکه من از جاهلان باشم، از نادانان باشم. وقتی که فهمیدن جدیه گفتن خب موسی از پروردگار بخوا نوع گاو را برای ما مشخص کند. قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي،
بخواه از ربت، گفتم بخواه از ربت برای ما بیان کنم ماهیه چه نوع گاوی باشد. تفسیر جلالینش ماهیه از نظر سن، ماهیه ای سنها، سنش چی باشد، گاو پیری یا گوساله‌ای یا میانه‌ای. قال انه یقول انها بقرة، این جواب استفسار اول است. موسی گفت همانا اون رب میگه انها بقرة، همانا آنگاوی باشد که لا فارض، نه پیر باشد. الفارض اسم للمسنه، مسنه التي انقطع ولادها، اینقدر پیر شده که دیگه گوساله نمیاره. ولا بکر، خیلی جوان هم نباشه، بلکه عوان بین ذلك، متوسط بین این، بین پیری و جوانی. فافعلوا ما تؤمرون، انجام بدید اون چیزی که امر شدی از خدا، دیگه بیشتر معطل نکنید، برید انجام بدید. اما سوالات بنی اسرائیل قطع نمیشه. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، خوب سنش را گفتی، رنگش را هم بگو، از رب بخواه که بیان بفرمای رنگش چی باشد. حالا کم کم سختر میکنند، خدا هم میگه پس سختر. قال انه یقول انها بقرة صفراء، همانا پروردگار میگه گاو زردی باشه. میدونی که گاو زرد کمیابه هست، ولی کمیابه. فاقع لونها، بعضی هستند که زردن یک تکه، زردن یک تکه دیگه یا سفیده یا قهوه‌ایه، اما نه، این فاقع اللون، خالص باشه رنگش، چنان باشد که تسر الناظرین، بینندگان را و تماشا کنندگان را شاد کند، یعنی انسان از رنگش خوشش بیاد، کیف کند، شاد کند، رنگ زیبایی داشته باشه. بعضی اهل تفسیر را دیدم که نوشته که الله تعالی چون میخواد گاو را چی بکند، اهانت بکند و گاو را در دلهای اونها کوچک بکند، کم کم وقتی میپرسن شرایط به همون گاو به شکل گاو چی میشه، سامری میشه. سامری اون گوساله را از چی درست کرد؟ از زیورالات، از تلاجات. اون رنگش زرد و طلا رنگش زرده، نه طلایی. دیگه خدای تعالی همون رنگ را میگه تا همون در ذهن باشد که اون را سوزاندن، این را هم بکشند. خب قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، باز هم کفایت نمیکنه. خب این رنگ مشخص شد، سن مشخص شد، اما گاو، انواع گاو متفاوته. بعضی گاوها هستند که کار میکنند سر زمین. حالا اینجا یکی از اهل تفسیر اعتراض کرده که اون که کار میکنه گاو نر است، کارگر ما بهش میگیم، گاو نر است. اینجا بقرتون آمده. ایشون در جواب نوشته که بقرتون به هر دو اطلاق میشه، به نر و ماده اطلاق میشه، این جنس است. بالاخره کارگر باشه، گاوی باشه که با گله گاوها باشه، گاوی باشه که جلوی خانه باشه، از این جهت چه نوع گاوی باشه. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، بیان بفرمایید چی باشد. ان البقره تشابه علينا، گاو بر ما بالاخره مشتبه هست، امرش زیاد هست. و انا ان شاء الله لمهتدون، اگر خدا بخواد ما به اون سمت، به گاوی که خدا دستور میده خوب راهنمایی میشیم و انجام میدیم. ان شاء الله که گفتن بعضی میگوین توفیق شد، و الا تا قیامت نمیتونستند. برکت نام الله. قال انه یقول انها بقرة، گفت همانا پروردگار میگه اون گاوی باشد که لا ذلول، یعنی کاری نباشد، کارگر نباشد که تثیر الارض، زمین را شخم بزند. ولا تسقی الحرث، از اون گاوها نباشد که بر چرخ چا بستند و زمین را آب میده. مسلمت لا شیة فیها، گاو سالمی باشد، عیبی در اون نباشد. لا شیة فیها یعنی لا عیب فیها، هیچ عیبی نباشد. مسلمت یعنی بریئة من العیوب، هیچ عیبی داشته نباشد. گاو خوب، سالم، تندرست، جلوی خانه، کار نکرده،
قالوا الان جئت بالحق، گفتن الان حق را آوردی، یعنی حق را بازگو کردی، ای اظهرت حقیقت ما امرنا به. فذبحوها وما كادوا يفعلون، این را کشتن، این گاو را، اما وما كادوا يفعلون، نزدیک نبود این کار را بکنن، نمیخواستن بکنن، ولی بالاخره خدا توفیقشون داد. به چه دلیل توانستن؟ به خاطر اینکه خدا خواست. اونا گفتن ان شاء الله، اگر خدا بخواد، خدا خواست اون گاو را کشتن. الان میگوین اینم از داستان ها هست، بیشتر از اسرائیلیات گرفته شده، نمیشه تصدیق کرد و نمیشه تکذیب کرد. میگن که بچه ها یتیمی بودند، چنین گاوی اونها داشتند، کل سرمایشون همون گاو بود. خدا تعالی میخواست همون نشانیه را الله داد، میخواست به وسیله همین گاو اونها را به مال و متاعی برساند. لذا اینها بعد از اینکه جستجو کرده، این گاو پیش همون بچه های یتیم بود، سرپرستشون گفت نمیدم این گاو را، تا اینکه به اندازه پوست اون گاو یا پری پوست اون گاو جواهر دادند، جمع کردند، به همون مقدار دادند، اونها هم به نوایی رسیدند، اونها هم وضعشون خوب شد از این. والله اعلم. و اذ قتلتم نفسا فادارأتم فیها، یکی دیگر از خباثت ها. حالا ما بر اساس تقریر شیخ این را جدا میکنیم. زمانی که شما کشتید یه نفسی را، یه انسانی را، فادارأتم فیها، بر همدیگه و به گردن همدیگه انداختید در آن. تدارع میگویند از خود دفع کردن و دور کردن و به گردن دیگری انداختن. لذا خدای تعالی میفرماد در آن نفس، در آن قتل به گردن همدیگه انداختید، در حالی که الله عزوجل اون جریان را ظاهر می کند. والله مخرج ما کنتم تعملون، مخرج یعنی مظهر لا محالته، بدون شک خدا ظاهر می کند اون چیزی که شما مخفی می کردید. شما این جنایت را انجام دادید و کار را مخفی کردید، خدا ظاهرش می کنه. چطور خدا ظاهرش کرد؟ فقلنا اضربوه ببعضها، ما گفتیم بزنید اون را، اضربوه یعنی همین قتیل را، همین نفس را، همین فرد را، ببعضها، ببعض النفس، یعنی بدنش را با هم دیگه تماس بدید، به هم دیگه بزنید. چطور زنده شد و معرفی کرد. از این جریان خدای تعالی جمله معترضه بیان میفرماید، استدلال میفرماید بر اثبات قیامت. كذلك يحيي الله الموتى، الله عزوجل اینگونه مرده ها را زنده می کند. و یریکم آیاته، و آیات و نظائر قدرت خودش را به شما نشان میده. لعلکم تعقلون، این حکمت ارائه آیات است تا اینکه شما بفهمید، تا اینکه شما درک کنید، عقلا متوجه بشید که همه امور به دست الله عزوجل هست. اما خداوند تعالی سرزنش می‌فرماید ای بنی اسرائیل، بعد از این همه آیات و بعد از این همه معجزاتی که خدا به پیغمبرش داد و به شما نشان داد، باز هم دل شما نرم نشد، دل شما تکان نخورد. الله تعالی انتظار دارد بندگان من وقتی یک آیه از آیات مرا میبینند قلباً متأثر بشند، دلشون تکان بخوره. ما وقتی که آیات بزرگی از آیات تکوینی را میبینیم، زمین آسمان باید قلب ما تکان بخورد. یا گاهی اتفاقی میفته، همین زلزله ها آیات هستند، سیل ها آیات هستند، سونامی ها آیات هستند، باید دل نرم بشه. اما وقتی که خدای تعالی یک انسانی را گمراه بکنه، دلش نرم نمیشه، دلش سنگ میشه، سختتر میشه. عذاب وقتی که میاد، عذاب آیه از آیات هست، باید دل نرم بشه. الله میفرمه فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعوا،
عذاب ما میاد چرا تضرع نمی کنند؟ چرا گریه نمی کنند؟ چرا دلهایشون نر نمیشه؟ ولکن قست قلوبهم. این دلیل عذاب خداست. به جای نرم شدن دلشون سنگتر و سختتر میشه. باید گریه بکنیم. آیات را میبینیم، معجزات را میبینیم، باید گریه‌مون بیاید. سبحان الله، این چه قدرتی هست. اما الله میفرماید این بنی اسرائیل از همین قبیل بودند. ثم قست قلوبکم من بعد ذلك، سپس دلهای شما سخت شد، سنگ شد بعد از این. فهی کالحجارة او اشد قسوة، این دلها مثل سنگ شد یا از سنگ هم سختتر. اشد قسوة. آیا چیزی داریم که از سنگ سختتر باشه؟ بله، خیلی چیزها هست از سنگ سختتر و محکمتر، مثل فولاد از سنگ چیه؟ سختتر هست. و بعد الله تعالی اینجا از نرمی سنگ بیان میکنه. حالا این ضرب المثلی است، به سنگ مثال بیان میکنه. سنگ سخته، ولی مثل شما انسانهای بی ایمان که دل شما اینقدر سخت، اینقدر سخت نیست. دلائل نرمی سنگ را خدا سه دلیل بیان میفرماید. و ان من الحجارة لما يتفجر منه الانهار، همانا بعضی از سنگ ها هستند، البته اونهایی که منفجر میشه از اون نهرها، یعنی جاری میشه با شدت و با کثرت. انفجار جریان با شدت و سرعت را میگویند. ببین معنای این آیه این هست، المعنى ان الحجارة تتأثر و تنفعل. سنگ ها متأثر میشه، منفعل میشه، اثر را میپذیرد، ولی دل اینها اثر را نمیپذیرد. و قلوب هؤلاء لا تتأثر ولا تنفعل عن امر الله. حالا سنگ ها، خیلی سنگ ها هستند که از دل اون سنگ ها آب میاد. چاه زمزم میگویند که از طرف حجر الاسود یک سنگی هست، این آب از اون سنگ فواره میزند. اینقدر این آب زیاده که چندین هزار سال گذشته از زمان ابراهیم و اسماعیل تا الان، چندین هزار سال گذشته و این آب ذره کم نشده. بیشتر میشه، کمتر نمیشه. اونم کجا؟ در یک وادی که اونجا دیگه چاه نیست، اونجا دیگه آب نیست، در وادی لم یزرع مکه. پس ببینید از ته سنگ نهری جاری هست، از ته سنگ جوی جاری هست. یا همین سنگی که شما امروز خواندید موسی علیه السلام با عصا زد، از اون فجرت منه 12 عینا. معلوم میشه که سنگ اونطوری که معروف است سخت نیست. و ان منها لما یشقق فیخرج منه الماء. بعضی از سنگ ها هستن که اینطور ظاهرا آبی توشون نیست، ولی اگر بشکنند، شق بشن، میبینیم از ته سنگ آب خارج میشه. این دلیل هست. ببینید این مطلب را بعضی مسخره میکنند، بعضی که خدا ناباور هستند و قرآن را باور ندارن مسخره میکنند. ولی خدمت شما بگم که جمادات شعور دارند، جمادات شعور دارند، بر اساس همون شعورشان حب و بغض هم دارند. مگر رسول الله صلی الله علیه و سلم نمی فرماید احد جبل یحبنا و نحبه؟ کوی احد کوی هست که او ما را دوست داره، ما او را دوست داریم. اون شعوری که الله در او گذاشته و الله بهتر میداند هست. حالا امروز دانشمندها درباره بعضی چیزها به نتیجه رسیدند، ما معتقدیم فردا درباره سنگ هم به همین عقیده میرسند. اما بعضی چیزها مثل درخت و بوته و اینا به این نتیجه رسیدن که اینا چی دارند؟
شعور دارند. اینها از صداها متأثر میشند، از آوازها متأثر میشند. بعضی از همین بوته ها هستند، گل ها هستند که وقتی که قرآن خوانده میشه یا اذان گفته میشه باز میشند و اونها بسیار عرض کنم که شاداب میشند، خوشحال میشند. گویا بسیاری از عرض کردم دانشمندان، کسانی که تحقیق میکنن، اونا به این نتیجه رسیدن که اینها شعور دارند. فردا به شعور سنگها و جمادات دیگه هم میرسند. لذا اینها این کار میکنند. الله میفرماید بعضی از اینها هستند که شکافته میشه از دل سنگ. همین دلیل چی هست؟ اونجا آب هست. و این منها لما یهبط من خشیت الله. بعضی از این سنگ هستن که میفته از خوف خدا. خب بعضی میگن نه، اونی که میفته چون که کوه هست و اونجا شیب هست، به خاطر شیب میفته. درسته به خاطر شیب میفته، ولی همین تکانی که میخوره، این تکان رو به چه دلیل میخوره؟ تکان میخوره بعدا شیب هست میفته. این دلیلش خشیت الهی هست، خوف الهی هست. لذا الله عزوجل میفرماید این وضعیت سنگ ها هست. اما شما انسان ها، شما یهودی ها که از آیات الهی متأثر نمیشید، منفعل نمیشید و شما بر کفرتان اصرار میکنید، شما از اینها سنگترید، سختترید و محکمترید و اعمال شما را بدانید که خدای عزوجل تحت نظر دارد. و ما الله بغافل عما تعملون. این وعیدی هست بر بدعملی اونها، بر مفاسد اونها. الله غافل نیست از آنچه که شما انجام میدهید. فیجازیکم حسب اعمالکم. بر اساس اعمال الله عزوجل شما را به کیفر اعمالتون میرساند، به جزای اعمالتون میرساند. خدای تعالی غافل نیست. لذا شما ادامه بدید فسق را، کفر را، سنگدلی را، سختی را و اون وقت نتیجهش را هم میبینید. در آیاتی که گذشت هم ذکر انعامات الهی و احسانات پروردگار بر بنی اسرائیل ذکر شد و هم مفاسد اونها، خباثت های اونها و تمردهای مختلفی که در زمانهای متفاوت و مختلف انجام دادند. بعد از این الله تعالی خطاب می فرماید به مسلمانانی که در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم بودند و خیلی علاقمند بودند به ایمان یهود، به ایمان نصارا، به ایمان اهل کتاب. خداوند می فرماید اینها وقتی که اسلافشان اونگونه عمل کردند، اون همه خیانت کردند، اون همه جنایت کردند و در مقابل پروردگار و نعمتهای پروردگار اون همه ناشاکری کردند، حالا شما انتظار دارید که به شما ایمان بیاورند، به کتاب شما، به رسول شما، در حالی که درباره رسول الله صلی الله علیه وسلم آنچه که هست در کتابهای اونها تحریف کردند، اونها تغییر دادند، جابجا کردند. لذا اشاره به این هست که در اکثر اینها هیچ امید خیری نیست، هیچ انتظاری از اینها نیست. از این آیه افتطمعون تا سر رکوع خداوند عزوجل چند نوع از یهودی ها را ذکر می فرماید بر اساس برداشتی که شیخ رحمه الله دارد.
میفرمایند که 5 گروه از اینجا در اینجا ذکر میشه. از اینجا تا رکوع یهودی ها را به 5 دسته میفرماید، 5 گروه میفرماید. 1 احبار و رهبان، علما و دراویش اونها. 2 منافقین یهود که در زمان رسول الله بودند، ظاهرشون یک چیز، باطنشون یک چیز. استهزار دارید که اکثر یهود که منافقین از یهودی ها بودند. 3 آدم های بی سواد و جاهل و امی یهود، اونایی که هیچ خواندن و نوشتن بلد نبودند و هیچ چیزی نمیدونستند، فقط یک سری آرزوهای پوچ و تخیلات فاسدی داشتند، اونها را خدا ذکر می‌فرماید. 4 علماء محرف، علمایی که تحریف کردند، علمایی که دستکاری کردند، اونها را خدا ذکر می‌فرماید. 5 صاحبزاده ها و آغازاده های یهود را، اونهایی که خودشون را بزرگزاده می‌دانستند و انبیا زاده می‌دانستند و یک سری انتظاراتی در خودشون اونها می‌دیدند، برای خودشون قائل بودند. الله تعالی همه اینها را ذکر می‌فرماید و حکم هر یک. اول احبار و رهبان، الله می‌فرماید افتطمعون ان یؤمنوا لکم، آیا شما طمع دارید و شما انتظار دارید که به شما ایمان بیاورند؟ وقد كان فریق منهم یسمعون کلام الله، همان گروهی از آنان بودند، از همین یهود، که کلام خدا را میشنیدند. ثم یحرفونه من بعد ما عقلوه، سپس اون را تحریف کردند بعد از اینکه درک کردند، فهمیدند و هم یعلمون، میدانستند که چه کار اشتباهی میکنند، چه گناه بزرگی میکنند. ببین مراد از این قد کان فریق منهم کی هست؟ اکثر علما میفرمایند مراد علما احبار و رهبان زمان رسول الله است. امام رازی نوشته المراد بالفریق من کان فی زمن محمد صلی الله علیه وسلم، کسانی که در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم بودند، اینها مراد هستند. اینها تحریف می کردند کتاب خدا را، یعنی تورات را. تحریفی که یهودی ها می کردند 2 نوع تحریف، یکی تحریف لفظی، یکی معنوی. الفاظ را جا به جا می کردند، چنانچه در آیات بعد می خوانیم. و تحریف معنوی زیاد بود. تحریف معنوی مثلا می گفتن اینجا این معنی مراد نیست، این معنی مراده، اینجا معنی مجازه، اینجا معنی کنایه است، اینجا ظاهر مراد نیست، باطن مراده. از این قبیل. و این رو هم عنایت داشته باشید که در قرآن کریم تحریف لفظی ممکن نیست. انشاءالله اتفاق نمیفته، نه اتفاق افتاده و نه اتفاق میفته. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. خداوند وعده حفظ فرموده، اما خیلی ها سعی کردند که تحریف معنوی بکنند. بعضی ها تحریف معنوی کردند، یعنی اون چی که مراد الله عزوجل است میگه نه این آیه این ظاهرش، این آیه باطنی دارد، معنی اصلی و معنی حقیقی اینه. به این صورت قرآن را بعضی ها
از نظر معنا تحریف میکنند که با توضیح و با تلاش علمای حق تحریف اینها ناکام میشه، اهداف اینها به جایی نمیرسد. مثلا خیلی ها هستند میگویند که مراد از اینکه عبادت نکنید عبادت ممنوع هست، من دون الله را غیر خدا را عبادت مراد، دعا مراد نیست، فریاد زدن مراد نیست، دعا جایزه. یا مثلا من دون الله مراد بتها هستند، مراد از من دون الله اولیاء الله که نیستند. از این نوع تحریفات و مردم را فریب میدهند که به مردم بگویند اگر شما اولیاء الله را صدا زدید، اولیاء الله را عبادت کردید، سجده کردید، اشکالی نداره، برای بت مشکل داره. این نوع تحریفات معنوی بعضی ها می کنند ولی به جایی نمی رسد. خب پس اینجا خدای عزوجل گروه اول را که علما و دراویش یهودی هستند فرمود تحریف می کنند کلام الله را. و عرض کردم از نگاه امام رازی مراد از عرض کنم که فریق منهم همین علما و احبار و رهبانی که در زمان محمد صلی الله علیه و سلم بودند هستند. اما یک مطلبی بنده قبلا خدمت شما عرض کردم از قول بانی الخیرات مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت الله علیه که ایشون معتقد است قرآن مجید فقط کلام الله هست، بقیه کتابها کلام الله نیستند، کتاب الله هستند، کتب الله هستند. تورات کتاب خداست، خداوند عزوجل صحیفه ها را به موسی علیه السلام تحویل دادند، لذا کلام الله نیست. خب این اشکال اینجا می آید که یسمعون کلام الله، کلام خدا را تغییر می دهند، یعنی تورات را. مولانا نانوتوی رحمت الله علیه می فرماید مراد از کلام الله اینجا تورات نیست که بگوییم تورات. اگر تورات باشد مجازن گفته شده، چون کتاب الله که هست مجازن کلام خدا است. اما منظور از کلام الله چی هست؟ ایشون میفرمایند که یک گروهی که گفتند ما تورات را قبول نداریم که کتاب خدا باشد، موسی علیه السلام برد اونها را که کلام خدا را بشنوند، در تور برد، اونها کلام خدا را شنیدند، همون که گفتند ما باید ببینیم که خدا صاعقه زد به اونها. بعدن وقتی که زنده شدن آمدن اینجا تحریف کردند. این تحریف مراده. گفتم بله کلام تورات کتاب خدا هست، حالا همون کلام را، اما خدا به ما گفت که هر حکمی که احساس میکنید سخت میتونید عمل نکنید. این تحریف کلام الله بود. پس منظور از کلام الله چیه؟ همون کلام الله که اونها با گوشهای خودشون شنیدند. این را مولانا نانوتوی میفرماید و میفرماید که دلیل و قرینه همینه که وقد کان فریق منهم، یک گروه از اینها بودن، همون یک گروه که رفتن، همون 70 نفر که رفتن. لذا ایشان میفرمایند که اطلاق کلام الله بر کلام واقعی خدا اونجا شده، اطلاق کلام الله بر تورات نشده. اونها کلام خدا را شنیدند، آمدن چی کردند؟ تحریف کردند. این نظر مولانا هست و ایشون معتقد است که یکی از دلائل برتری قرآن مجید بر بقیه کتابهای آسمانی اینه که همه کتب الله هستند، قرآن هم کتاب الله است، اما قرآن علاوه از کتاب الله چیه؟ کلام الله است، هم کلام الله است. خداوند مستقیما سخن گفتند، صحبت فرمودند. دیگه کتابها تعبیر بعینه مال الله عزوجل نیست، امکان داره که خدای تعالی القا کرده، فرشته تعبیر کرده برای پیغمبر،
یا در دل پیغمبر القا فرموده و پیغمبر خودش تعبیر کرده. تعبیر مال خدا نه، اما اینجا تعبیر عیناً مال خداست در قرآن مجید. پس اگر به مولانا اشکال بشه و گفته بشه که خب قرآن را تورات را خدا گفته کلام الله، میگه مراد از این تورات نیست. مراد از این چی هست؟ همون کلامی که الله تعالی در طور با نخبگان بنی اسرائیل فرمودن او مراد است. لذا میفرما وقد کان فریق منهم، یک گروهی از بنی اسرائیل بودند. یعنی ببینی بزرگان اینها چه تعریفی میکردن. مستقیم کلام خدا را میشنود، یسمعون کلام الله، بلا واسطه کلام خدا را میشنوند. ثم یحرفونه، بعدا تحریف میکنند. من بعد ما عقلوه، بعد از اینکه میفهمند که کلام خدا را دارند دستکاری میکنه و هم یعلمون، میدانند که چه غلطی دارن میکنند. ببینی پس بنده هم این اضافه بکنم که از دلایل مولانا معلوم میشه که دلایل قوی هستند. چون اینجا بحث تحریف تورات اگر باشه دوباره در همین صفحه میخوانیم فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیهم ثم یقولون، اونجا بحث تحریف تورات آمد. پس اون تحریف تورات، این تحریف کلام خداست، اون سخنی که الله تعالی با اون نخبگان و نمایندگان فرمود. خب این جماعت اول. جماعت اول چه کسانی بودند؟ کسانی که احبار و رهبان، کسانی که کلام خدا را شنیدند و جا به جا کردند. جماعت دوم جماعت منافقین، کسانی که در زمان رسول الله بودند. و اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا، هرگاه ملاقات میکنم با آنهایی که ایمان آوردند میگویم ما ایمان آوردیم. استحضار دارید که یهودی ها قبل از بعثت رسول الله و قبل از اسلام در مدینه زندگی میکردند. با اوس و خزرج، قبایل اوس و خزرج حلیف بودند، هم پیمان بودند. لذا بعد از اینکه رسول الله آمد، این منافقینی که بظاهر ایمان آورده بودن برای دلخوش کردن اون هم پیمانان خودشون، اون اوس و خزرج که اوس و خزرجی ها ایمان آورده بودند، وقتی که با اونها با اون مسلمانان برخورد میکردند اظهار ایمان میکردند. یعنی شما حلفای ما ایمان آوردیم، ما هم ایمان آوردیم. این به این معنی است. و اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا، وقتی که ملاقات میکنن با کسانی که ایمان آوردن میگویند ما ایمان آوردیم. اما وقتی که با هم دیگه تنها میشدند، پیش ملاها و آخوندهای خودشون میرفتند، اونها اینا را سرزنش میکردند، عتاب میکردند، میگفتند چقدر شما ساده اید، دیوانه اید، شما چرا حرف دلتون را به مسلمانان میگید؟ چون اینا چی میگفتن؟ میگفتن ما هم ایمان آوردیم چون ذکر این پیامبر در کتاب ما آمده، در کتاب ما بشارتش آمده. اونا میگفتن که شما میرید اعتراف داری میکنید، شما داری پیش اونها اقرار میکنید چیزی که تو کتابهای شماست. فردا همین اقرار شما برای شما بلای جانی میشه، فردا پیش خدا بر علیه شما حجت میگیرند، میگوین خدایا اینا خودشون گفتن که تو کتاب ما آمده. نکنید، اعتراف نکنید، تا اینکه بر علیه شما در محضر خداوند در قیامت اینها مستمسکی داشته نباشند، حجتی داشته نباشند. این از حماقت ملاها و سرکردگای اونهاست. الله تعالی می فرماید خب اگر شما به مسلمانان نگویید، اقرار نکنید، مگه خدا خودش نمیداند؟ خدا مگه ظاهر و مخفی شما را نمیداند؟ عیان و نهان شما را نمیداند؟ اون چیزی که در کتابهای شماست و اون چیزی که شما کتمان میکنید خدا خبر ندارد؟ شما نگویید، ولی خدا علم دارد. علم خدا فردا بر علیه شما چی میشه؟ حجت میشه. لذا الله تعالی حماقت این مسلمان چی را میگفتن؟ حماقت این نوع
از ملاهایشون را. و اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا، هرگاه که آنها ملاقات میکنند با آنهایی که ایمان آوردند میگویند قالوا آمنا، ما ایمان آوردیم. و اذا خلا بعضهم الى بعض، هر وقتی که خلوت میکردن منافقین یهود بعضی پیش بعضی، یعنی پیش علمایشان، قالوا، علماء یهود میگفتند اتحدثونهم بما فتح الله علیکم، آیا شما مسلمانان را خبر میدهید، با آنها سخن میگویید؟ تحدیث، سخن گفتن، خبر میدهید. تفسیر روح المعانی نوشته تخبرون المؤمنین بما بین الله لكم خاصة من نعت محمد صلی الله علیه وسلم، آیا شما به مؤمنین خبر میدهید چیزی که خدا از تعریفات محمد در کتاب شما کرده؟ اتحدثونهم بما فتح الله علیکم، آیا شما با اونها سخن میگویید، به اونها خبر میدهید آنچه که خدا ظاهر کرده بر شما، بیان کرده. فتح به معنی ظاهر کردن و بیان کردن است. لیحاجوکم به عند ربکم، تا اینکه حجت بگیرند بر علیه شما، استدلال بگیرند در نزد پروردگار، چه در دنیا چه در آخرت. فردا اینا بر علیه خود شما از اعترافات شما دلیل بگیرند. افلا تعقلون، آیا شما عقل نداری؟ بر علیه خودتون داری اقرار میکنید، بر علیه خودتون حجت و دلیل درست میکنید. الله تعالی پاسخ میده، جواب میده. الله تعالی این حماقت ملاهای اونها را نشاندهی میفرماید. اولا یعلمون ان الله یعلم ما یسرون و ما یعلنون، آیا نمیدانند این یهودی های احمق نمیدانند ان الله یعلم ما یسرون، همانا الله میداند آن چیزی که آنها مخفی میکنند، و ما یعلنون، آنچه که آنها علنی میکنند، ظاهر میکنند. اگر مسلمان نمیداند، ولی خدا که عالم الغیب است از ظاهر و باطن میداند. پس این گروه دوم از منافقین یهود که پیش مسلمانان یک چیز میگفتن، پیش ملاهای خودشون یک چیز میگفتن. گروه سوم، گروه امی، گروه بی سواد، ناخوان، اینا هیچی بلد نبودند، سواد نداشتند، ولی یه سری آرزوهای پوچ، یک سری انتظارات بیجا داشتند. فکر میکردند که ما مستقیم به بهشت میریم. چرا؟ چون ما پیغمبرزاده ایم، ما بالاخره یهودی هستیم. اینها را اینطور فریب داده بودند که همین که فقط نام یهودیت بر شما باشد بخشوده میشوید. امروز همین میگن به مسیحیان، بیشتر تبلیغات دارند که هر کسی که به عیسی ایمان داشته باشه، منظور ما به عیسی ایمان داریم، ولی او ایمانی که اونها میگن فرزند خدا بداند و از عیسی حاجت بخواهد، هر گناهی بکند، همین نسبت کافیه، همین نسبتی که داشته باش. خیلی از مسلمان ها همین تبلیغات سوء را دارند، میگویند که همین نسبت کافیه. ما مثلا فلان جا بیعت بکنیم، از فلان نسل هستیم، ما از سادات هستیم، اولاد پیغمبر، همین نسبت برای نجات کافیه. نه خیر، نسبت انسان را تنها نجات نمیده، باید انسان در مسیر حق باشد. لذا الله عزوجل گروه سوم از این یهودی ها را ذکر می فرماید. و منهم امیون، بعضی از همین یهود امی هستند، بی سواد هستند، ناخوان هستند. لا یعلمون الکتاب الا امانیه، آنها کتاب را بلد نیستند، تورات بلد نیستند،
مگر امانی یعنی اکاذیب، یک سری دروغ های به اونها گفته شده. امانی یک سری آرزوهای پوچ که به اونها گفته شده. امانیشون چی هست؟ علامه اندلسی در بحر المحیط میگه و امانیهم ان الله یعفو عنهم و یرحمهم. اون آرزوهاشون اینه که خدا معافشون میکنه، خدا بر اونها رحم میکنه، ولا یؤاخذهم بخطایاهم، خدا به خاطر خطاها اونها را مؤاخذه نمیکنه. چرا؟ چون که و ان آباءهم الانبیاء یشفعون لهم، پدرانشان که انبیا هستند شفاعت میکنند. این امانی هست، این آرزوهای پوچ هست. مثل اون چیزی که عرض کردم در بعضی از مسلمان نماها هست، فکر میکنند که اگر ما فلان جا مرید بشیم دیگه همین نسبت برای ما کافی است، از این سلسله هستی، پشتت میگه گرمه، اصلا نماز نخون. خیلی از زمین هایی که بیعت کردن نماز نمیخونند، میگه ما پشتمون گرم هست، همین بیعتی که ما داریم کفایت میکنن. اینا خرافات. همون طوری که حضرت رسول صلی الله علیه و سلم فرمود بسیاری از خرافات و عادات یهود وجب به وجب در دین ما هم میاد و قرار بگیره. شاه ولی الله رحمه الله میفرماید تمام این گروه هایی که در قرآن هستند به نوعی بعضی از صفاتشون در امت ما هست، اما ما غافلیم، بیخبریم. لذا وقتی که این مواصفات را در قرآن میخوانیم، این ویژگی های اونها را میخوانیم، صفات اونها را میخوانیم، مقدار خودمون را هم مطالعه بکنیم که وقتی ما دوچار مرض نباشیم، ما چنین آرزوهای پوچ و بی اساسی داشته نباشیم، ما مثل یهود نباشیم که هیچ عمل نکنیم، هیچ کاری نکنیم، بگیم به خاطر فلان نسبت خدا ما را میبخشه، به خاطر فلان پشت خدا ما را میبخشه. نه، الله می فرماید لا یعلمون الکتاب الا امانی، اینها از کتاب هیچی نمیدانند مگر یک سری آرزوهای پوچ. و اینهم الا یظنون، نیستن آنها مگر گمان میکنن. اینجا ظن به معنای تخیلات بیهوده و فاسد است، یعنی یک سری تخیلاتی دارند. اون تخیلات، اون آرزوها، اون آرمانها هیچ وقت اینها را نجات نمیده. این جماعت سوم، گروه سوم از یهودی ها. گروه چهارم محرفین هستند، کسانی که تحریف میکردند، تورات را دستکاری میکردند. خدمت شما عرض کردم تحریف دو نوع بود، یکی تحریف لفظی، یکی تحریف معنوی. بعضی کلمات را جابجا میکردند چون جای تحریف نبود، اما بعضی کلمات که معروف بودن جرأت نمی کردن. بسیاری جاها قرآن به اونها میگه که بیاری تورات را بخونید، فتلوها این کنتم صادقین، بیای بخونید اگر راست میگید. خیر جهات تو تورات نمیتونن دستکاری بکنن، معنای اشتباهی ذکر میکردن، تفسیر اشتباهی ذکر میکردن، و بسیاری جاها الفاظ را هم جابجا میکردن. خلاصه هر دو نوع تحریف است. امروز نسخه های بایبل یا تورات، انجیل، اینا که در دستشون هست، خود ملاهای یهود و خود کشیش ها اقرار دارند اینکه ما چندین نسخه داریم. نسخه هایشون یکی نیست، معروف مال انجیل 4 تا نسخه هست. این نسخه ها خیلی با هم دیگه تفاوت دارند. اما قرآن مجید همونطور که وعده حفاظتش آمده، قرآن مجید نسخهش یکیه. همین قرآنی که در مکه خونده میشه در چین همین قرآن است، در آفریقا همین قرآن، یک حرفش فرق نمیکنه. لهجه ها گاهی متفاوت هستند، به همین خاطر قرائت های مختلفی است، ولی حرف هیچ فرقی نمیکنه. کلمات، جملات، تمام دنیا یک نسخه هست، اما اونها نه. چرا؟ اونها
دستخوش تحریف شدند؟ به همین دلیل که علمایشون خیانت کردند. بعد از پیغمبران کسانی آمدن که خیانت کردند، اما در این دین بعد از رسول الله صلی الله علیه وسلم، چون خدا قرار بود این دین را تا قیامت داشته باشه، بعد از رسول الله چنان انسانهای وفادار و شاگردان وفاداری الله انتخاب فرمود که اونها با جان و دل از این دین و از این کلام چی کردند؟ محافظت کردند. لذا الله می فرماید فویل للذین یکتبون الکتاب، ویل و هلاکت برای آنهایی که کتاب را می نویسند به ایدیهم، با دستهای خودشان، ثم یقولون هذا من عند الله، سپس میگویند این از جانب خداست. همون کلام محرف و کلام مختلق و ساخته شده را میگن هذا من عند الله. چرا؟ لیشتروا به ثمنا قلیلا، تا به وسیله این خریداری بکنن، بخرن پول اندکی برای خودشون. بیشتر تحریفات در جهت منافع شخصی بود، بیشتر تحریفات. الان فرصت ما کم هست این را باز کنم توضیح بدم. همیشه شما این نکته را دقت بکنید، خرافاتی که درست شده، این خرافات خلاصه میشه عرض کنم به منافع شخصی. هر تحریفی اینطور هست. کسانی که بنده عرض کردم در این دین تحریف معنوی مردم کردند، یعنی تفسیر کردن قرآن را به چیزی دیگه، الفاظ نتونستن جابجا کنند. علمای حق همیشه اون خرافات را، اون تحریفات را، اون تفسیرهای عرض کنم که اجتهادی را نشاندهی کردند، رد کردند. ولی همیشه هدف یهودی ها لذات و شهوات بوده، شکم بوده. علماء محرفین و کسانی که دین فروش بودن هدفشون شکم بوده. شما حالا نگاه کنید در همین مناطق ما در گذشته خرافاتی بود، الان الحمدلله اینها کمتر شدند، علما مبارزه کردند، جمع شد. همه این خرافات خلاصه میشد به سفره. مثلا کسی میمرد، هنوزم بعضی جا هست، چیزهایی درست کرده بودند که بالاخره خلاصه این چیزها و خلاصه این عادات و رسوم به سفره تمام میشد. روز سوم یک سفره پهن کن، روز هفتم بگیر، روز چلم بگیر، روز 48م بگیر، هر سال بگیر. بالاخره چه برنامه های اونجا اجرا میشد. یا در گذشته اینجا یه حیله اسقاطی بود که کسی که میمیرد این همه نماز به گردنش است، یه پولی میدادند و کل اینقدر پول نداشتن تمام نمازها را بده، میگفتن همین پول را بدیم ما درست میکنیم. حیله میکردن، این به اون میداد، اون به اون میداد، آخر بالاخره به جیب میزدند و میگفتن تمام نمازها از گردن او ساقط شد. الان در بالاخره فرق دیگر برای حیله خمس، که خمس خیلی زیاد میشه، 1/5، خیلی هستن که کوتاه میکنن، 500 میلیون را به بالاخره 20 میلیون میرسانن، به 50 میلیون میرسانن. یعنی بیشتر اوقات چیزهایی را که دستکاری کردند، جابجا کردند، در واقع به خاطر منافع مادی بوده. لذا الله تعالی اینجا هم همین اشاره را میفرماید که فویل ثم یقولون هذا من عند الله، چیزی را که تحریف میکردن میگفتن این از طرف خداست. چرا این کار را میکردن؟ لیشتروا به ثمنا قلیلا، تا در مقابل این پول اندکی بگیرند. ثمنا قلیلا، پول کم نمیگرفتن، ولی خداوند اون را کم میگه، چون هر چی باشه کم است، بالخصوص در مقابل نعمتهای آخرت اون کم هست. فویل لهم مما كتبت ایدیهم و ویل لهم مما یکسبون. خداوند این نوع دین فروشان را نفرین میفرماید، هلاکت و نابودی برای اینها به سبب اون چی که نوشت دستهای اونها و به سبب اون چی که اونها کسب کردند، یعنی عمل کردند، عمل کردهای سوی اونها. وای بر اونها، ویل بر اونها، هلاکت بر اونها.
این گروه چهارم بود از یهود. و گروه پنجم که آخرین گروه اینجا خدمت شما عرض کردم، همون آقازاده ها، اون چی که در گذشته خواندید بی سوادها بودند. اما این آقازاده ها و قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودات، چون ما از فرزندان بزرگان هستیم، فلان پیغمبر هستیم و فلان شخصیت هستیم، آتش هیچ وقت ما را نمیخورد، به ما نمیرسد، اون جد امجد ما نمیگذارد. الا ایام معدودات، مگر ایام معدودی، ایام اگر یه وقتی بریم به همون اندازه کم. ایام معدودات را خیلی تفسیر کردن، گفتن که به اندازه روزهایی که پدران ما گوساله پرستی کردن، به همون اندازه، بیشتر نه. 40 روز موسی علیه السلام نبودن، تور تشریف داشتن، اینجا گروه گوساله پرستی کردن، همون 40 روز. الله عزوجل می فرماید از اینها بپرسید قل اتخذتم عند الله عهدا، آیا شما پیش خدا عهدی گرفتید؟ مگه پیمان دارید که خدا شما را هیچ عذاب نده، فقط همون چند روزی؟ چنان عهدی که فلن یخلف الله عهده، هرگز خدا خلف وعده نکند. آیا چنین عهدی دارید؟ ام تقولون علی الله ما لا تعلمون، یا اینکه بر خدای عزوجل میگویید اون چیزی که نمیدانید، یعنی دروغ دارید میگید، افترا میگویید. مسلم دومی، اولین عهد نیست، عهدی هیچ وقت خدا نبسته که من شما را عذاب نمیدهم. لذا بعد از این آرزوی پوچ و امنیه، خداوند قانون را بیان میفرمه، ضابطه را بیان میفرمه. بلا، بلکه واقعیت اینه، در این ضابطه و قانون هم تخویف است هم تبشیر. اولی تخویف، دومی تبشیر. قانون این است بلا من کسب سیئتا، هر انسانی سیئه ای را کسب بکند. سیئه بعضی گفتن شرک، حقیقت اینه که هر گناهی چه شرک باشه چه غیر شرک باشه، و احاطت به خطیئته، و اون انسان را خطاهای او احاطه بکند، گناهان او محاصره بکند، فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. پس این گروه، فاولئک، پس این گروه اهل آتش است. هر کسی باشه، من کسبه، فرزند نوح باشد، پدر ابراهیم باشد، فرق نمیکنه. پس نسبت نجات نمیده اونطوری که شما فکر میکنید. چی نجات میده؟ ایمان و عمل صالح در آیه بعد میخوانید. پس هر کسی بد کند و بدیها او را احاطه بکند، فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. این ثمره هست، اینها اهل آتش هستند، همیشه در اون آتش میمانند. اما والذین آمنوا وعملوا الصالحات، آنانی که ایمان بیاورند و عمل صالح انجام بدهند، نتیجه ایمان و عمل صالح چی میشه؟ اولئک اصحاب الجنه هم فیها خالدون. پس با آغازادگی کار ندارد. عموی رسول الله صلی الله علیه و سلم که ابو لهب است، برادر پدرش است، الله در قرآن میفرماید سیصلا نارا ذات لهب، در اون آتش شعله‌ور با خانمش وارد میشه. پس نسبت عموگری و برادرزادگی او را نجات نداد. اما بلال حبشی که غلام افریقایی هست، رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرماید من شب معراج صدای کفشش را در بهشت شنیدم. برای او بشارت بهشت است. برای این سیصلا نارن، او برده هست، این سردار است. اون افریقایی، این قریشیه. اون هیچ کاره رسول الله است، فقط امتی و مؤمن به رسول الله است. این عمویش هست، برادر پدر. پس ببین نسبت درد نمیخورد.
پس والذین آمنوا و عملوا الصالحات، آنهایی که ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند، اولئک اصحاب الجنه، اینها بهشتی اند، هم فیها خالدون، در بهشت به صورت مخلد و همیشگی میمانند. اینجا علامه آلوسی دو تا نکته لطیف بیان فرموده که خدمت شما عرض بکنم. یکی این که خدا فرمود والذین آمنوا و عملوا الصالحات، بین ایمان و عمل صالح با عطف، کلمه عطف آورد. شما میدونید عطف مغایرت میطلبد. عطف چی را میطلبد؟ مغایرت را. یعنی ایمان غیر عمل صالح است، برخلاف معتزله که میگویند ایمان و عمل صالح یکی هست. اگر کسی اقرار بلا اله الا الله نکرد او کافر است، اما اگر اقرار کرد ولی نماز نخواند هم کافر است، چون عمل صالح انجام نداد. پس ایمان و عمل صالح را چی میداند؟ یکی میداند. خیلی از تکفیری ها هستند که همین اعتقاد را دارند، معتقدند یه زنی که حجاب ندارد این غیر مسلمان است، کافر، اصلا نکاح با او جایز نیست. بعضی جاها رفتی از بعضی کشورها بلاد دیگه، بعضی مردم همین نظرات را داشتند، سوال میکردن یه زنی که اون خوب کشورها آزاد هست، بعضی سوال میکردن یه جایی که گفتن یه زنی که زنی که حجاب نداره سرلخت میگردد ازدواج با او درسته؟ ما میپرسید مسلمانه؟ گفتم بله مسلمان، میگه من مسلمانم. گفتیم که بله ازدواج اشکالی نداره، ولی خب اون گناهکار هست به خاطر بی حجابی. میگفت سبحان الله، کسی حجاب نداره چطور نکاح با او درسته؟ یعنی او معتقده که این کافر است، در حالی که کسی عمل صالح انجام نداد کافر نیست. ایمان فرق میکنه با عمل صالح، دو چیز متغایر هستند. ایمان با قلب انسان ارتباط داره، عمل صالح با جوارح انسان ارتباط داره. کسی که ظاهرا عمل میکنه اون مسلم هست، ولی نمیتونیم بهش مؤمن بگیم، باید در درون ایمان باشه بعد مؤمن. اما کسی که هم در درونش ایمان است، هم عرض کنم که ظاهرا عمل میکند، نماز میخونه، تمام احکام به جا میآورد، این هم مؤمنه هم مسلمه. منافقین میگفت آمنا، شما خواندی قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. نه خیر، ایمانی نیست که شما در صف ما هستید بگویید اسلمنا، بگویید ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ایمان تو دل شما نیامده. پس عمل صالح غیر از ایمان است. اگر جایی آمده که کسی نماز نمیخواند از ما نیست، یا نماز فرق بین ایمان و کفر نماز هست، اون به خاطر تغلیظ است، چون خیلی مهم است، ولی به خاطر عمل صالح کسی کافر نمیشه که انجام ندهد. این نکته اول. نکته دومی که ایشون فرمود، میفرماید ببین در آیه گذشته بحث گناهان و خطاها هست. بلا من کسب سیئتا و احاطت به خطیئته، نتیجه چی آمده؟ فاولئک، فا آمده. کسانی که طلبه باشن این نکته را میفهمند. اما در آیه دیگه فاولئک نیامده، والذین آمنوا و عملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنه، فاولئک نیست. میفرماید تفاوتی، اون تفاوت را باید پیدا کنیم. شما خواندید فا برای چی هست؟ تعقیب و ترتیب. فا برای تعقیب و ترتیب، یعنی کسی که عمل بد میکند و گناه میکند، معصیت میکند، پس او، یعنی این نار مرتب است بر گناه، چون گناه کرد آتش جهنم. اما والذین آمنوا و عملوا الصالحات، کسی ایمان میاره و عمل صالح انجام میده، این که به بهشت میره به خاطر عمل صالحش نیست. دخول بهشت بر اون مرتب نیست، عمل صالح وظیفت هست. این فضل پروردگاره، احسان پروردگاره. به این خاطر اولئک اصحاب الجنه بر اون مرتب نشده، اینجا اون فای ترتیب آورده نشده.
خب و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل، خداوند عزوجل در اینجا پیمانی که بر بنی اسرائیل هست اون پیمان را یادآوری می کند، اون عهد را یادآوری می کند. اگر ربطش را بخوایم بیان بکنیم اینطور بیان می کنیم. همین الان شما گروه پنجم از آقازاده های بنی اسرائیل را که گفتن لن تمسنا النار الا ایاما معدودات، خدا ما را تو جهنم نمیبره، ما این نسبت را داریم مگر ایام معدودی. خداوند در جواب چه فرمود؟ اتخذتم عند الله عهدا، مگر شما چنین پیمانی دارید؟ خب پیمانی نبود. چرا؟ یک پیمانی هست، اون پیمان را خدا ذکر می فرماید. لذا الله تعالی اینجا همون پیمان را ذکر می فرماید. بر اساس این پیمان بله شما نجات می کنید. اون پیمان این هست، اون پیمان مفصل است مقداری. و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل، زمانی که ما پیمان گرفتیم، عهد گرفتیم از بنی اسرائیل، لا تعبدون الا الله، تشریح میثاق اول توحید و شرک نکردن. لا تعبدون الا الله، شما عبادت نمی کنید بجز الله. این نفی هست به معنی نهی است. عبادت نمی کنید یعنی نکنید، عبادت نکنید بجز الله هیچ کس. اولین شرط نجات و شرط موفقیت اینه که انسان در زندگی خودش شرک نکنه. دوم ببینید رأس حقوق الله و رأس حقوق العباد را بیان می فرماید. رأس حقوق الله توحید است، رأس حقوق العباد خدمت والدین است، احسان بر والدین است. بزرگترین گناه از حقوق الله شرک است، بزرگترین گناه از حقوق العباد نافرمانی پدر و مادر و رنجاندن اونهاست. لذا این دو را همیشه خدا در کنار هم ذکر می فرماید. به ما هم در سوره بنی اسرائیل دستور داده وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا. در سوره انعام می فرماید قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا. بیایید من محرمات را برای شما بخوانم. اون چیه؟ که الا تشركوا به شيئا، شریک با خدا نگیر، و بالوالدین احسان. هر جا در کنار خدا حقوق پدر و مادر. این میثاق بنی اسرائیل که در تورات آمده. لذا الله می فرماید لا تعبدون الا الله، عبادت نکنید بجز الله، و بالوالدین احسانا، و با والدین احسان کنید. ای احسنوا بالوالدین احسانا، احسان کنید با والدین. و تنها با والدین نه، به تبع والدین، کسانی که با والدین نسبت دارند. و ذل قربا، بعد از والدین نوبت خویشاوندان است به خاطر والدین. اینم به خاطر والدین. اونی که خویشاوند تو هست از طرف پدر، اونی که خویشاوند تو هست از طرف مادر. و یک مقدار جبران هم میشه اگر کسی توفیقی نداشت که با پدر و مادر خدمت پدر و مادر را بکند، بعد از اینکه اونها از این دنیا رفتند حالا نزدیکان اونها را خدمت کند، خواهر مادر، خواهر پدر، برادر پدر، برادر مادر و هلم مجرم بقیه خویشاوندانشون. و ذل قربا، خویشاوندان را احسان کنید با اونها. والیتاما، و یتیمها را، والمساکین، مسکینها را. یتیم اونی که سایه پدر را از دست داده، مسکین اونی که هیچی در زندگی ندارد. او مسکینا ذا متربه، مسکینی که تو خانهش خاک هست چیزی دیگه نیست. و قولوا للناس حسنا، بقیه مردم نیاز به
پول تو ندارن، نیاز به انفاق تو ندارن، ولی نیاز به اخلاق خوب تو دارند. نسبت به بقیه هم احسان کن، با همسایه، با مشتری، با همسفر، با کسی که تو خیابان ملاقاتش میکنی، تو بانک ملاقاتش میکنی، در صف نانوایی میبینی، در صف پمپ بنزین. برخورد نکن، خوب باش هر جا. و قولوا للناس حسنا، به مردم زیبا بگویید، سخن زیبا بگویید، سخن درشت و کلام نامناسب نگویید. ببینید اینها هستند، اینای پیمان از بنی اسرائیل خدا برای من و شما نقل میکند. معنیش اینه که شما هم به همینها عمل کنید، شما هم این گونه باشید. و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات. شما دقت بفرمایید، اگر تدبر بکنیم در آیات خدا، اینجا نه چندین جا همین طوره. در اون سوره بنی اسرائیل هم واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا وبالوالدین. از حقوق الله خدا توحید را ذکر میکنه، بعد از توحید نماز اونا را آخر ذکر میکنه، بعد از توحید حقوق العباد را میاره، همه صورت های حقوق العباد را میگه، چون حقوق العباد خیلی مهم است. حق خداوند بغیر از حق توحیدی و شرک کردن او را خدا نمی بخشه، بقیه را می بخشه. ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. این برداشت هایی که ما ظاهر قرآن می کنیم دارم عرض می کنم، شرک را نمی بخشه. به همین خاطر این اول آورد. اما بعد از این حقوق دیگری خدا که عبادات مالی هستند، عبادات جانی هستند، اونا را خدا بعدن میاره، اول حقوق بندگان خدا را میاره. اینا خیلی مهم هستند. متاسفانه در جامعه نسبت به حقوق العباد کوتاهی زیاد میشه، حقها تلف میشه، کلاهبرداری هست، دغل هست، فریبکاری هست. از کنم خدمت شما که اذیت و آزار هست، مزاحمت هست، درگیری هست و مردم از دست مردم امان ندارند. انواع مشکلاتی که شما بهتر میبینید، اینها اهمیتشون از عبادات، از بعض عبادات خیلی بیشتر است. همین ترتیب قرآن مجید را وقتی نگاه میکنیم اهمیت اینها را متوجه میشیم. اول قولوا للناس حسنا، با مردم خوش اخلاق باش، خوش رفتار باش. بعدا میفرماد و اقیموا الصلاة، خب این معنادار است. و آتوا الزکات، لذا الله میفرماید و برپا بدارید نماز را و بدهید زکات را. اینها شمی بود از مواعیدی که از معاهدی که از بنی اسرائیل گرفته شد، پیمانهایی که از بنی اسرائیل گرفته شد. اما شما چیکار کردید؟ پدران شما چیکار کردن؟ به اینها عمل کردید؟ ثم تولیتم الا قلیلا منکم و انتم معرضون. سپس شما پشت دادید مگر تعداد اندکی از شما، و شما اعراض کننده هستید از این اعمال. تعداد کمی در زمانهای گذشته هم کم بودند. موسی را وقتی که همون زمان خود موسی علیه السلام، در زمان خود موسی علیه السلام، گاهی دلم میخواد مقایسه نکنم، ولی انسان خود به خود به سوی مقایسه میره. اعمال صحابه را ببین با اعمال پیروان موسی، این در زمان رسول الله، اون در زمان انفاقی که میکردند، نمازی که میخواندند، ذکری که میکردند، تلاوتی که میکردند. گاهی آن حضرت صلی الله علیه وسلم میگفت که نکنید، اینقدر بر خود فشار نیاورید، خدا خسته نمیشه تا شما خسته نشید. وقتی خسته شدید استراحت کنید. بعضی بودن خودشون را میبستند که خواب نرند، به تناب به بالا میبستند، از بس که می نشستن خدا را یاد می کردند، از بس که تلاوت می کردند. وقتی که بحث انفاق می آمد، تمام مال، یک باغ یک جا بده، نصف مال را یک جا بده، هر چی که تو خونه داری جمع کن،
لذا خدای عزوجل هر جا تعریف میکنه. اما زمان موسی تازه تورات را برای اولین بار آورده، میگه عمل کنید، میگه ما نمیتونیم، ما توانش را نداریم. تعداد اندکی که از پیروان خاص موسی بودن، بعداً بعضیشون پیغمبر شد، مثل حضرت یوشع بن نون، مثل کالب بن یوحنا و امثالهم، اینا کم بودند. در زمان رسول الله هم کم بودند. عبدالله ابن سلام اعوان او که اینها هم بعداً اسلام نصیبشون شد. لذا خداوند میفرماید ثم تولیتم الا قلیلا منکم و انتم معرضون، سپس شما برگشتید، پشت دادید مگر تعداد اندکی از شما، در حالی که شما اعراض کردید از این. و اذ اخذنا میثاقکم لا تسفکون دماءکم ولا تخرجون انفسکم من دیارکم. پیمان دیگر از پیمانها و از مواثیق این بود که الله عزوجل فرمود شما خون همدیگر را نریزید، برادر هستید، همدیگر را نکشید. همون کاری که مسلمانان متاسفانه امروز میکنند. همدیگر را از شهرها بیرون نکنید، خانه و کاشانهش را اشغال نکنید، ویران نکنید، تبعید نکنید. و از این نوع دستورات که این از گناهان کبار است، گناهان بسیار بزرگ است، اینا را مرتکب می شدند. گاهی با همدیگر درگیر می شدند، همدیگر را می کشتند، همدیگر را اجلا می کردند، جلاوطن می کردند، بر همدیگر ظلم می کردند، ستم می کردند، بزرگترین گناهان را می کردند. اما گاهی مسئله که در حد استحبابی بود اون را انجام می دادند. می گفتند چرا این کار را می گفتند در تورات به ما گفته شده. خداوند می فرماید که همه تورات را چرا عمل نمی کنی؟ به بخشی عمل می کنی، اینی که آسانتر عمل می کنی. بعضی وقتا بعضی از همین بنی اسرائیل که اسیر می شدند، برای آزاد کردن اسیر نیازی به چی بود؟ نیاز به عرض به خدمت شما پول بود. پولی چیزی جمع می کردند، اما فدیه به اصطلاح، فدیه اون وقت مخالف و موافق، این گروه و اون گروه همه پول را جمع می کردند. می گفت این پول را چرا جمع می کنی؟ می گفت دستور تورات است، هر یهودی که برش مشکلی پیش آمد و با مسائل مالی حل میشه همه ما باید جمع بکنیم. خب اینجا به تورات عمل میکنی، اونجا که تورات میگه هم دیگر را نکشید، اونجا چرا در مقابل هم صف میبندید؟ اونجا که تورات میگه بر هم دیگر ظلم نکنید، اونجا. حالا ما مسلمانان هم همینطور خیلی چیزهای بسیار معمولی که نباید هیچ حسنه ای را، هیچ نیکی را معمولی دانست، ولی نسبت به اونها خیلی معمولی هستند. بعضی ها محکم ایستادن، بر مستحبات پایبند و بر عرض کنم خدمت شما که نوافل پایبند، اما محرمات را اصلا پروا ندارند، خیلی از فرائض را انجام نمیدهند. بعضی ها بر مثلا ذکر و اذکار پایبند هستند ولی شرک میکنند. لذا باید این سلسله مراتب را رعایت کرد. الله تعالی می فرماید و اذ اخذنا میثاقکم لا تسفکون دماءکم ولا تخرجون انفسکم من دیارکم. الله تعالی می فرماید وقتی که ما از شما پیمان گرفتیم که لا تسفکون دماءکم، خون همدیگر را نریزید، ولا تخرجون انفسکم من دیارکم، همدیگر را از دیار خودتون خارج نکنید. ثم اقررتم و انتم تشهدون، شما اقرار میکنید، گواهی هم میدهید. ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسکم، شما این یهودی های موجود
چون یهود دو گروه بودند، یک گروهی با اوس، یکی با خزرج. بنو قریظه با اوس پیمان داشت، بنو نذیر با خزرج. اوس و خزرج با هم دیگه درگیر می شدند. خب این دو گروه یهود هم با هم دیگه درگیر می شدند، از هم دیگه می کشتند. ثم انتم هؤلاء، شما این یهودی های موجود، تقتلون انفسکم، هم دیگر را می کشید، و تخرجون فریقا من دیارکم منکم من دیارهم، از شما را از خانهشون بیرون می کنید، جلا وطن می کنید. تظاهرون علیهم بالاسم والعدوان، بر علیه هم دیگه پشتیبانی می کنید به گناه و تعدی، به گناه و تجاوز. مثل همین اگر ما امروز برای این نمونه و مثال بگیم، خیلی از کشورهای اسلامی با بعضی از کشورهای کفار پیمان دارند. این کفار وقتی که جای ظلم میکنند، خب از پیمان، کسانی که با اونها پیمان دارند هم پشتیبانی میخوان، پشتیبانی بس اوقات تسلیحاتی، پشتیبانی مالی. خب این مسلمانان حمایتش میکنن، گاهی اجازه میده از پایگاه های اونها استفاده بکنن. اینجا در ظلم، در عدوان، در اشغالگری، در کشتن مسلمانان، در بمب ریختن بر مظلومین شریک هستند، همراه هستند، همگام هستند و عرض کنم که جنایت میکنند. اما وقتی که برای مسلمانی مشکلی پیش میاد، مثل زلزله، مثل یکی از بالاخره آفتهای آسمانی، اونجا هم میره همدردی میکنه، میگه این بالاخره بشر دوستانه هست. چرا؟ اون که ظلم میکنی اون بشر دوستانه هست؟ اونی که جنایت میکنید. لذا انسان در تمام موارد باید تابع دستور خدا باشه و تابع قوانین، همین قوانین بین المللی باشه، نباید ظلم و تعدی بکنه. لذا الله تعالی می فرماید تظاهرون علیهم بالاثم والعدوان، حمایت و پشتیبانی میکنی بر علیه همون برادران خودتون با گناه و تعدی. یعنی هم گناه و تعدی اشاره به این است که هم حقوق الله را زیر پا میگذارید، هم حقوق العباد را زیر پا میگذارید. و این یأتوکم اسارا تفادوهم، اگر پیش شما باز اسیری بیاید شما فدیه میدهید، در حالی که و هو محرم علیکم اخراجهم، همین افراد حرام است بر شما بیرون کردن اونها، بیرون کردنشون حرام است، بیرونشون میکنید، جلاوطنشون میکنید، بیخانهشون میکنید، اما وقتی اسیر میشن فدیهش میدی. افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض، آیا شما به بعضی از کتاب ایمان میآورید و تکفرون ببعض، به بعض دیگر از کتاب ایمان نمیآورید؟ به بعض الکتاب چیه؟ فدیه هست. تکفرون ببعض چیه؟ قتل و اخراج است. اونجا ایمان نمیارید به تورات، اینجا ایمان میارید. لذا خداوند عزوجل میفرماید این افرادی که به خاطر منافع خودشون به کتاب عمل میکنه، هر جا که منافع ایجاب کرد میگه خوبه، هر جا که منافع ایجاب نکرد عمل نمیکنه، اینها ذلت و رسوایی در انتظارشون هست. فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا، نیست جزای کسی که این را انجام میدهد از شما مگر رسوایی در زندگی دنیا، در همین دنیا رسوا میشه. و یوم القیامت یردون الى اشد العذاب، در روز قیامت این انسان ها برگردانده میشوند به سختترین عذاب، سختترین عذاب که آلوسی نوشته والمراد الخلود فی النار، همیشه در جهنم. وما الله بغافل عما تعملون، و الله عزوجل از اعمال شما بیخبر نیست، همه اعمال شما ثبت و ضبط میشه و نوشته میشه. خب این علت را خداوند، علت این همه بد عملی و مفاسد را ذکر میفرماید. علت مشترک یه چیز هست، همین که انسان
فقط به فکر زندگی دنیا و منافع دنیا باشد، به فکر زندگی آخرت و منافع آخرت نباشد. به همین خاطر است که خدای عزوجل بار بار حیات دنیا را رد می کند، ولی در دنیا زندگی خوب داشتن مشکل نداره، اما زندگی چنان زندگی که انسان با اون زندگی آخرت خودش را خراب بکند، فرامین خدا را نادیده بگیرد، حلال و حرام را غاطی بکند، اونجا دیگه به درد نمیخورد. لذا الله میفرماید علت مفاسد گذشته، اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا بالآخره، این افراد، این گروه کسانی هستند که خریداری کردن زندگی دنیا را در مقابل آخرت. خریداری کردن یعنی انتخاب کردن، اختیار کردن. آخرت را اختیار نکردن چون به آخرت اعتقاد آنچنانی ندارن، دنیا خب منافعش را لذاتش را میبینن. لذا اینها به دلیل این اعتقاد فاسدشان فلا یخفف عنهم العذاب، از اینها عذاب تخفیف داده نمیشه، کاسته نمیشه، ولا هم ینصرون، و شفاعت در حق اینها قبول نمیشه. ولا هم ینصرون یعنی یاری نمیشوند، کمک نمیشوند از هیچ طرفی. هیچ کسی جرأت نداره برای این افراد سفارش و شفاعت بکنه. ولقد آتینا موسی الكتاب وقفینا من بعده بالرسل. صبح در رابطه با اینکه وحدت ادیان را ما قبول نداریم، وقتی که دین اسلام آمده ادیان دیگه منسوخ هستند. یهود معتقد است که آخرین پیغمبر موسی هست و آخرین دین یهود است، لذا بعد از اون پیغمبری نخواهد آمد. اون بشارت هایی که آمده اونها را دستکاری کردن، حتی عیسی را قبول ندارند. و مسیحیان میگویند که در تورات، در انجیل مژده پیغمبری دیگه داده شده، اما اون پیغمبر هنوز نیامده، اونها هم انتظار میکشن. و بعضی معتقدن که عیسی دوباره میآید، اما همه اینها در کتابهایشون بود. اینجا خدای عزوجل کل عرض کنم زمان ماضی را که موسی آمد و بعد از به موسی کتاب دادیم، بعد از موسی رسول آمدن، تنها موسی نبود، بعد از اون رسول عیسی آمد که عیسی خاتم پیغمبران بنی اسرائیل است. خاتم پیغمبران بنی اسرائیل یعنی آخرین پیغمبر از سلسله بنی اسرائیل هست. بین اینها خیلی پیغمبر آمد. بعضی از مفسرین نوشتند از زمان موسی تا زمان عیسی حداقل 4000 پیغمبر آمد، لذا آخرینشون عیسی بود. اما در ادامه الله تعالی می فرماید که بعد از این پیغمبری با کتابی آمد که هم این پیغمبر و هم این کتاب یعنی قرآن تایید کننده مطالب اونهاست، یعنی بر علیه تورات نیست، بر علیه انجیل نیست، در راستای اهداف تورات و انجیل هست. اون کتابها هم کتابهای آسمانی بودند، اونها هم انسانها را دعوت به یکتاپرستی دادند. این هم دعوت به یکتاپرستی، اونها هم دعوت به اخلاق خوب، این هم، یعنی مضامین و موارد فرقی ندارند. و خود همین یهود و خود همین مسیحیان تا قبل از آمده این پیامبر به بقیه مردم می گفتن که چنین پیامبری میاد، چنین پیامبری ما منتظرش هستیم. عرض کردم یهود چرا از شام آمده بودند، از سوریه و اردن و فلسطین آمده بودند؟ مگه جایشون شام نبود؟ بهترین بلاد از نظر آبادی. چرا مدینه آمده بودند؟ خب به همین منظور آمده بودند
که وقتی این پیامبر آمد و اینجا هجرت کرد در کتابهایشون بود در کنار او باشند، یکی از انصار و اعوانش باشند. پس خداوند اینجا میفرماید که قبل از این خود شما همین یهودی ها به بقیه مردم میگفتید که چنین پیغمبری می آید. حالا این پیغمبر که آمد چرا کفر کردید؟ خداوند می فرماید لعنت و نفرین بر شما که این همه سال هم پیامبران شما گفتند، در کتابهای شما بود، خود شما هم انتظارش را داشتید، خود شما هم تبلیغاتش را می کردید. الان که آمد شما گرفتار تعصب شدید، گرفتار تکبر شدید و عناد شدید. لذا الله می فرماید ولقد آتینا موسی الکتاب، همانا ما دادیم به موسی کتاب دادیم، تورات دادیم. و قفینا من بعده بالرسل، و پشت سر بعد از اون رسول دیگر را فرستادیم. قفینا یعنی اتبعنا، دنبال موسی، پشت سر موسی رسول دیگر را فرستادیم. و در خاتم این رسول، در پایان این رسول بنی اسرائیل، و آتینا عیسی ابن مریم البینات، و ما دادیم به عیسی ابن مریم. هر جا بقیه پیغمبران را خدا نام میبرد، نام عیسی که میرسد هر جا میگه عیسی ابن مریم، چون مسیحیان میگفتن عیسی ابن الله، خدا میخواد بگه که ابن الله نیست، عیسی ابن مریم هست. و ما دادیم به عیسی ابن مریم البینات، دلائل دادیم، معجزات دادیم. و ایدناه بروح القدس، و ما او را تایید کردیم، او را تقویت کردیم با جبرائیل امین. هر جا نیاز میشد جبرائیل به دادش میرسید. حالا شما اهل کتاب چرا اینقدر دوگانگی عمل میکنید؟ جایی که مطابق میل شما باشه قبول میکنید، جایی که نباشه قبول نمیکنید. همین یهودی ها سیدنا موسی را قبول داشتن، تورات را قبول داشتن، اما عیسی که آمد عیسی را نسبت به عیسی کفر کردن، به عیسی تهمت زدن، کتابش را هم قبول ندارن. بعض مسیحیان و پیروان عیسی موسی را قبول دارند، تورات را قبول دارند، عیسی و انجیل را هم قبول دارند، اما محمد و قرآن را قبول ندارند. ما مسلمانان همه را قبول داریم به عنوان پیامبران الهی، نه فرزند خدا، به عنوان پیامبران الهی و کتابهاشون به عنوان کتب الهی. لذا الله می فرماید افکلما جاءکم رسول بما لا تهوى انفسکم، آیا هرگاه که بیاید پیش شما رسولی، بیاید یعنی بیاورد، جاء بما، جاء لازمی هست وقتی که با باشه متعدی، یعنی بیاورد هر رسول بما لا تهوى انفسکم، اون چیزهایی را که نفسهای شما خواهشش نکند، یعنی نفس شما راضی نباشد. شما چه کار میکنید؟ استکبرتم، از ایمان آوردن تکبر میکنید. ففریقا کذبتم و فریقا تقتلون، پس گروهی از شما تکذیب میکنید و گروهی دیگر انبیا را میکشید. یحیی را شهید کردید، زکریا را شهید کردید. چرا؟ وقالوا قلوبنا غلف، الان که این پیغمبر آمده میگن دلهای ما در غلاف است، در پرده هست، یعنی در دلهای ما هیچ چی جا نمیگیرد، برای حرف شما پذیرش نیست. الله میفرما اون مسئله نیست، مسئله چیزی دیگه است. بل لعنهم الله بکفرهم، بلکه واقعیت اینه که الله اینها را لعنت کرده، یعنی از رحمت خودش دور کرده به سبب کفرشان. فقلیلا ما یؤمنون، بسیار کمند آنهایی که ایمان می آورند، بسیار کمند آنهایی که ایمان می آورند، یعنی تعداد از یهودی ها هم کم ایمان آوردند، مثل عبدالله ابن سلام شاگردان او و هم مکتبی های او. از مسیحیان هم مثل نجاشی، احبار و رهبان نجاشی و بعضی مسیحیان نجران و بعضی مسیحیان مدینه مثل حضرت عدی ابن حاتم
فرزند اون حاتم طایی، این عدی قبل مسیحی بود. یک معنی اینه. اما یک معنی دیگه فقلیلا ما یؤمنون، یعنی اون مطالبی که شما به اونها ایمان می آورید کمند. به بعضی از مطالب کتاب ایمان می آورید، به بعضی از مطالب کتاب ایمان نمی آورید. به بعضی ها اصلا ایمان نداشتن، به بعضی ایمان داشتند. بله. ولما جاءهم کتاب. خب این مراحل گذشته بود، زمان موسی، زمان عیسی، حالا زمان محمد صلی الله علیه وسلم. الله می فرماید وقتی که پیش اینها کتابی آمد، کتابون، این کتاب این تنوین تعظیم است، ای کتاب عظیم، این کتاب بزرگ آمد که از جانب الله است. چند وصف در این کتاب. اول من عند الله، دوم مصدق لما معهم، این کتاب تصدیق کننده و تایید کننده اون چیزی هست که با اونها است، یعنی تصدیق کننده تورات، تصدیق کننده انجیل. موسی را به عنوان رسول خدا، عیسی را همچنین به عنوان پیامبر خدا قبول داره. و کانوا من قبل، ای وقد کانوا من قبل، در حالی که خود همین یهودی ها بودن قبل از این، یستفتحون علی الذین کفروا، می گفتن بر کسانی که کفر کردند. ببینید یستفتحون، گرچه بعضی از مفسرین میگویند یستفتحون یعنی طلب فتح میکردند، بعضی از اینجا توسل را اثبات میکنند. اگر توسلی باشد مال از کنم این امتهای گذشته هست، اما به همین معنا هم نیست. بعضی اینطور تفسیر میکنند اونها طلب فتح میکردند بر علیه کفار. یعنی چه؟ یعنی هر وقتی که با دشمنان درگیر میشدند میگفتند خدایا به طفیل پیامبر آخر الزمان ما را پیروز بگردان. بعضی این معنا را کردند که این معنا بعید است. چرا؟ چون یستفتحون اگر به معنای فتح باشد، به معنای پیروزی باشد، به معنای موفقیت باشد، به این معنا هست که این اهل کتاب قبلا که در اقلیت بودند، مظلوم بودند، اینها وقتی که بر اینها ظلمی میشد اینها چی میگفتند؟ اینها طلب فتح میکردند، یعنی به اون طرف مقابل میگفتند وقتی که پیغمبر خاتم بیاید، آخرین پیغمبر بیاید، ما با او همراه میشیم، ما با او ایمان میآوریم، اون وقت ما حکومت تشکیل میدیم، ما جماعت تشکیل میدیم، همه شما را از بین میبریم، اون وقت با شما پیروز میشیم. به این معنی هست. یعنی از قبل میگفتند که امروز بالاخره ما در مظلومیتیم، فردا پیغمبری برای ما میآید. به این معنی است فتح. و اصلش یستفتحون، فتح به معنای گفتن هم میآید، به معنای بیان کردن میآید. شما همین امروز خواندید که یهودی ها به همدیگه چی میگفتن؟ اتحدثونهم بما فتح الله علیکم. شما چرا به منافقین میگفتن شما چرا میری صحبت میکنید برای مسلمانان بما فتح الله علیکم، اون چیزی که خدا برای شما بازگو کرده، اون چیزی که خدا برای شما بیان کرده. پس فتح به معنی چی هست؟ بیان هست. ترجمه صحیح که شیخ ما میفرماید اینه که وکانو من قبل از آمدن این پیغمبر همین یهود یستفتحون علی الذین کفروا، بر آنانی که کفر کردند بر اونها بیان میکردند. چی میگفتند؟ میگفتند که چنین پیغمبری میآید. خود شما تا دیروز بشارت همین پیغمبر را میدادید، حالا امروز پیغمبر آمده چرا کفر میکنید؟ فلما جاءهم ما عرفوا کفروا به. الله میفرماید زمانی که آمد آن پیامبری که او را شناختند، زمانی که آمد اون پیامبری که او را شناختند، کفروا به، کفر کردن به اون پیغمبر. ببینید
پیغمبران شما هم بشارتش را دادند. کتابی که این پیامبر آمد هم همخوانی دارد و هماهنگی دارد با کتابهای پیامبران شما. تعلیمات این پیامبر هم در همون مسیر تعلیمات پیامبران شما هست. خود شما هم تا دیروز به مردم میگفتید چنین پیامبری خواهد آمد. حالا که آمده چرا انکار میکنید؟ فلعنت الله علی الکافرین. این نتیجه این همه کتمان، نتیجه این همه کفر. الله میفرماید نفرین، دوری از رحمت، لعنت بر چنین کافرین که حق را میدانند. فلما جاءهم ما عرفوا، پیغمبر پیش اینها آمد که عرفو، او را شناختند، از علائم و آثاری که در کتابهایشون بود شناختند و کفر کردند. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم. یک انسان بین 100 تا بچه خودش را چطور میشناسد؟ اینا بین این همه انسان رسول الله را همونطور میشناسن با علائم نبوت، با دلائل نبوت، ولی باز هم کفر میکنند. لذا اینا واقعا مستحق همین لعنت الله هستن. فلعنت الله علی الکافرین. بئس ما اشتروا به انفسهم ان یکفروا بما انزل الله. خداوند عزوجل علت این کفر اینجا بیان میفرماید. قبلا خدمت شما عرض کردم که به بنی اسرائیل کاملا آمادگی داشتند که ایمان بیاورند. از هزاران کیلومتر که از شام باشد کوچ کرده بودند به همین منظور. به مردم هم میگفتند، لحظه شماری میکردند، پدران اینها اجرت کرده بودند و آمده بودند. لذا منتظر وقتی که رسول الله آمد و علائم را نگاه کردند، بررسی کردند، هم عرفو، شناختند. درسته، فقط یه چیز بود. اون یک چیز این بود که از نظر قومی از اونها نبود. این تعصب بدجوری، بد چیزی هست، انسان را بدبخت میکنه، انسان را محروم میکنه. تعصبات قومی، تعصبات کورکورانه. اونا انتظار داشتند که بنی اسرائیلی باشد، نه بنی اسماعیلی. چون از قبل این رقابت هم بود بین فرزندان اسماعیل و اسحاق که 2 برادر هستند و فرزند اسحاق همون اسرائیل یعنی یعقوب. اینا از قبل در همین بلاد، اونا شام بودند، فرزندان اسحاق، فرزندان اسماعیل در یمن و مکه بودند، حجاز بودند. فرزندان اونها زبانشون عبرانی بود. زبان اینها چون حضرت اسماعیل با یک دختر عربی ازدواج کرد، اینا همه عرب بودند و الا اینها فرزندان 2 پدر بودند. خب حالا چون که از اون نسل شد، از اون گروه رقیب آمد، از اموزاده ها آمد، لذا اینها چی کردند؟ کفر کردند. الله عزوجل در این آیه همین علت کفر را می فرماید. بئس ما اشتروا به، بسیار بد از اون چیزی که فروختن. اینجا اشترا به معنی باعو هست. شما می دونید که باع و شراء به جای همدیگه چی می شوند؟ استعمال می شوند. بسیار بد از آن چیزی که فروختن به آن خودشان را، یعنی جانشون را فروختن. چی را خریدند؟ کفر را خریدند. خودش را فروخت، جانش را تحویل جهنم داد. چی را برای خودش خرید، انتخاب کرد؟ کفر را. ان یکفروا، این مخصوص به ذم بئس است. بد است آن چیزی که خودش را فروخت. مگه چه چیزی انتخاب کرد؟ ان یکفروا بما انزل الله، این که آنها
کفر کردند به آنچه که خدا نازل فرمود. چرا؟ سبب این کفر چی بود؟ بغیان یعنی حسدن، به خاطر حسادت، به خاطر حسادت. علامه رازی، امام رازی در تفسیر کبیر می فرماید انهم ظنوا ان هذا الفضل العظیم، اینا فکر می کرده این فضل بزرگ به نبوت المنتظره یحصل فی قومهم، با این نبوتی که انتظار او را می کشیدند کجا حاصل میشه؟ در میان قوم خودشان. فلما وجدوه فی العرب، وقتی دیدن نه این در عرب ظاهر شد، حملهم ذلك على البغي والحسد، این چیز باعث چی شد؟ حسادت شد. پس کفر کردن. چرا کفر کردند؟ بغیان مفعول له هست، اشتروا بغیان، یعنی این کفر را خودشون را فروختن و کفر را انتخاب کردن به خاطر حسادت. حسادت از چی؟ حسادت از این که ان ينزل الله من فضله على من یشاء من عباده، این که خدا نازل می فرماید از فضلش بر هر کسی که بخواهد از بندگانش. خدا امروز فضل کرده بر محمد صلی الله علیه وسلم و او را پیامبر قرار داده، از این ناراحت هستند. لذا اینها کفر کردن. الان که کفر کردن، خدای عزوجل اینها را چی میگوید؟ اینها را مغضوب علیهم مینامد، غیر المغضوب علیهم، به همین دلیل اینها را میگوییم. الله میفرماید فباءوا بغضب علی غضب، با این کار خودشان آنها رجوع کردن به غضبی بر غضب. غضب جدیدی بر غضبهای گذشته بر اینها آمد. غضب گذشته چی بود؟ علی غضب. غضب گذشته شرک و گوساله پرستی بود، کفریات گذشته بود. غضب جدید چی بود؟ انکار محمد صلی الله علیه وسلم و کفر به محمد. لذا فباءوا بغضب، اینها رجوع کردن با این عمل کرده خودشان به غضب جدیدی. این غضب جدید چیه؟ انکار محمد. علی غضب، بر غضب گذشته که کفریات گذشته، گوساله پرستی، شرک. وللکافرین عذاب مهین، الله می فرماید برای این چنین کافرانی عذاب ذلت باری هست. عذاب ذلت باری، اینها را خار میکنه، ذلیل میکنه. و ضربت علیهم الذلة والمسکنة و باءوا بغضب من الله. خب حالا وقتی که کفر کردند، از سوی مسلمانان به اینها گفته میشد که آخه ای ظالم ها، این کتاب خداست. میگفتند که درسته کتاب خداست، به ما گفته شده، این را اضافه میکردن، تحریف. به ما گفته شده که هر چی که بر خود شما نازل شد ایمان بیاورید، بر غیر شما نازل شد ایمان نیاورید. بر خود شما نازل شد یعنی چه؟ یعنی هر چه بر بنی اسرائیل نازل شد ایمان بیاورید، چون که ایشون از بنی اسرائیل نیست. و اذا قیل لهم آمنوا بما انزل الله، هرگاه گفته میشد که ایمان بیاورید به آنچه که خدا نازل فرموده، به کتاب خدا ایمان بیاورید، قالوا نؤمن بما انزل علینا، ما ایمان میآوریم به آنچه که نازل شده بر ما، یعنی به واسطه موسی علیه السلام برای خود ما. و یکفرون بما وراءه، و کفر میکنن به غیر از این، هر چی که غیر از نزول بر موسی باشه، در حالی که و هو الحق، این که نازل شده الان حق هست، واقعیت است، مصدقا لما معهم، با کتاب تورات و بر ما انزل الیهم در تضاد نیست، تصدیق کننده اون چی که با اونها است. و حالا الله تعالی می فرماید شما دروغ میگویید، شما به ما انزل الیکم هم ایمان ندارید، شما اون را هم قبول ندارید. اگر راست میگویید چرا انبیا که از خود شما بودند، از بنی اسرائیل بودند، چرا کشتید؟ حضرت یحیی را چرا کشتید؟
زکریا را چرا کشتید؟ یسعیاه و یرمیاه را چرا کشتید؟ این چند تا پیغمبر که به عنوان شهید بنی اسرائیل هستند اسامیشون در تفاسیر آمده. اینها را چرا کشتید؟ مگر بر اینها نازل نمیشه اینا بنی اسرائیل نبودند؟ شما دروغ میگید. مشکل چیزی دیگه است. یا اینکه شما میگویید که ما هرچی برای خود ما نازل میشه. موسی علیه السلام وقتی که رفت که همون توراتی که بر او نازل شد بیاره، چرا گوساله را پرستیدید؟ حالا خداوند تمام کفریات گذشتهشون را ذکر میفرماید. یا اینکه همون تورات را موسی آورد، چرا به تورات عمل نکردید که ما کوه تور را بر شما بلند کردیم و بر سر شما گذاشتیم؟ پس اینا همه دروغ شعاره. شما از همون اوائل حالا همون سوال دوباره متوجه میشه که خب در گذشته اونا کفر کرده، اینا که موجودین نبودن چرا موجودین را خدا ملامت میکنه؟ آخه اینا اونا را تایید میکنند، اینا سنگ اونها را به سینه میزنند، اینا همونها را بر اونها افتخار میکردند، لذا اونها را حق میدانستند. وقتی که اونها را حق میدانستند اعمال اونها را هم درست میدانستند. الله ملامت میکنه بر اعمال اونها. الله میفرماید قل فلم تقتلون انبیاء الله من قبل، بگو پس چرا میکشتید انبیاء را، انبیاء الهی را قبل از این کنتم مؤمنین، اگر شما مؤمن بودید، اگر شما ایمان واقعی داشتید به تورات. ولقد جاءكم موسى بالبينات، همانا پیش شما موسی با دلائل آمد، با معجزات آمد. اما ثم اتخذتم العجل، دلائل دال بر چی بود؟ دال بر توحید، بر یکتاپرستی. خب توحید بر موسی نازل شد. اما ثم اتخذتم العجل من بعد، سپس شما گرفتید گوساله را به عنوان اله بعد از موسی. بعد از موسی چرا گوساله پرستی کردید؟ و انتم ظالمون، در حالی که شما در این عمل خودتون ظلم کردید، واقعا ظالم بودید. و اذ اخذنا میثاقکم و رفعنا فوقکم الطور، بعد به همون تورات عمل نکردید. همه کفریات را عرض کردم، الله یادآوری میکنه. وقتی که ما بلند کردیم بالای سر شما، وقتی که از شما پیمان گرفتیم و بلند کردیم بالای سر شما کوه را، وقتی که میخواستید پیمان را بشکنید، به تورات عمل نکنید، چی گفتیم ما؟ قال خذوا ما آتیناکم بقوة واسمعوا، بگیرید آنچه که به شما دادیم با قوت بگیرید و گوش کنید، از ته دل گوش کنید. ولی شما اونجا چیکار کردید؟ شما به زمین افتادید. قالوا سمعنا، این به زبان حال، به زبان حال میگفتن گوش که میکنیم، خدای عمل میکنیم، چون به سجده افتاده همین حالشون میگه سمعنا. ولی و عصینا، با دل میگفتن، عصینا بقلوبهم، با دل نافرمانی میکردن، اراده نداشتن. چرا اینها این همه تمرد، این همه سرکشی؟ خداوند علت اصلی را بیان میفرماد و اشربوا فی قلوبهم العجل بکفرهم، یعنی محبت گوساله در دلهای اونها ریخته شده بود. شرب نوشیدن را میگند، یعنی به خورد اونها داده شده بود. در رگ و ریشه دل اونها چی جای گرفته بود؟ گوساله پرستی. الله تعالی میفرماید ایمان شما اینه؟ قل بئس ما یأمرکم به ایمانکم، بسیار بد است اون چیزی که شما را امر میکند به آن ایمان شما. ان کنتم مؤمنین، اگر شما به زعم خودتون چی هستید؟ مؤمن هستید. لذا الله تعالی میفرماید که ایمان اگر این هست که شما بیایید گوساله را در دلتون جاد بدید و دوست داشته باشید، بسیار ایمان بدی دارید. قل ان کانت لکم الدار الاخره، اینجا خداوند عزوجل به یهودی ها دلیل دیگری بر بطلان اونها ذکر میفرماید. اون دلیل دیگه اینه که شما اگر راست میگویید، شما در مسیر حق هستید، در مسیر ایمان خدا هستید، پس بیایید از خداوند مرگ برای خودتون بخواهید. از خداوند برای خودتون چی بخواهید؟
مرگ بخواهید، ولی نه، هرگز اینها مرگ نمیخواند. اینها میدونن که در آخرت برای اینها خبری نیست. پس تمنای موت. اما شیخ ما میفرماید این مطلقا تمنای موت نیست. ببینید از مرگ هر کسی میترسه، محق هم میترسه، مبتل هم میترسه. اونی که در مسیر حق شما مسلمانید، انشاءالله با جای من و شما بهشت است، ولی ما هم از مرگ میترسیم، دوست داریم چند سال دیگه عمر داشته باشیم. این دلیل بطلان نیست. شیخ میفرماید این در واقع دعوت مباهله هست. این دعوت چی هست؟ مباهله. مباهله اینه که وقتی که دو گروه با هم بحث میکنند، از نظر دلایل طرف قانع نمیشه، دعوتش میکنیم به مباهله. میگیم بیایم بریم بیرون شهر، زن و بچه هایمون را هم برمیداریم، اعوان و انصار و پیروان خودمون را هم برمیداریم. اونجا دست به دعا میشه، میگیم خدایا هر کسی از ما در مسیر باطل است او را نابود کن. این به این معنی است. فتمنوا الموت، اینجا آمده فتمنوا الموت. قرطبی هم همین گفته، ای ادعو بالموت علی الکاذب من الفریقین، بیاییم مرگ را بخواهیم بر هر یکی که دروغ میگه از ما دو گروه. والمراد منه المباهله، مراد از این چیه؟ مباهله هست، همون مباهله که رسول الله به مسیحیان نجران گفت در سوره آل عمران، شما میخوانید انشاءالله. شما قانع نمیشید، این همین دلیل برای شما گفتم. فقل تعالوا ندعو ابناءنا و ابناءکم و نساءنا و نساءکم و انفسنا و انفسکم ثم نبتهل فنجعل لعنت الله علی الکاذبین. بیایید زن و بچه های خودمون را و عرض کنم که خودمون همه میاییم و دعای بد میکنیم، میگیم فنجعل لعنت الله علی الکاذبین. هر کسی بر مسیر کذب و باطل، خدا او را از بین ببره، نفرینش کنه. مسیحیان نجران ترسیدن، نیامدند، گفتم باشه فدیه میدیم ولی مباهله نمی کنیم. لذا میفرماید این هم مباهله هست. لذا خداوند میفرماید هرگز اینها نمیایند، چون از مرگ میترسند، میدونن که بعد از مرگ برای اونها خطرناکه. الله میفرماید قل ان كانت لكم الدار الاخره عند الله خالصه، بگو اگر هست برای شما دار آخرت نزد خدا خالص برای شما، من دون الناس، بغیر از بقیه مردم، فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، مرگ را تمنا کنید اگر راست میگید. یعنی بیا ای ادعو الموت علی الکاذب من الفریقین. جامع البیان هم همینه گفته ولن یتمنوه، هرگز اینا تمنا نمی کنن ابدا. چرا؟ چون یه مسلمان از مرگ پروا نداره، وقتی که میاد میگه انشاءالله بعد از مرگ بهتر میشم، راحت تر میشم. اما بما قدمت ایدیهم، به سبب عمل کردشان، به سبب اون چی که دستهایشون انجام داده، هیچ وقت مرگ نمیخواند. والله علیم بالظالمین، خداوند چنین ظالمین را خوب میداند. و الله عز وجل میفرماید ولتجدنهم احرص الناس على حیات، اینا اینقدر پشت سرشون را خراب کردن و پلهای پشت سر را خراب کردن که هرگز اینها تمنای مرگ نمی کنند و از همه مردم بر زندگی کردن در دنیا حریص‌ترند. ولتجدنهم احرص الناس على حیات، البته میبینی آنها را حریص‌ترین مردم بر زندگی، حتی از مشرکین که اعتقاد به آخرت نداره هم اینا حریص‌ترن. و من الذین اشرکوا، حتی در حرص بر زندگی از مشرکین هم حریص‌تر. یود احدهم لو یعمر الف سنه، الله می فرماید دوست دارد یکی از اونها که عمر کند 1000 سال، تمنا دارد که 1000 سال زنده بماند. خب فرض کن 1000 سال زنده بماندی، مگر این 1000 سال زندگی در دنیا از عذاب آخرت نجاتت میده؟ نه. وما هو بمزحزحه من العذاب ان يعمر، نیست این دور کننده
بمزحزحه یعنی چی؟ این از کنم 1000 سال دور کننده او نیست من العذاب، از عذاب ان یعمر، این که عمر داده بشه. یعنی این که عمر داده بشه از عذاب او را دور نمی کند. والله بصیر بما یعملون، الله عزوجل خوب میداند به آنچه که آنها عمل میکنند. صدق الله مولانا.